برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان گرامی، هموطنان عزیز و ارجمند، هموطنان شرفمندم، هموطنانی که به خاطر شرف خود همیشه مبارزه میبرید، هموطنانی که توانستید طرف مقابل را به این باور کنید که شما میتوانید. تماشابینان عزیز، برنامه دیدگاه است. من با شما شوکتی محمد هستم و امروز با چندی از دوستان این برنامه امروز را گرفته میبریم. طول چند ساعت با شما خواهیم بود و شما میتوانید سلکی که در پایان نوار گذاشته شده است از آن استفاده برید، توسط آن وارد شوید و همراه ما باشید و فکر و اندیشه های خود را ابراز کنید. امروز موضوع ما چی است؟ موضوع ما پنهان شدن رئیس جمهور و دوست خرس نامیدن چندی از شخصان مربوط به حکومت تاجیکستان یا دستنگری حکومت تاجیکستان که مخالفین را دوست خرس نامیدن و آن گناهکار کردن که مخالفین دارند جانب قرقیزستان را میگیرند. بسیار خوب. جنگ دو روزه تاجیکستان و قرقیزستان دیدیم که با صلح انجامید. جانب‌ها ارتش مهمات جنگی را از محل نزاع بیرون کشیدن دارند و ساکنان محلی به خانه‌هایشان برمیگردند. حمله جوابی ارتش تاجیکستان با کمک مردم محلی و موقتا هم باشد برگردانیدن زمین‌های غصب شده به قرقیزها که 10 ساله ها پررویانه زمین‌های تاجیکستان را وجب به وجب غصب می‌کردند. این پیام را داد که نمی‌شود همیشه از صبر تاجیک سوء استفاده کرد. امید است که این درس را قرقیزها فراموش نکنند و من بعد مواظب رفتارهایشان باشند. تماشابینان گرامی، این جنگ یک روزه ثابت کرد که مردم تاجیکستان متحد است، دست به دست هم است، از همدیگر دفاع می کند، آماده است برای حفظ وطن و ناموس قیام کند، برخیزد. تنها عامل‌های ساخته و استفاده شونده از جانب گروهی منفعت دار تاجیکان را در نظر پراکنده و دشمن همدیگر نشان می‌دهد. ساخته کارانه. این جنگ که مصیبت‌های به سر مردم محلی آورد، در این جنگ چند نفر فوت دیدند، شهیدان به جای گذاشت، خانه‌های را خراب کرد، عده از مردم را برای چند وقت گریزه کرد و چند از حقیقت‌های را هم روی آب برآورد. نشان داد که در وطنداری کی صادق است و کی وطن را تنها منبع درآمد حکومت می‌داند. کی از وطنخواهی وطنداری زیر پرده وطنخواهی وطنداری تنها بیزنس و تجارت خودش را می‌داند و کیها جان به کف دست گرفته همچون وطن و وطنداری را لخشه در دست گرفته گپ میزنند. کسانی که نفرانی که به خاطر مرز بوم کشور، به خاطر ملت، به خاطر وطن جانشان را به کف گرفته گپ میزنند، چندی از کارمندان مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و چندی از نانخوران اکادمی علوم میگویند دوست خرس. اینها ساعت به ساعت، لحظه به لحظه ما میدونیم که هم به جانمون هم به امنیتمون تهدید هست. همه این را همچون یک وطن دوستی و وطن خواهی و همه این را همچون یک لخچه در دست گرفته گپ زده ایستاده.
اما اینها چی میگویند؟ دوست خرس. حالا ثابت میکنیم در برنامه امروزه که دوست خرس کی است. از زمان شروع جنگ و با گذشت 5 روز از پیشوای معظمتان رئیس جمهور کشور، سرفرمانده نیروهای مسلح، اساسگزار صلح و وحدت امام علی رحمان درک نیست. گم. یادتون هست در وقت کرونا ویروس آمدن هم گم شده بود. حالا باز گم. در این مدت مردم کشور حدود 20 نفر شهید داد. بیش از 30 خانه ساکنان شهروندان کشور سوخته رفت. مردم بیخانمان شد. حالا در پلاتکه در خانه خویشاوندانش زندگی میکند. عسکران ارتش زیر فرمانش، این سرفرماندهی کشور، گرسنه جنگیدند. کشوری که این نفر اداره میکند جنگ اطلاعاتی را شرمنده‌وار باخت. خود امام علی رحمان اگریسور معرفی شد. رسانه ها را پیگیری کرده ایستاده اید. خود امام علی رحمان اگریسور معرفی شد. زمین هایی که مردم و ارتش برگردانیده بود دوباره به غاصبان داده شد. سازشنامه صلح امضا شد که هنوز شرطهایش معلوم نیست و ارتش نیروها از سرحد دور برده شدند. اما پیشوای تاجیکان جهان، نجات دهنده سیاره، باز مثل مش در کدام سوراخی پنهان شده است و صدای از او شنیده نمی شود. ببینید این پیشوا برای یک سگی مرده به طور مثال در نیکاراگوئه همدردی بیان میکند. اما ملت خودش که در یک روز 20 شهید داد، این پیشوا روا ندید که به آنها تسلیت بیان کند. اقلا نگفت که انا لله و انا الیه راجعون. 5 روز باز در رسانه های دولتی میخونیم رئیس جمهور تلفنی به این صحبت کرد، تلفنی به آن صحبت کرد، این رو حل کرد، اون رو حل کرد. خودش نیست، گم. پای هست و حیدر نیست. مقول خلقی. روز 29 اپریل، یعنی زمانی که جنگ در سرحد ادامه داشت، سربازان مردم ملکی جان میدادند. در همین حالت مجلس حکومت تاجیکستان برگزار شد. در مجلس چی گفتند؟ مسئله این مجلسی فوری بود و در حال مسئله جنگ رو بررسی کردند. مسئله نامنی که به میان آمده است در مرز، آن رو بررسی کردند. نه، در آن مسئله های گوناگون بیشتر اقتصادی بررسی شدند. در همین مجلس حرف درباره جنگی که ادامه داشت گفته نشد. ببینید حکومت قرقیزستان چیکار کرد؟ حکومت قرقیزستان در این مدت همیشه در تماس با مردمش بود. خوش، روزهای 1 و 2 می را روزهای ماتم اعلان کردند. ماتم ملی. حکومت از ساکنان جبر دیدهش عذر خواست و تا حال در حال گفتگوی مستقیمی همیشگی با ساکنان مرزی کشورش است. سر از رئیس جمهور صادر جباروف
رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان قمچیبک تاشیف تا رئیسان ولایت ناحیه‌هایش با مردم هستند. گفتگوزار کرده شدند. در ما چی؟ اوی خوکزنها، در ما چی؟ در ما پیشوا یک طرف استاد، رئیس مجلس ملی گنرال ارتش ندیده و پیشوازاده رستم امامعلی نیست، تا حال از خود درک نداده است. اینم گم است. دادا گم، بچه گم. البته تا این زمان صورتش را در تلویزیون ها نمایش میدادند، لب جنبیده ایستاده اش را. تمام. ببینید وقتی رئیس مجلس ملی در چنین مصیبت با مردم نیست، به چی دردی میخورد؟ به چی دردی میخورد؟ چی در کار است این رئیس مجلس ملی؟ و اصلا برای کدام دستاوردش بالای همه وکیلان مردم رهبر انتخاب شده است این سپلیاک؟ اصلا چی کار کرده است که این و چی تجربه کاری داشته است که میرود نفر دومی کشور بشود؟ پیشوازاده دیگر، رئیس دستگاه اجرایی رئیس جمهور، انقدرش رئیس دستگاه اجرایی پدر آزاده رحمان. آزاده رحمان کنی از آزاده رحمان تملقگرانش زن مشفق و مهربان میتراشند. حالا این زن مشفق و مهربان غیب زدگی، گم نیست، رئیس دستگاه اجرایی رئیس جمهور نیست. یک رسانه ها رو هم جستجو کردید از این نفر درکی هست؟ نیست. گفتیم ما اشتی ها 3 دادا بچه گم. آزاده رحمان، آزاده رحمان چیکار میکرد؟ باید در این شب روزها چیکار میکرد؟ هر بگذار جنگ کار زنان نیست. مصیبت هزارها زن اسفرگی و دهها خانه سوخته آنها را آزاده رحمان باید میدید و اگر رفتن به نزدشان را آر میداند همدردی بانوی زبان بیان میکرد. نه، نمیکند. از همین ها چی انتظار بدی؟ اصلا چیز بیشتر از فرار و سر به سوراخ خلیدن از این دیکتاتور خودخواه و ترسو و خانواده دزدش نمی شود چیزی دیگر انتظار شد. این پیشوا بارها ثابت کرده است که مردم کشور تنها برای پر کردن بودجه خانوادگیش مدح سرایی و تعظیم به پیش پایش و کفکوبی هنگام رقصیدن هایش لازم است. این پیشوا کمترین ارزش به 9 میلیون ساکن کشوری که اینک 30 سال می شود غارت میکند قائل نیست. نه خودش نه اهل عائله اش. تمام ملت مرده رود پروا ندارد. 5 روز شد. اوی نوبکار 5 روز شد. گم. تمام مصیبت های مردم وارخ و چارکو و خواجه علا در همین چند سال آخر
از بیزنسی انا همی پیشوا و خانواده دزدش پیشوا داماد شمسالله صاحب فصل خطا میکنه به خاطر آن که راه قاچاق سوزشواری از قرقیزستان که این داماد ارکه انجام میداد گرفته نشود سال هاست که در هر گفت و شنیده تاجیکستان عقب نشینی میکند و موقع قرقیز ها در اسفره را تقویت میبخشد ولی این دوست که از حساب مصیبت های مردم اسفره صدها میلیون دلار درآمد گرفته است حاضر نیست آماده نیست که چند عسکری نیمگرسنه را به خوراک تامین کند اولو چی رسد کمک به ارتش یا مردمی مصیبت زده یا نفرانی که پدر و مادرانی که فرزندشون را گم کردند دو سوریکانی که پدرشون را از دست دادند یتیم شدند داغ یتیمی به دلشان زد به جگرشان زد چیکار بدارد تا امروز ببینید تماشاگران عزیز حتی یک مقامدار تاجیک جرأت نکرد مثل سیاستمداران قرقیز موقع گیری کند و سبب این جنگ را به مردم و جامعه جهانی شهر دهد دلی گرده نیست دلی گرده نیست حالا برای چی من زید هستم که انا همین اویله انا همین رئیس جمهور و کماندش به گفت و شنید با قرقیز ها برود اینها چقدر زبان کوتاهی ها از قرقیز ها دارند اینها چقدر متهم شدند در پیش قرقیز ها مواد مخدر را قاچاق کرده اند بار بنه را قاچاق کرده اند سوزشواری را قاچاق کرده اند با سازش به همین قرقیز ها بندیت های قرقیز امروز متهم و زبان کوتاه هستند اینها به فایده ملت تاجیک گفت و شنید کرده نمیتوانند وی مردم میفهمید اینها به فایده مردم تاجیک به فایده ملت تاجیک گفت و شنید کرده نمیتوانند برای چی برای اینکه آنها متهم هستند مگر همین حرفا نادرست است مگر همین گجای همین نادرست است تمامی مردم ورخ میدوند تمام مردم اسفره میدوند که اینها به خاطر آنکه با قاچاق کار میکردند زبان کوتاهی بندیت های قرقیزستان هستند زبان کوتاهی و متهمی دارند نمیتوانند به فایده ملت گپ زنند هرگاهی که به گپ زنی میبیایند تکه را میکشند گوسفند را میکشند ششلیک را میزنند میروند مست و علس نیم خیزان و نیم غیلان دیگر تمام برای همین باید از شخص اولی کشور سر کرده تا با آخر در گفت و شنید عوض کرده شود اینا دفع کرده شوند الکی زبان کوتاهی اینها را کارناشی هم کرده است در همین حال را ببینید چی است یک مردم وارخ میدانند چند روز باز ما همین را گفته ایستاده ایم اکنون چی مبلغان دولت نانخوران حکومت دستنگران عائله سپارش گرفتند در همین موقع هم به مخالفان بتازند به علاوه فرم جواب که خیر هر روز بود حالا چند روز اخیر برخی از کارمندانی
اکادمی علوم و مرکز تحقیقات استراتژی میخوان مخالفان رو به همکاری با قرغیزها متهم کنند. انصافتان رو خاک خورد. انصافتان رو خاک خورد. ما هنوز قبل از سر شدن جنگ، روز جنگ و بعد آن از حکومت امام علی رحمان بنابر پنهان داشتن معلومات از مردم انتقاد کرده بودیم. بارها با تاکید به حکومت هشدار داده بودیم که با این حال تاجیکستان جنگ اطلاعاتی را میبازد و حتما اگریسور معرفی می شود. شد رسانه ها را برید، رسانه های جهانی را. اما این مبلغان حکومت این هشدارها و انتقادها را سوء استفاده از وضعی به وجود آمده تلقی کردند، حرکت کردند ما را متهم به آن کنند که ما از این حالت سوء استفاده کرده ایستادیم و ما را دوست خرس نامیدند و کوشش کردند که ما به نفع جانب دیگر کار کرده ایستادیم. حتی برخی نفران نوار رهبر پیمان ملی تاجیکستان محیدین کبیری را پارچه با جمله های ناتمام نشر کرده نشان دادن میخواستند که مخالفین در این نزاع جانب قرغیزستان را گرفتند. حالا نامش را نمیگیرم. یکی از این تحلیلگران حکومتی به طلب ما درباره به مردم گفتن جزئیات گفته شنید پاسخ داد که روند گفته شنید مشخصات مرز بنابر حساس بودنش در تجربه جهانی قاعده خود را دارد و باید پوشیده صورت گیرد. در تجربه جهانی قرغیزستان از دیگر پلنت است. قرغیزها تمام جزئیات را با مردمشان به میان میگذاشتند و مردم تاجیک معلومات را از رسانه های قرغیزی درباره بود شدی جزئیات گفته شدید اطلاع می گرفت. بله ما معلومات نمیدهیم، معلومات نداده شدیم، همه کار گنگ شد. رسانه های قرغیزی فعال آنها به طور خودشان حادثه را شرح میدهند به تمام جهانیان ما گنگ هستیم و این را با اینها شرم نداشته با تاکتیک سیاسی نامیدن. ای شرمنده ها. قرغیز به تمام جهان با طور خودش شرح داد. رئیس جمهوری ما اگریسور نام گرفت، اگریسور معرفی شد و حالا هم با گریه و ناله گفته شدن که ما رو زدن، ما رو کشتن، ما رو غصب کردن، بخانه کردن، بدر کردن، ما در پلت کرد و ها کذاها. در ما هیچی گپ نیست. اخیرش سعدی مدی برآمد گفت کسانی که از قرغیزها علم دیدید، غم دیدید، جبر دیدید به اینجا بکارید، چی بود فراموش کردم، با من تماس بگیرید. در آخر عقلش در اومد. ببینید تماشا بینانی عزیز، رسانه های دولتی تاجیکستان نه روز جنگ و نه روزهای بعدی حرف درباره جنگ نگفتند. تا حال کشور ما شمار کشته شدگان و مجروحان را اعلان نکرده است. از رسانه ها پنهان می دارد. رژیم امام علی رحمان قهرمانانی را که برای حمایت مرز کشور جان باختند گمنام باقی گذاشته است. گمنام یعنی هیچ کس باید بجز امام علی رحمان در تاجیکستان قهرمان نباشد. هیچ کس. نام یگان کس به قهرمانی گرفته نشود. انا سبب همین است.
برای همین مردن رفتن تمام. از همه بدترش علم آورش چی است میدونید؟ 10 ها نفر به من زنگ زدن، 10 ها نفر زنگ زدن. در تلویزیون های دولتی هم روز جنگ و هم بعد آن فیلم کانسرت ها نمایش داده می شود. فیلم کانسرت ها. قرغیز ها 2 روز ماتم گرفتن. در تاجیکستان این 5 روز باز می رقصند. حتی خودی همین تبلیغگران حکومت، دستنگران اویله خیلی تلاش میکردن. وقتی که این حالا رو دیدن گفتن که اقلا رقص و سرود رو نمانید. همین تحلیلگران گفتن اقلا رقص و سرود رو نمانید. حالا ببینید، بنابر ناعهده برای رژیم و پنهان داشتن همه معلومات از مردم جامعه جهانی، تاجیکستان جنگ اطلاعاتی را باخت. باید داد. در رسانه های جهانی همچون اگریسور معرفی شد. اکنون خودتان بگویید که دوست خیرس کی بوده است؟ دوست خیرس کی بوده است؟ خودتان بگویید. شرمنده ها. در بالا گفته گذاشتم در اولی برنامه. ببینید تماشاگران عزیز، هموطنان گرامی، هممون شاهد آن شدیم که همین جنگ 1-2 روزه ثابت کرد که مردم در وحدت است. انیقترش همین جنگ 1 روزه 2 روزه وحدت تاجیکان را به نمایش گذاشت. نشان داد که مردم یک تن و یک جان است و این جدایی اندازی های رژیم است که ظاهرا مردم را پراکنده نشان میدهد. نادرست میگویم؟ ثابت شد، دکزت شد که مردم پراکنده نیست. مردم متحد است، با هم است، در وحدت است. این رژیم است که مردم را پراکنده نشان میدهد. ببینید، هزاران نفر، چی مهاجر، چی آنهایی که در کشور بودند، چی مخالف، چی موافق، بپا خستند، بپا خستند و آمادگیشان برای حمایت وطن را اظهار کردند. این یک صحنه عمومی ملی وحدت جامعه بود که بسیاری ها از جمله همین حکومت را غافلگیر کرد. این حکومت یک دروغ را بسیار گفتن گرفت، خودش هم باور میکند. مردم را پراکنده نشان داده. یک نفر را مخالف، یک نفر را موافق، یکی را خائن، دیگری را تروریست، دیگری را اکستریمیست کرده، پرچه کرده. گشته بود، غافلگیر شد، دید که این طور نبوده است. مردم را به سوی یکدیگر سنگ می اندازند. این را به این، وی را به وی، حتی خویش و اقربا را به یکدیگریش. مادر را رفته مجبور میکرد که زیدی پسرش، زیدی فرزندش، جگربندش گپ زند. همین حکومت، همین امنیتی ها، همین رژیم رفته مادر پدر را مجبور میکردن، اکا اپچه ها را مجبور میکردن که بر ضد پسرش گپ زند، خواهر بر ضد دادرش گپ زند و عاقبت خودشون هم باور کرده بودن. از ترس این مردم بیچاره به دهان سگ یک استخوان میگفتند و گفته میفرستادن. اینها از بلا حذر گفته
اینها به این خاطر آمده بودند که همین خیل مادر از پسرش جدا شده است، خواهر از دادرش جدا شده است. حالا یک خواهری مرا برآورده گریان گپ زنانده اند. نامی مرا گرید، او خواهرم گریه‌اش می‌بیاید، نامی مرا گرید، او ضد من گپ میزند. قلباً صدقاً هرگز نه. او حرفایش به دهان شما سگان استخوان بود، استخوان. شما با این باور کردید؟ استخوان را گرفتید رفتید خرسند. نه، مردم متحد است. دید غافلگیر شد. گفت این مردم چقدر متحد است. بعد چی؟ حرکت کرد، کوشش کرد، غیرت کرد که انا همین وحدت و یک پارچگی را باز به منفعت خودش استفاده کند. باز خودش گم نام پیشوا از کجا پیدا شده می‌باید. یعنی گویا مردم اطرافی سرفرمانده نیروهای مسلح جمع شد. ای رویتان لخچه، ای رویتان لخچه، ای شرمنده ها. خیلی حرکت کردن، خیلی غیرت کردن که ما با سرفرمانده های نیروهای مسلح تاجیکستان، پیشوای ملت امام علی رحمت، انا همین ایده هم با چند سبب به شکست روبرو شد. به شکست. چرا به شکست روبرو شد؟ اولش اینکه خودی سرفرمانده در کدام سوراخی پنهان بود؟ نبود. دویم، نگاه کنید، هنر فیلمسازی نهانی فیلم پروداکشن و اس سینما، در این موضوع من گپ زده بودم، یادتون هست در دیگر برنامه ها. حقیقت این پاتریوتیزمی مقامداران را فاش کرد. چیزی دیگر، چون وحدت در اطراف پیشوا شاخدارترین دروغ روزهای جنگ بود، کسی این مسئله را جدی نگرفت. از بالای ورتالیوت خیس زده شدن با چی؟ با автомат ها. ورتالیوت در روی پایه ها ایستاده است. کای ها وایرون ولنگارشده ورتالیوت در روی پایه ها ایستاده است. از این ورتالیوت وایرون خیس میکنن. رفتیم. همین از ورتالیوت خیس زدن ها با автомат رفتیم گفته. همین شاهکاری های نهانی فیلم پروداکشن و اس سینما است. چند تا رمبو، چند تا آرنولد شوارزنگر از چرخبال نیمه پوسیده سالها خوابیده بیرون میشوند و اعلان میکنند که با چرخبال در 14 ساعت از ناحیه دوستی به وارخ رسیدند. یا بدو گیرید. دیده ایستودید تماشابینان عزیز، حال چی است؟ همین احوال به حال اینها مرغان هوا میگیرید. مرغان هوا. حالا انکن ببینید 5 روز شده است. 5 روز، روز پنجم است از زمان شروع جنگ و به شهادت رسیدن سربازان مردم ملکی. حال
سری پیشوا و پیشوازاده ها از سوراخ بیرون نبر آمده است، بیرون نشده است، کسی ندیده است آنها را. ببینید هم تو کرونا ویروس رو اعلام کردن، پیشوا به بونکر در اومد، گم 2 هفته نیست. همین که صدای تیر در مرز شنیده شد، گم پیشوا. به دست چند نیمجنی یراقو اسلحه ها رو دادن، سلفی کناندن، فکر کردن با همین تمام رسالت پیشوا در جنگ به آخر میرسد. سرفرماندهی قشنهای ملی با همین تمام رسالت سرفرماندهی قشنهای ملی تاجیکستان به پایان رسید. چند رمبو آلنور شواسنگر ها برآمدن زیر دوربین، در روبروی دوربین سلفی کردن، با همین بمرو 2 مقصد رسیدند. ببینید شرم نمیدارید؟ شرم نمیدارید؟ ما شما رو آگاه کردیم که هوشیار باشید. های این مسئله رو با مردم شرح دهید، با مردم باشید، با مردم شفاف مناسبت کنید. اینها میگویند این کی بودن مخالفان تعیین شد. این نفرانی که به خاطر نانخوریتان، به خاطر دستنگری همین حکومت بودنتان، علمتان را زیر پا کرده اید، دانشتان را زیر پا کرده اید، جهان بینیتان را زیر پا کرده اید، خودتان را در داخل یک قفس انداخته اید که کیفتتان را جنبانید، دستتان را جنبانید، قفس میشکند، بیرون میشوید، آزاد میشوید، صدایتان آزاد میبراید، نمیخواهید از داخل وی قفس برایید حتی قنات بزنید، دست بزنید که این قفس بشکند. این قفس را آنچنان شما بزرگ، آنچنان مستحکم و استوار میپندارید که به هیچ گفتار راست نمیگوید. خواهش میکنم لینک نوار را گذارید تا مردم با ما در تماس باشند. مسئولین تکنیکی در چت یوتیوب هم بگذارید تا اینکه مردم در تماس باشند. تماشاگران عزیز، خواهش میکنم هر یک نفری که در این باره فکر اندیشه دارد، یک چیز گفتن میخواهد، ملاحظه دارد، مرحمت با ما بپیوندید، فکر اندیشه های خود را ابراز کنید. و هر کسی که میخواهد چیزی گفته باشد، معلوماتی دارد، در اینجا ذکر کند، مرحمت، این منبر از آن شما است، این منبر از شما است و میتوانید ابراز اندیشه کنید. چون که همین منبر نباشد، ما چگونه فکر اندیشه های خود را ابراز میکنیم؟ همین گونه منبرها نباشد. تشکر به برادرانی که همین گونه منبرها باز کرده اند، همین گونه منبرها آماده کرده اند و امروز مردم از این گونه منبرها فکر اندیشه خودش را ابراز میکنند و کسانی که در داخلی با وجود دارای علم، دارای دانش، دارای تجربه های زیاد داشتن، خودشان را به درون یک قفس انداختند. آن قفس نامش حرص چاه و منصب. قفس نامش حرصی یعنی دوست داشتن چاه و منصب است. یعنی علم خور شود، آزادی نباشد، غلام باشدن،
همین در همین منصبک باشد شد، در گردنش گالستوک باشد، شیمی کاستوم باشد شد. بله با همین حالتتون شما تحلیلگر شده چه علف میخورید؟ چی تحلیل میکنید؟ تمام دست و پایتون بسته است، زبانتون بسته است، بدون اجازت یک جمله گفتن نمیتونید. تحلیلگر شده چی میشوید؟ کارمندان مرکزی تحقیقات استراتژی تحلیلگر شده چی میشوید؟ دهانتون بسته، به اجازت گپ زده نمیتونید، یک جمله گفتن نمیتونید، یک جمله. داناها صدقات این داناگی های شما شوم، صدقات این داناگی هایتون شوم. مرحمت دیگران رو پیوست کنید تا با آنها صحبت کنید. برادر مهاجر بفرمایید، همین لپتاپ رو اینجا بیارید، خواهش میکنم. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. همین مسئله ورخ با وقتی که سالهای پیش به خریطه نگاه میکنیم، اونجا خریطه به عدل ورخ با تاجیکستان پیوست بود. اما یک چند اویله که قرغیزها آمده بودن، حاضر ورخ حاضر جایی که جنگ شده ایستاده است، یک چند اویله برای چوپانی برای همون مردمی ورخ اومدگی بودن، یک چند اویله قرغیزها. بله همین رفته رفته سالهای 1970 سالهای همین سکن زیاد شده رفتن اونجا اومده. همه درآمد و همه چیزهاشون از مردمی ورخ بود. اونها بالای ورخ زندگی میکردن. میآورن بنزین برای ورخ میفروختن، برای چارکو میفروختن، برای خواجه اعلی میفروختن، میآوردن کمرها یا که دیگر چیزاشون میآورن میفروختن. همون راهی که اسفالت به تاجیکستان بنیاد کرده بود سالهای 1970. وقتی که خریطی پیش میبینید همون ورخ جدا میستد. اوای حاضر رفته رفته همون یک چند آیله سالهای 1990 1995 باشد به فکرم، نه اول سالهای 1990 همون کوهستانی که گرد ورخ هست اون خدا ما دادیم قرقیزابه که برای نلاگ نسپره. بله مردمی ما تاجی درجه دوناکی برای کوه ها نلاگ نسپریم گفته به قرقیزا همه دادن، همون جایی که جنگ شده ایستاده سازه. بله بعد رفته رفته یک چند آیله اومدن اونجا رای ورخ میبستگی شدن. این مسئله سالهای 1970 پیدا شده. من 50 سال است که من همین خیل در یک سال چند بار راه میبندن، هیچ که اونجا به هیچ کاره نمیتونه. چه با خداشون دادن. بله حاضر من جنگی که شد یک چند روز بعدی جنگ من ورخ بین قرقیزابه برآمدن نمیتوند، یک از در آمدن نمیتوند. اونجا به چی که بود از همون مردم استفاده برسودیان، بیرون از ورخ گرفتن نمیتونه نوزه. مقصد مسئله حل شد، دگوار شد، ره کشودگی نیست. در توها ره کشودگی نیست. اونجا چند کیلومتر قرقیزها راه میتیان گفتن که راه کشوده است، بیملال همه رفته آمد دارد. 3 روز یا 4 روز محکم بود. پس از آن چی شد نمیدونم، سیویاز نکردیم. نه حاضر کشوده است، راه ما معلومات گرفتیم راه کشوده است، رفته آمده ایستاده اند. به هر حال انا حاضر 3 کیلومتر و 800 متری که راه میتیم گوسودن. اونجا با عدل رای تاجیکستان میشد میگون اونجا با همون درون قرقیزای کهنه میگذاریم ما، بعد میایم خواجه اعلی نمیبریم، با همون قرقیزا میبریم بعد میریم. اونجا یگون جا حل شدگیش نه، یگون وای شدگیش نه. حالی اون رایم اگر به شرطی که تیان، حالی اون گپ خلق است که دادن دگوار کردن ساختنش سر میکنن،
او قرغز یک خلقه که ما همون در سرحد زندگی کردیم میدونیم. او جوق گفت جوق همین چی گم او با او دوگوار کردن نه خیلی نیریال نه. فهمیدی سوده؟ فهمیده شدم. همونجا مناقشه هایی که میشد همش به 90% مردمی واروخ همین تاجیکستان میدونن. اوج به هیچی به یگون و جنگ این خیلی نمیخوان، یگون بس جنگ نخواست است امروزه یک حسابی مسئله و نمیبیان حکومتی نه این طرف نه اون طرف. برای چی؟ برای یگون کس معلوم نیست. اوج چی باید. تشکر برادر عزیز. حالا همینجا بمانید، باز ما به شما سخن میدیم. شاید این ضرورت پیش آید که از شما چیزی پرسیده شود. این برادر رو در چی نگاه دارید؟ در جایی که انتظار میشوند در همونجا نگاه دارید. و یک نفر برآمدن من از ناحیه دوستی گفته شدن، شاید یکی از آنها باشن که به اون ورتلیوتی در پایه ایستاده سوار شده وارد آمدگی هستند. برادر از ناحیه دوستی گپ زنید. سلام علیکم و رحمت الله برادر. سلام و رحمت الله و برکاته. بینندگان شما، من برادر برای همون خاطر همون نوار زنگ زدم. این نوار در ناحیه جلیکول نیست ورتلیات، این رو شما سیاه میکنن. من از سنتر جلیکولم الحمدلله. این انسان ها هم بابشه دیدگی نیستم. من سنتر در زندگی میکنم. این انسان ها نه در او جاده دیدگی شون نه در امنیت دیدگی شون. امنیتی ها را بسیار میشناسم. یا روش رو سیاه میکنن. این یک فیلم کوچکی همو مقامداران حرم خوران. برای همین من زنگ زدم که این نوعیت دوستی هم یا روشان سیاه میکنن. به خدا این نوعیت دوستی نیستن. یه در دیگه جای با فکر میگرفته. نوعیت دوستی در طریق ورتلیاتی موندگی نیسته. سالهای پیش 60 زد نیم چی ده بود خفای رایون دوستی ده وین 60 بود. او سالها اوجه همه را فروختن. اوجه دیگه چی وین موندگی نیست. من ده همی به خدا نفرت آمد که چی قدر خلق فهم میکنن، فریب میکنن، چی میکنن. برای همین برآمدم برادر. خدا نگهبان تو باشه. تشکر به شما برادر عزیز. تماشاگران عزیز، حالا ما رو تقریبا 2500 نفر تماشا میکنند و نیمه از شما تگمه لایک رو پخش کردید. خواهش میکنم تگمه لایک رو پخش کنید. پخش تگمه لایک به ما هیچ منفعتی ندارد، تنها این اعلان برنامه است. هر قدری که شما تگمه لایک رو پخش میکنید برنامه ما به تاپ میبرید و دیگران واقف میشوند که با خبر میشوند که در اینجا این گونه صحبت رفته ایستاده است، بحث رفته ایستاده است. انا برای همین هم خواهش میکنم از یکایی که شما تگمه لایک رو پخش کنید تا اینکه هرچی بیشتر نفران وارد بحث ما شوند. برادر شرکت اختون سوال من بعد میبرم. حاضر یک دقیقه. و نفرانی که هستید اگر عذری بسیار نداشته باشید خواهش میکنم با سیمای خود برآمد کنید. و اعلان من این است که هر نفری که با سیمای خود، اولش اینکه با نوبت سخن میدهیم، لیکن هر نفری که با سیمای خود برآمد میکند به او اولویت داده میشود، به او پیش از همه سخن داده میشود. برادر چیزی گفتنی بودید؟ برادر من همی بینندگان خواهش میکنم که زیاده 2000-3000 انسان دیده سیده چرا همین لایک نمیمونه؟ ای چی میترسن؟ پس مبارزه خاص برای خدای آزادی برای ملت باشد. پس چی با همون لایک نمیمونه تا که یگان برادر دیگه آگاه باشه. من زیاده 3 سال میشه همین نوارهای همین برادرای مبارزه تماشا میکنم. الحمدلله پیشرفت همین لایکم تا که برادران ما آگاه باشن. پس یک لایکی بترسن. پس فردا یگان خدای ایوازی کلاغا سکنیم ای او نمیترسن. حدو که ای لایک میترسن. من برادر تو که همه آگاه شوند یک لایک اوقات شوشه کاگه در ایزوراتون که نمیمونه. خدا نگهبان شما بوده. این تشکر. این پیشنهادی برادر بسیار خوب است. برای چی؟ برای اینکه ما امروز باید آموزیم که در برابر حکومتداران گپ زده توانیم. امروز ما باید آموزیم که چگونه حق و حقوق خود را تلاش کرد. امروز ما به امام علی رحمان
به حکومتش به رژیمش گپ زده نمیتونیم، فردای دیگر این خیل گپ زده نتونیم، یک نفر دیگر رو باز همین خیل دیکتاتور میکنیم، باز همین خیل یک کتاز میکنیم به همین خاموشی ما. و از دیگر شدن عوض شدن امام علی رحمان به ما هیچ فایده نمیشود تا اینکه ما حق خود را تلاش کردن رو، حق خود را طلب کردن رو یاد نگیریم، نه آموزیم. از عوض شدن، از دیگر شدن حکومت، دیگر شدن منصبداران به ما هیچ فایده نیست. ما خودمون به همین خاموشیمون آنها را دیکتاتور میکنیم، آنها را یک کتاز میکنیم، آنها را سرکش یاغی و خودپسند میکنیم. برادر سفر علی بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و کل مردم مسلمان. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شوکت محمد یک به یک با من همین صحبت کنیم. تیموس در سوال من جواب ده، من در سوال شما از او داشت برآمدم جواب میدم، نه برآمدم نمیتونم میگم. بفرمایید. الله گویم که برای چی این قدر مردمی کمبغل در بین موندن، از دو طرف خونی مردم مکیده استین، از اون طرف تاجیکستانگیو حکمدارو، از این طرف شما، از اون طرف بلوگرو. از برای الله اگر مسلمان باشین، شیر نر باشین، بیا رویم وطن حمایت کنیم. یک بیچاره تیم اکای عزت امون پیدا شید، کارت زبربنگ مونده، خونی مردم مکیدن، ایس خونی مردم وایو مکیدن، تیم اکای عزت امون هوی کردن، چند ماه دراز پول جمع کردن. یک گروه لعنتی 24 ماه وایو دست کشیدن برای که در یک شبانه روز 100 چند هزار روسی جمع کرد. کانی اچوتی وایو، کانی اچوتی پول مردم کانی. والله بلا قسم میخورم، یک برادر شناس قدیم کار میکند 2000 قرض کرد، گفت که از برای الله برای اکای عزت امون روان کردم. گفت در کارت هم گروه 24 روان کردم. کانی اچوت پولی اچوت، کانی پول جمع کرد، خودی مردم مکیدن. کانی وایو چی با خودی مردم میمکن؟ بیچاره کمبغلا خونش را مکیدگین. ایس بلوگرو، ایس شما، ایس حکمدارو، مردمی کمبغل شما حالا که هستین در روی همین تیر تانکه. والله بلا قسم در روی آخرت عاقبت هم طرفا شما جوابدار هستین. بفهمید شما میرا. تشکر. شما میدونم که در هر یک شما کتاب علم خوانگین، نه که شما با گپ آدما را این فاس که هستین، مردم کمبغل فقط فاس که هستین. در اونجا برادرای ما خدمت کردن در چستو، هر دست هر یکشون اروجا وطن حمایت کردن. نه که شما باشین از طرف اروپا فاس که هستین، مردم کمبغل. اگر مرد باشین بیا روی همه کسا وطن حمایت کردیم. بخوی بیچاره نمیدونم که بار امیر رحمانوف که هستین، بار رحمانوف که هستین، خای برادرای ما چی بشه؟ بعد اگر شما نخیزین، شما نبین تاجیکستان، شما اینا شما ایس فاس میکنه مردم کمبغل. اگر شما ایس نبین برادرای ما کشته شوند، شما چی کجا میکنید؟ کجا میره؟ شما چی برای چی گپ زدین؟ برای چی سخن کردین؟ شما قرغیز میگن که قرغیزا مسلمان نیستن. والله بلا قسم گناهگار میشین. این گپ نگید. برای که پیغمبرمون حضرت محمد صلی الله علیه و سلم وقتی که در فرانسیا انا گپای قبیه زدن، از تاجیکستان یگان کس نخست میتینگ نکرد. قرغیزا را دیدن، زن فرزند، زن مرد همه طرفا در شهر شما اومدن، پلاکتا در دست از پیغمبرمون دفاع کردن، از پشتگیری پیغمبر شدن. همین خیلی بود. با شما میگن که قرغیزا مسلمان نیستن، برادر نیستن. ما هممون برادریم. پروست در رای کار افتان در کار. بازی وقت تیر تانک بازی نیستن. بازی وقتی روز عصر 21 22 روز همه با رفتن، همش با دیپلماتی حل کردن در کار. روز وقتی آدم کشی نیست دیگه. از اون شما میدونم، شما همین در پروتیف جنوب هستین، پروتیف امام علی هستین. میدونم شما من دل نیاتی گروه 24 میدونم که والله بلا قسم خونریزیه. برای که من قطعی وایو هم صحبت بدم، یک ویدیو کردم برای برادر تاکسیست دفاع کردم. والله قسم گفتم که در کی میپرتم، محمد اقبال در میپرتم. گفتم ویدیو من گفت چون میکنی وای؟ گفت والله بالله تعالی قسم میخورم همین گپ است. گفت اگه ای وای چیکار میکنی؟ گفت ویدیو تو در مو پرتو. گفت محمد اقبال گفت یا برنده گفت وای دست وای هیچ نمیبیو. گفت هم گفت ویدیوش در هم روان کرده. گفت تو ویدیو در ما روان که. گفت
این علامتی که پول جمع کنی مردم پول کار کنی خود چای فکری خود چه میکنه ما این گپی را فهمیدم والله قسم گپ دل مول ایوای صبر کنید برادر گپش تمام کند همین یک ویدیو را برای یک ویدیو جنگ رازبورش نه که دفعه نه پارتو میگه و یک برنده مخالفا خودتون وقتون اینا تا سوز نمیگیرن شما برای که والله بلا قسم همو کی بود حسین اشورов همین گپ گفتگی والله بلا قسم میخرم گفت که دفعه نه پارتو گفت یا برنده گفت چوکو میگه دست و یگون چی نمیبیو گفت دمو پارتو گفت ما اوج فکر کردم برای اینکه برای ویدیو برای لایک گفتم یا خشم میکشم برای یا دیگر خشم خونریزی میکنم مخالفا گفتم خشم وقت سوز نمیگیرم شما تمام کردید سخنتون رو برای هم گفتنیم که ایرای دور فاس نکنه مردمی کمبغل التماس اگر ما تاجیک باشین بیاین اینا شما بیاین ما میرم تاجیکستان نه ما پروتی فهمو امامعلی رحمان ما گپ سخن کارگیم لیکن من نمیترسم از گپ والله بلا قسم بر نمیگم ابرد نمیرم نمیگم که من بخشیش ما گفتم پوسکه ما جزا بینم لیکن من تاجیکستان میرم وطن حمایت میکنم انا با شما گفتم که شما هم بیاین از راه دور از راه دور وطن حمایت کنیم کسا شما یک بار صبر کنید برادر عزیز یک دقیقه صبر شما نگاه کنید من تا آخر کوشش کردم حرفای شما رو گوش کنم فقط اینجا یک التماس من این است که به شما هم و به دیگران هم این است که وقتی که سخن میکنید خواهش میکنم دیگران رو به این نوبت گیرید حاضر تقریبا 10 نفر من شما رو پایده شدن که سخن کنند مثل من شما و وقتی ما محدود است و به دیگران هم حق داده شود که اونها صحبت کنند اقلا گپ زنیم گپ های تکرار به تکرار گفتن نگیریم گفتیم تکرارش حجت نیست تاکیدش حجت نیست فهمیدیم انا کنون برادر عزیز حالا حاضر من باز به شما سخن دهم باز چند دقیقه دیگر سخن دهم باز همین علامتون رو تکرار میکنید دیگه سخن نام نمیگویید برای همین خواهش میکنم خوب خواهش میکنم همین مسئله را رعایت کنیم انا کنون برادر عزیز من شخصا خودم سخنگوی حزب حرکت سیاسی گروه 24 نیستم من شوکت محمد اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بودم مسئول بودم مسئولی ولایتی بودم مسئولی ناحیوی بودم و امروز هیچ مسئولیت در حزب نهضت اسلامی تاجیکستان ندارم هیچ یک مسئولیت در حزب نهضت اسلامی تاجیکستان ندارم نه در پیمان ملی تاجیکستان نه در حزب نهضت اسلامی تاجیکستان کسی در حزب نهضت اسلامی تاجیکستان باشد بیاید بگوید که برادر دروغ گفته ایستادی تو فلان مسئولی ما هستی من یگان مسئولیت ندارم مسئولیت من این است که من میخواهم سخن حق گفته شود نگاه کنید یگان مراتب من در یگان برنامه هم کارت پرته نموندم یگان مراتب در عمرم یگان مراتب در برنامه هم کارت پرته نموندم برادر عزیز وقتی که من برنامه میکردم در حالت‌های هم که نان خوردن نداشتم من مدت 4 سال در راه بودم با کودکانم در هجرت در راه لیکن برادر عزیز امروز یک کمتر به خودم آمدم لیکن در یگان بار من کارت نگذاشتم در یگان جای از یگان کس پول نپرسیدم این رو دانسته مونید چیزی دیگر کسانی که آنها پولتان رو خوردن پول یک نفر رو خوردن به همونها مراجعت کنید من از یگان کس تقریبا تلفنم زته برادر من آیفون پایفون ندارم انا همین تلفن قناعت دارم تلفنم برادر $30 است به همین تلفن قناعت دارم برادر عزیز ببینید یک خیل به من زنگ زده ایستادن یک خیل انا همین اینفورماسیون بروزش به من ببیاید یک خیل زنگ زده ایستادن انا همین خیل داشتم ایستم دم نمیگیرد برادر عزیز انا همین خیل داشتم ایستم زنگ ها دم نمیگیرد حالا که ببینید من واتساپ رو از اعلان برداشتم گفتم واتساپ رو از اعلان بردارید تو اینکه مردم بونوار برآمد کند چیزی دیگر برادر عزیز شما میگویید از دور چی گفته ایستادید از دور شف گفته ایستادید ما از دور شف نگفته ایستادیم ما برادر عزیز هیچ کس به اینجا به خاطر زندگی خوب نآمده است من به خاک وطن زارم برادر عزیز همین روز شرایط باشد به وطن برگشتن من همین روز برمیگردم برادر عزیز وقتی که من در وطن بودم
شما نوارهای من رو ببینید. من در وطن هم گپم رو میگفتم، حرفم رو میگفتم. از امنیتی ها پرسید برادر عزیز. من 10 سوتکه 15 سوتکه 3 سوتکه 4 سوتکه 5 سوتکه در ابیزیانکه ها روزم رو گذروندم در همه تاجیکستان. به خاطر چی؟ به خاطر آن که سخن حق را میخواستم برسونم. من هیچگاه از گفتن سخن حق عقب نشینی نکردم. وقتی که در تاجیکستان بودم نیمی عمرم در اداره امنیت و پلیس میگذشت. این گپ را گفتی چرا گفتی؟ وای گپ را گفتی چرا گفتی؟ با این ملاقات کردی چرا ملاقات کردی؟ اگر یک فضای آزادی واقعا شفافی صحبت میکردگی با طرز دیپلماتی حل میکردگی باشد، من حاضر پرواز میکنم برادر عزیز. همین فضا شما گویید که وجود دارد در تاجیکستان. میبرد پشت پنجره زندانت میکند، میپوسی در پشت پنجره زندان. حالا گپ نزده، صدا بلند نکرده، صدا نگفته. زید سعیدوف چیکار کردن؟ زید سعیدوف رو گفت من بیگناهم، میرم با آنها صحبت میکنم، بیگناهی خودم رو ثابت میکنم. در کجا است وزیر صنعت تاجیکستان؟ همونه که زوادهای کشادگیش، فابریکاهای بازکردگیش رو تا به حال بعد از زندان کردنش از کار مون تا به حال حکومت به کار درآوردن نتوانسته است. تا به حال به کار درآوردن نتوانسته است. امروز یگانه چیزی که از عهده دست من میبراید این زبانم است که باید بگویم. همین کار رو کرده نتوانم، دیگر چیکار بکنم؟ من وجدانم نمیماند که خاموش بیستم به این همه نابکاری ها، به این همه نابکاری ها، به این همه کارناشایمی ها. اقلا من با زبان نگویم چیکار میکنم؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میگوین؟ من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه فإن لم یستطع فبقلبه و ذلک اضعف الایمان. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگوین کسی که از شما یک من کرده خدا را دید، یک کار بد را دید، باید که یا با دستش آن را تغییر بدهد به سوی نیکی یا با زبانش آن را تغییر بدهد به سوی نیکی. اگر به دست و به زبانش تغییر دادن نتوانست، اقلا به دلش بد بیند. انامین به دل بد دیده خاموش چشم به همین بدی ها پوشیده ایستادن نشانه ضعیفی ایمان است. نشانه ضعیفی ایمان است. برای همین امروز برادر عزیز هر یک این حرف ما را امنیتی ها گوش کرده ایستادند. با جان ما تشنه هستند. 10 مراتب از عاقب ما آدم انداختند، برای ما را ربوده بردن. با جان فرزندمان، با جان پیوندانمان تهدید میکنند که ما زبانمان بسته باشد. ولی چی؟ هم میموری. اقلا مرد گفته مریم. اقلا مرد گفته مریم. همین قدر است برادر عزیز زورمان میرسیدگی. ما در تاجیکستان هم میگفتیم حالا فرصت شود یک فضای آزاد پیدا شود، یک فضای پیدا شود که مردکچه مرد به مرد صحبت کرده تواند، ما میرویم صحبت میکنیم. اگر امروز تاجیکستان زورگویی را بس کند، فراستش، عقلش، خردش به گفتگوزار میرسیدگی شود، خودش را در عصر 21 تصور کردن میتوانستگی شود، ما میرویم صحبت میکنیم انشاءالله. یگان چیزی دیگر گفتنی نیست برادر سفر علی؟ برادر گفتون خیلی گوش کردم. انا شما میگن که در همه آدم گیر میگن کدام کارتا موندگی و یا مرا نمی در پرومو افیر نمیبرونن مرا، ما کی سخن حق گم شون ای من میترسم و یا ریدگی هم میشوه. سفر علی یا مینوت بس کارتایی که موندگی نیست یوفی او کارتایی که موندگی ای مرکز تاجیکان است، بربانک تاجیکان همونجا فامیل او چتا همه اهل اولادش نیستگی دام کارت اوخی چی رو تا سیاه کیسه برادر ای بچه ده همین رمضان هم همین بس کنین لیسیدن ایلچیموز از برای الله قسم میخوام اکای شوکت که کارتا نو جانشین مرکز تاجیکیان ای مسکو همون انسان خودشون همون گروه بسیار حتی گفت که همون کی بهروز گفت که یک مسئول کارتاتون بمانید در همونجا کدام هسته
مقصد ما реклама میکنیم در همون کارتا بعد یاردم کنن تاجیکا را карта масъули тоҷикое ки дар маркази тоҷико кор мекунад ай ҳаму ай претензиёта бира ай ҳам маркази тоҷикистон буги рас дар россияи ай ҳаму ки гурӯҳи 24 кайта сум партофта лич намита ягон сум партофта ки иқа даъво кардеса ай шармандагӣ ай басай ба худо як суми партофта агар ина карта ай ҳаму ҳам боша як суми партофта чӣ дар кор минат мекунӣ рас медонӣ ки оқибатш ҳамин мешавад акай шавқат димаш хаб ё минут овозшона бикшенака акай шавқат ман аз шумо эҳтирома хоҳиш мекунам аввало ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ акай шавқатҷон ман садқаи пои шумошам асаботуна сарф накунед дар ҳам охир ҳар хеле ҳамхели чоплусо ҳар хелами инсоное ки буздил ҳастанд ором шен асаби шумо мағзи сари шумо мода дар ояндаи тоҷикистон дар кор аст масъулияте ки шумо дорем масъулияти шумо дар ватани ояндае ки мо мехоҳем созем шумо барои моро солим дар корем барои ҳамун ё чизе меган намеган чӣ тӯҳмате мекунад намекунад доказати шумо имина акай шавкат ҳамин гурӯҳҳое ки мухолифон ҳасте доказати ягонтаи шумо ба моро дар кор нестай мо медонем кияй ҳақ кияй ноҳақ тамом ино чизе меган намеган бикшенаш мо муҳоҷирои аслие ки муҳоҷирое ки зулме ки дидагем и халқи мазлуме ки медона ҳама медона ҳақ кияй ботил кияй доказати шумо бо мегум ба мора дар кор нест мо медонем шумо кие мешносем ту аллоҳ ҷазои хайрту ка сухана ба дигар каса мету местам ҳаминҷо оли бо гап дорам саломат бошед хуш салом алейкум бародар шафқил муҳаммад ки гап зада истодааст хабарнигорои русиё бифармоед бародар салом алейкум боз алейкум ассалом раҳматуллоҳи баракатуҳ бародар як чиз гуфтанӣ ҳастам ҳозир бародар қайд кардан илтимос асаботона барои ҳар як кас хароб накунед вай бача сафар али биромада худаш вай дарс додагӣ дарс вай муаллимаш дарс додагӣ биромада гилдир карзай вай худаш як дирам додагӣ неста дар ягон карта як сум партофтагӣ неста охи мегӯд ки бире ин куне вай куне ба роҳи дипломатикӣ ҳал мешад ин мешад хай ба роҳи дипломатикӣ ҳал мешад чӣ ба ҳалаш накарда ҳамин кора пул додам мегӯй ҳамин ғилдир мекунӣ рута сиёҳ накун охир барои мусулмон дар ҳар ҳолат қасам хӯрдан ҳамун қасам хӯрданам ҷо дорад вақт дорад ҳамун як вақт муайянаш қатият ту ҳамин гапи гуфтагӣ валлоҳи тааллоҳ охи ту чӣ хел мусулмони қасам мехӯрӣ ҳам ту гап зан ҳамун гапат ки туғрӣ бошад мардум боварат мекунад туғрӣ набошад боварат ҳазор як қасам хӯрӣ ҳеч ка боварат намекунад шермард мегирифтам рӯтаи шонте бародар ана ман худма нишон мана дидӣ ба кадом дили ҷигарат ки ватан ҳимоя мекунӣ рӯтаишон наметида бародар ман ҳар рӯз ман барумам мебурам берумам мебурам ман худи ту нестам ман гапи дурӯғ намегӯям бародар ман аз ту сари тарсам надорам ҳам ба сӯи эмомалиро сухан кардем ҳам ба сӯи лубочи сухан мекунем ман ҳамавақт ба тарафдори ҳақам تو حقی میگه که برادرم میگه که اگر میگه که من برم میگه منو میگن زندان میکنم با خدا قسم همین و برادر اگر روم من توش کردم برادر گوش که ما گپ ازنم برادر تو حاضر نه گشته خودت گفتی که والله وای کارت کشوده اینش میگو دعوی من پرتو ویش میگو دعوی من پرتو گفته وای کاری انا حاضر یک برادر برآمده برای تو دکازات کرد و داد که وای کارت گروه 24 و این 26 و این 27 نه کارت اینمو وی توجیکومی چیز می گفت دادت که همین گپ هم تو دروغ برآمد معلوم شد و دروغ چه در کار همین رمضان انده دروغ گفته وای کار بفر گوش کو ما گپ ما کنم برای یک ویدیو ما جنگ شد برای یک ویدیو ما جنگ شد مخالف با مخالف راست نه سفرعلی اوزک جواب زن خبرنگار گوش کو برادر همین بفورت گپ توغری گفتم برو گپ زن نفورت دروغ ندارو اینجا عصب هر کی را خراب نکو اینجا مردم درد دل دارد گپ میزنه درد دل دارد این چیز فهمید شما هو فهمیده برادر تو میگوی من مهاجرم من تو چه مهاجری که برادر خبرنگار هم کنید برادر سفرعلی یک بار دیگه به شما
اجازه میدیم 2 دقیقه برای که خیلی نفران ما رو انتظارن در همین جا فکر خودتون رو بیان کنید با همین ما شما رو به انتظارگاه میفرستیم. بفرمایید میکروفون شما بیرون کنید. خب این برادر میگه که ما درد دل داریم. ما شما درد دل سخت ندارم. ما هم دارم برای که برادرای ما ربنای دادرای ما در چیزا خدمت کردن. تمام کردید؟ ربنای دادر ما خدمت کردن در چستو. برای ما از شما درد دل سخت دارم. گفتنیم که اگر خودتون شرمرد میگیرین همتون بیا جمع شین تاجیکستان رویم وطن حمایت کنیم. با دیپلماتی باشه با دیپلماتی با کدامش باشه وطن حمایت کنیم. این تنه که مردم ما فقط در افسوردن میمونن، فقط ویدیو ابرشی میمونن. چرا مردم قرقیزستان ویدیو ابرشی نمیکنن؟ همین شما خودتون سرتون کار فرمونید، سرتون کار فرمونید. ما فقط محتاج دگیم در پول جمع کنی، در ویدیو ابرشینی، در پریکول، در خنده یکدیگر، در مذاق یکدیگر ما محتاج دگیم. بیا جمع شیم وطن حمایت کنیم. ما درد دل داره میگه ویدیو ابرشین که 6 تا با پوش داده. برادر گوش کن، برادر گوش کن. میکروفونش خبرنگاره میکروفونش کشتم. تمام کردید برادر؟ پناهتون بخدا. همین گفتیم که اگر که مسلمان باشین. برادران عزیز تا حد این برادر سفر علی رو میتوان درک کرد، میشود درک کرد تا حدی. مثل سفر علی نفران زیاد هستند که به شبهه دچار میشوند، به بدگمانی دچار میشوند و فکر میکنند که واقعا چنین است. از شنیده هایشان شاید، از فهمیده هایشان شاید، یا شاید از فکر خودشان به همین شبهه دچار میشوند و بسیار خوب است که در همین برنامه ها شرکت کنند و بدانند واقعیت چی است، حقیقت چی است و یک برنه، دو برنه، سه برنه نهایت جایی که حق میباید باطل گریزان میشود و جای باطل حق میگیرد اون کس حق رو پیدا میکنند. برای همین برادران عزیز خواهش میکنم این گونه نفران رو هم باید ما درک کنیم. یک نفر سروش نگفته برآمده هم دهانشون بستگی. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز موضوع ما این خیلی است. ماسکه کشید، ماسکه کشید، ماسکه. تمام نفران ما رو میشنویتون یک دقیقه صبر. موضوع ما این است. وقتی که ما گفتیم که حکومت باید با مردم شفاف کار کند، با مردم همکاری کند، با مردم حقیقت را بگوید، از مردم حقیقت را، واقعیت را پنهان نکند، گفتن که این مقامداران گفتن که این تاکتیک سیاسی است. حالا که در قرقیزستان تمام مسئولینش با مردم گفتگوزار میکند، واخوری میکند، واقعیت را میگوید، میفهماند، در تاجیکستان این تاکتیک سیاسی بوده است و ما آنهایی که همین مسئله را طلب کرده ایستادیم که خواهی شما هم به مردم فهمونید، به جامعه جهانی واقعیت را فهمونید که چی است، کیها غاصب هستند، کیها غصبگر هستند، کیها زمین ما را غصب کردند، واقعا کیها اول ترک شدند، کیها از اول سنگ اندازی کردند. این رو باید به جامعه جهانی فهموند. نه اینا تاکتیک سیاسیشون این بوده است که یک دست به دهان میموندند، یک دست به زد ماست. تمام این تاکتیک سیاسی بوده است. اوکی شوکت. حاضر یک دقیقه. انا کنون به فکر شما آنها گفتن که آنها ما را به این متهم کردن که یعنی ما دوست خرس هستیم، یعنی ما جانبدار قرقیز ها هستیم که از آنها واقعیت رو بگویید مثل طلب میکنید. فکر شما ها برادران عزیز، آنهایی که ما رو تماشا میکنید و آنهایی که خودت سخن میکنید در همین باره چی است؟ من فکر شما رو دانستن میخوام. بفرمایید برادر سروچنه. نه برادر عزیز، ما همون از یک برامد گپ زد کو گفت همین موجرو کمبغلی بکر مردمی کمبغل بیچاره مهاجر، همون مهاجر عمل بیچاره و کمبغل همین 2000 روی کرد، همون 2000 خوری مردم رفته قطعی همین 2000 یک اونجا 2000 سومی دروزینه برای ما مثال مهاجر 2000 روبل این
просто бензини 2 рӯза мошин ба заправка мекунем, 2 рӯз мегардем, исуси 2000 мерава. Бекорчӣ гардем, агар иси мерем кор мебинем, иси мерем кор мебинем, ба 1000 нест. Тай расходи мисол миёна ҳа. Аву бародар мегӯд ки хуни мардумро во мак кидан 2000 сум ким ки роҳӣ кардааст, отчёт нест аст. Аммо бисёри одамо чӣ қадар сумоя мисол багирем садақа мекунанд. Мисол садақа ҳаст айҷа ба як кас мисол ина ҳамин садақа мисол ҳисоб мешудагист. Наход ҳамин хуни мардумам макидестен, истен, устен. Хай моям алам мекунад охир. Хай моям роҳӣ карда бошем, ки роҳӣ накарда бошем. این خونی با ما هیچ کی مکیدگی نیست. مثلا من حیران شدم. من برادر از پرسم گفتم تمام دیگه ما یگان گپ ندارم. رحمت. تشکر به شما. یک نفر با نام تاجیکی اصیل. تاجیکی اصیل. تاجیکی اصیل گپ میزنید شما؟ تاجیکی اصلی بوده است. و فکرم آمادگی ندارن. جعفر سمرقندی. السلام علیکم. بفرمایید. آوازم رفت است میشه آقا تکه؟ آوازتون پس است برادر عزیز. اکن هست آواز؟ هست است. اکا جان اشمان یک التماس وقتی گپ زایسته ما فقط گپ نبره مایلش اشمان التماس مایلش میبروده که گپ نزنید. خب اکا جان من خودم از سمرقند نامم جعفر. شما من گفتگیم که همین شب یک همین رنگ شما یک کانال بوده است. همه آدم کتی هم گپ زدم و یا هم شما همه چسبیدن منو گنده کردن چوپلوس و کیم چو گفتنده. شما را گفتن؟ میدونید از من میگم کی وای شرافیدین گدای پرتغال یک برادر هستن کو؟ کسی اصلاح تیوی که کانالش اومدن اومدم کس حق من به هیچ گپی گنده نزده. پروستا منم یک تاجیک منم فخر میکنم که منم یک تاجیک منم. ازبکستان فقط سمرقند. صداتون باز گم شد. من میگم منم تاجیک من فخر میکنم تاجیک بودگیم که منم یک تا عیبم همه ازبکستان منم تا تاجیکستان نه. لیکن سیاست شما با یا همین امام علی طرفش گفته یا شما طرفتون گفته من نیترال نی آدم من میانی دیتام میام فهمیده من امام علی رحمان به اگه خیلی لگام برداری پتخات کردن نیتم هم نیست دیگرم هم نیست ای گنده کردنم نمیخوام چوکتم من همین اصلاح تیوی به در اومدم اصلاح تیوی در اومدم گفتی نه همین چیز سفر علی چی گفت برادر اخیراً گپا گفت که همین یادگیری فقط افسردگی میکنیم فقط یادگیری موقتی کنکاوی میکنیم همین کارو منم گپ توریج زخ شدم همین گپش میگی شب گلگی شدم من چسبسین تو چاپلوسی که من چاپلوسی نکردم من یک سوال دادم که من قرغیزستان 3 روز بود قرغیزا که تاجیکای بینش شدگی جنگای گفتم من هم نشه دیده رفتم 2 روز خام نرفته دلی منم مثلا دنیای کدام چکش به یک تاجیک یگان چی شود مثلا منم دلم اچون نداکه منم تاجیک منم مثلا فقط خودم اویلکه اویلم اویلکه دیگه تاجیکو چی شود من بچین خیلی شدن در کار نمیسم تو برمی لیکن یک تا چیز منم همجا درآمده گفتم که بابا اگه رنگ قرغیزای ابن دمی یگان تا قرغیزای یادگیریشون افسردگی کرده یادگیریشون اتویت بازی نکایسن اینترنت گفتم ای من تاجیکو هم فقط کنکوبی یادگیریشون اتویت این تو اون تو مگان اگه شما یک تا چیز ده من ببینید 4 سال پیش من велосипед کتی قرغیزستان و تاجیکستان و قزاقستان به سیاحت ببرامدم یک خودم الو اکی شوکت گوش کرده شدم چگره همین گرینسا طرف همین پامیر کتی قرغیزستان تماشا شده با قرغیزستان تاجیکستان گذشتنی بودم سومکای توریستیکی سومکار велосипедو کتی من قرغیزا یک تشون من اسفکتی اومدن و گرجدنسکی فرم هیچ خواهی نینه من داشتن 4 ساعت من داشته گفتن 2 تا قرغیزای جیغ زدن که за то что ты таджик гражданин Узбекистана если ты был узбеком я тебя не трогал бы фамилия ты кутан что ты гражданин Узбекистана я уважаю гражданин Узбекистана кутан ну кутан ты по национальности таджик кутан
Mana buradan man hiç kori ganda nakadem. Man pazakonu pasport doram. Pechatoyam min tamojni pechatom hast. Man Qirg'iziston amin طرف پامیر به تاجیکستان ما گذاشته همین زیارت کردن همین که توریست رفت سریم ولسفید کردیم من داشتن و من یک وای پرسیدم گفتم که اگه گفتم همین گرینسا توغری رفته ایستادم من 1 کیلومتر به گرینسا نشان داشته از کارت هم خیلی گفتم اینجا بیاد تو اگه گفتم من گفتم ازبکستان من اسپاشون فرم اومدن گرازدانسکی فرم یک بچو تلفن کردن یک 5-6 قرغیز اومدن دوسری تا اوگالونیکو اومدن ایرو من گیر بگیتم میونا گیر کردم من هیچ کاری گنده نکردم من توریست من فهمیدی من یکون دیپلمات آدم نیستم من یکون تروریست نیستم من یک خلق عادی انسان من که همین همسایه دولت‌های تاجیکستان، قرغیزستان، ازبکستان، قزاقستان تماشا کردن نیت داشته بودم. راهی توغری برفتم. داشتن گفتن ты за то, что ты таджик, давай, ты может быть ты шпион, должен тебе проверить, ты кто такой, с тобой надо поговорить. То бега, дошли штан, иру бурдан, як кабинет бурдан. Полностью кое текшири кадан, аз нуги сузан гузарондан, ҳамма чиза текшири кадан. Ман гуфтам, бародаро, вақти намози аср шуд. Илтимос, ман ба вақтетон ман рафтам биромда аср хонам гуфтам. ва ё мондан, майли аср хонда биё гуфтан. Бурордан ҳамҷа як хонача дарордан биромдам асрама хондам. Сони гуфтан ту ҳеч хеле ин гурӯҳҳо бикӯшӣ не гуфтан. Ман гуфтам не. Чӯш монам ман подозрение касетон. А ту як худат туристический рюкзаковый колон кати, велосипед кати ин хек хай по закону печатои границем ҳаст Ӯзбекистон, Қирғизистон дар омадаги ман. 3 рӯз Қирғизистона тамошо карда Қирғизистон, Тоҷикистон гузашта рафтем. Не, ту ба Тоҷикистон дар кор бошад, рав через Ӯзбекистон граница ҳаст, ҳамҷо кати рав. Через ту третий гражданин, третий страна, айнҷа мон чиз сад намитем. То бегоҳ ишками гушнаю ташна мана дошта штан за то, что ты таджик, тебе надо проверить, может, ты таджикстанский шпион. Фамиде? Ман ҳамиҷо худам ба худам медонед чӣ гӯя кардам ки ман айби ман аз ишками модарам тоҷик дунё омадагем ман айбам мегӯям. мо мегӯем мусулмон, мо алҳамдулилла, қирғиз, мо ӯзбек, мо тоҷик, мо ки набошем, мусулмон мегӯем, дигар мегӯем. За то, что медонед чӣ ака? Ҳамин мегӯем ки ҳамин миллати ганда нест, ҳамин одами ганда ҳаст мегӯям, ҳамин манам хушиман. Лекин якта чиз барои якта дутта номард тоҷико ҳаст ки интернетам бурод ответ мекунад, ҳақоратш мекунад, ин мегӯд, вай мегӯд масалан да. Барои анамун ин хеле инсоно ҳамин дигар ҷавоба як тоҷико дошта гиранд, галаги мишунд, қирғизо миёнагир мекунанд, наказат мекунанд, дигар мекунанд. Фаҳмидед ака? Ман ҳамин шумо чӣ гуфтане? Ман ҳеҷ шумо кати масалан ваям не, чӣ мегӯям, против не ман аки Шавкат. На шумо ҳамин гурӯҳи шумо кати, на гурӯҳи бисёр, на ҳамин акои Шарофиддиновияш чӣ гурӯҳаш Ихлоқ ТВ. Ман на корам Эмомалӣ Рахмонов кати масалан. Лекин барои ман шумо ҳамаатон бародари ман, ҷигари ман. Манам ҳақ дорам ки тоҷик будагима барош, манам шумо кати рафту омад карда, шумо ки ака шудам ба ҳақ дорам ман. Ман чи гражданин Ӯзбекистон, мон ту худатат ватанат ба корат бош, мон ки корамо набош, не. Манам шумо кати ака рафту омад, арлашка гаштам ҳаққам аст ака. Шумо яктетона якта тоҷика почиш хол халат, манам рафтанам хола почиш шодам ба якта тоҷика як хониш ягон душман биёд, манам рафта ҳамна зашат кам, ҳамма адаст ман чи биёд ёрдам кам, манам ҳақ дорам манам. ҳеҷ ки мана запрет карда метавонад. бародар, вақте ба шумо ҷудо карда просто аки Шавкат ахира ин гапа гунгум, аз шумо як илтимосам ҳаст ки ҳамин тоҷикои ҳамин дунёи тоҷикош ва ки ҳамин майли афсӯздат кунетон, дигар кунетон, нағз афсӯздат кардан, лекин ҳамин як илтимос аз шумо. Ҳамин дунёи тоҷикош шумо каналотона мӯл одамон мебинад, ҳурмат мекунад. Аки Шавкат манам мӯл дида мӯрам видеоотона масалан. Аз шумо як илтимос дорам ки ҳамин бутун дунё будagi тоҷик бародарон богӯетон ки ҳамин конфликти барои междунациональный конфликта раванд хоҳанд арӯза кати рафта масалан зашат кунанд, хоҳанд дигар кунанд, лекин интернетда биромада ҳамин ҳар хел гапоя зада, ҳамин аскарблият карда ҳар хел провокатсия накунанд. Чунки барои ҳамин якта дутта анам хел инсоно ҳамин дунёро якта тоҷика медонанд. бас ки гап занем. хоҳиш бисёр мо шуморо гӯш кардем. инҷо бубинед чӣ қадар мардум интизор аст. ман кӯтоҳ ба ин бародар камтар гап занам. инҷо бубинед, шумо фикратонро гуфтед, фикр мекунед ки фикри шумо дуруст аст, лекин инҷо бисёр нафарон баромад мекунанд, гап мезананд
و وقتی که مردم گپش رو میشنویم الکی چندین خطاهای گپ خود را در میابیم. در همین حالت آگاهی سیاسی مردم بالا می رود. آگاهی سیاسی مردم، مدار سیاسی مردم بالا می رود و مردم آهسته آهسته از حقوقش باخبر می شود، چی گفتنش را میدونستگی می شود و چی گپ هایی که ضرورت ندارد گفتنش الکی میفهمیدگی می شود، چون که جواب اون را الکی گرفته است. این برنامه های ما برای همین است برادر عزیز. برای چی من شما را نبریده گوش کردم؟ برای اینکه این گپ های شما حالا برادرها جواب میدهد، در برنامه ها جواب خودتون رو میگیرید. فقط خواهش من از شما این است که فکر اندیشه خود را که به معنی سر میبیاید و آن به زبان آورده می شود گمان نکنید که آن حق مطلق است. گمان نکنید که آن حق مطلق است. ما همچون یک نفری مخالف شناخته شدم، بله، لیکن با دهها گفته های نفرانی که طرفدار حکومت هستند لایک موندم، با آنها آفرین گفتم، تشکر به این سخن حقتون گفتم. حتی به نفرانی که چندین مرتبه مرا حقارت کردند، چندین مرتبه مرا حقارت و دشنام دادند، من عصبی نشدم، برای اینکه یک روز نه یک روز مرا درک میکنند که من به این وطنم صادق هستم. من صادقانه حرف میزنم و آنها به خاطر معاششون حرف میزنند و خودشون هم میدونند که اکثریت گپایشون به خاطر چی است؟ به خاطر از منصب نرفتن یا به خاطر از معاش محروم نشدن است. من معاشخوری دولت نیستم، به دولت به حکومت زبان کوتاه نیستم، لیکن گپم رو گفته میشنوم. لیکن با وجود وقتی که گپی وطن دوستانه گفته می شود، گپی ملت دوستانه گفته می شود، وطن پرورانه گفته می شود، لایک میمونم، تشکر میگویم، یعنی این گپ دیگر میگویم به هکذاها. برای همین هیچ وقت فکر نکنیم که همین فکری که به سر ما اومد این حق مطلق است. خدا برادر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحث شدند. رحمت کشا. تشکر. برادر رمضان حسینیان وارد بحث شدند. برادر من جا سوال گذاشتم، ولی همین خیر شما صحبت کردید، ما صحبت کردیم، اینها میگویند ما با فایده جانب قرغیز کار کرده ایستادیم. شما چی میگید به این؟ این سوال به من بود برادر؟ بله به خودتون، چون که ما گفتیم هر کسی به سیمای خودش برآمد میکند با او اولویت داده میشود، پیشتر برآمد میکند. بله خوب. السلام علیکم برادر عزیز. تکرار کنید سوالتونه که من با اشتباه نکنم. من ببینید برادر عزیز، در رسانه ها کارمندان مقامات مرکزی تحقیقات استراتژی تاجیکستان و بعضی تحلیلگران نزدیک به حکومت میگویند که چیزهایی که ما گفته ایستادیم به فایده جانب قرغیز ها است. خوب، یکمش که شما از اول خرس کرده ایستادیم. از همه شما چی انتظار بوده؟ ما چی انتظار هستیم از اونا؟ یکون سخنی خوب انتظار نشوه برادر. وقتی که ما با این راه برآمدیم هیچ وقت ما اگر تنگه و طلا روان کنیم با تاجیکستان همین خانه تلوگی سازیم ما را بعد میگویم برای که او منتالیته چون همی است. دویمش این است اگر در حقیقت بگیریم، در حقیقت برای جنگجویان خودی منم نگاه کردم، به همه کانال داخل شدم، دیدم، گوش کردم، همه را دیدم، همه مخالفین حکومتی را. در بین مخالفین هستن برادر، هستن اونهایی که چی گم با منفعت خودشون. خیلی یک برادر برآمد گفت که وای مرا کارت مودن نیخه کردم، اوخه کردم، پول جمع کردم. بله او برادر همه تو چاپلوس گفتن، اخورات کردن. منتالیته ما یک منتالیته غلامی شده است. اما برادر یک گپ گفت بیاین همو را گوش کنیم، تحلیل کنیم، همین را فهمیم که همین گپ حق است یا که نه، یگان دلیل داره یا که نداره. او را سراز سود میکنیم. نه تو بز هستی، تو رحمانوف آدمش هستی، چون که او گفت که من آدم رحمانوف نیستم. دوم اشیایی که بعضی برادران من اینجا خودی من زیادت کردم، چند ویدیوهای نوارایی که از داخل روان کرده هستن وقتی جنگجوی امرای قرغیز این نوارا را گرفتن در کانال‌های خود برای لایک چاپ کردن. چند ما قرغیزا را دیدم که کانال قرغیزا گرفتن، انا ببینید تاجیکو چی مقصد داره، چی نیت داره.
ما این در این وقتی که جنگ شد، دو دولت جنگ شد، من چند ماه چند سال است که گپ میگم، من لیچن طلب کرده هستم که حکومت من لیچن رحمانوف در ویدیو گفته هستم که با مردم یاروخته، اگر حمایت کردن نمیتونی یاروخته یا که برای خودت حمایت کن. امروز رحمانوف رفت، گنرالو رفت مثلا حمایت کردن، من بله استقبال میگیرم، من تشکر میکنم، من یگان گپیش نمیگم. لیکن بعضی برادران پیدا شدن که حمود چی گم میگن چی با میگه رفت جنگ کرد خطی قرقیزو، باید جنگ کرد برای که لیچن مرا از اول غم میدادم، ما نمیتونستیم که خودمون رو محافظت کنیم، برای که حکومت نمیمون و حکومت تاجیکستان. امروز حکومت همراه خلق است، همیشه حکومتی رو من طرفدارش هستم که همراه خلق است. من میخوام که حکومت ما با ما سخنی آزاد بتیاد در تاجیکستان، آزادی دین باشه که ما خواهر ما حجاب کنیم، ما امیرشوی خودمون عبادت کنیم، خدای خدا بیزنس کنیم، بیزنسی ما رو نگیرن، ریجس که زخمت نکنن. بعد ما طرفدار هستیم، ما تشنه وطن هستیم، وطنی بیگانه با ما وطن نیست، ما باید وطن خودمون رو چه خودتون ذکر کردید اینجا. برای انمی ما دو گروه فرانت خلقی رو باید نشویم مثل سال 90. فکر نکنید اگر پدری من طرف رحمانوف باشد، برادری من طرف رحمانوف باشد، من طرف مخالفین هستم. این پدری و برادری و فرزندی ما رو از بین نمیبرد. این فکر عقیده پدری ما است، فکر عقیده من است. من طرفدار مخالفی و طرفدار حکومت یا برادرم. ما نیتو میفهمیم نه تو طرف رحمانوف تو رو باید راستریل کنیم، تو طرف مخالفین راستریل کنیم. این دولت ما رو به روز بعد میرسونه که قرقیزا از این استفاده برده استادن. لیکن من شما رو پیگیری کردم، من همراه شما همچون شما رو مخالفی میشناسم. من از طرف شما یگان چیزی ندیدم که شما با منفعت قرقیز کار کرده باشید. شما با منفعت خلق، با منفعت نبرو رحمانوف که رحمانوف در راه نشون دادید. برادر شرافت گدای محمد اقبال امیر رو من پیگیری کردم 100%. راستی من برادر سهراب ظفرعلی ندیدم وایشه، لیکن شما را من همچون فرزند ورا من بها میتم که من با گروه شما نیستم، من با گروه شما رفت آمدی نزدیکم ندارم. برادر من همچون از دوری میگم بله شما با منفعت خلق کردی سودین. برای همین نصیحت به برادرایی که شما چوپلوس موپلوس میگه یا رفیق دیگر یا تاجیک دیگر، شما امروز میبرین سنگ میزنید در کامنتاریو مرده که برای امروز قرقیز زدی ملت ما همه تعظیم میگویم، ما را همه گپای بیزه میگه، شما سیگان هستی میگه، شما وطن نداره، شما رو باید نیست کرد از اینجا. برای ما نشون تین قوتی خودتونه. باید برادر خودتون چاپلوس گفتن قوت دارین، میتونه مسخره کردن، مد فیلم بازی کرد، صورت چسبونده و تو حکومتی و صورت ما رو میگیره به دخترو میچسبونه. این کاری نامردی او است. ما باید عبرت نگیریم. ما مخالفین هستیم. ما اشتباهی که حکومت میکنه او رو باید نکنیم. ما عبرت بشیم که مردم ما رو طرفداری کنه. ما اگر مردم چاپلوس گوییم، تبوز گوییم یا که یک ریپر برو اومده نبی که همون هر خیلی حقارت و او رپر است، او را فهمونه، او در داخل است، او بیچاره زنبی را شده است، معنی او رو شتگی است. ما وظیفه ما مردم رو فهموندن حقه، نه اینکه مردمی که بیچاره میبره رحمانوف جناب عالی پیشوای ما میگه ای نه تو رو باید زد، تو رو کشت بوزی. این اشتباهی است برادران. در وقتش خودی ما هم رحمانوف پیشوا گفته هستم. برای همین این اشتباهی ها را از بین بریم برادران. دشمن ما امروز قرقیز است در مرز، در داخل بله رژیم اشتباهی زیاد داره که ما تغییرات میخوایم که رژیم از بین رود، رژیم دیگر حکومتی دیگر باید شود که حکومت خلقی باشه که ما در وطن خود آزاد کنیم. فرق نداره که چی فکر عقیده داره، آزاد باید در وطن باشه. برای همین بیان رژیم برادر. بله تشکر برادر عزیز. اینجا اول برادر عبدالله وارد شدن، با اینکه سخن میدیم بعد من چیزی گفتم بودم بعد میگم. بگذار برادر عبدالله اول سخن کنم. بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و کلی مردم تاجیک. من با همون وای میگم که میگم و سفرعلی اولش در الله ترس که یا تومت هم کرد یا تومت کن که اخلا مردم نفهمن. ما اولش همه عیب دارد و هیچ که بیاید در این دنیا بی عیب نیست. لیکن وقتی که مردم گفتن که کارتتمون والله در همین کار ما شاهد که اما اشوروف هم گفت که و ما میمونیم مردم ما میگن که شما پول خوریم، ما نمیمونیم یگان کارتی هم وی تاجیکستان کراچی موند یا من کارتی ما یکی ما دوز میگم من اینه که اگر کارتشون میموندن دیدن حوزی نامونده برو اومدن گفتن سبحان الله چه دروغ میگن در همین وقتی
برادر صدایتون کم نشده استاد. با خودش هم کنه تو برادر صدایتون کم میشه. نمیشه. خب درویش کلوبی بفرمایید. یک جمالتون رو نشان دادید، با پنهان شدید. خواهش میکنم اگر شرایط باشد با سیمای خود برآمد بکنید خوب میشه. درویش کلوبی ای ها با شما اشتراک کنید. السلام علیکم. و علیکم السلام. با برنامه شما من همین گفتانیم که برادرها این آواز ما دشمن اساسی میگیم قرقیزه. با فکر من در همین قصر سال قرقیز چی با ما دشمن نشیده؟ در دم پریزیدنت چیدن امام علی با ما دشمن شد قرقیز. ببین همین نمیخوام که همین مثال ای پشتی مثال دو سه کسی که همین کار کردن ما یک ملت دشمن خود اعلان کنیم یا که دشمن بگیم. من بر همین گپا زید هستم. ما نمیتونیم یا را دشمن گفته. دشمن هم دشمن اینه نگاه که رمضان برادر من رمضان برادر گوش که تو مرا برادر تو نگاه که زبانش خورده امو امام علی تو زبانش خورده تعزیه بیان کرده نمیتونه امروز دته تو شکر میگوی که او برای منفعت خودش کار کرد. جنگ برای منفعت نام یک عائله بود، برای نام بیزنسی دامادش بود، در برای نام یک بیزنسی نام جانی چند نفر شما قربانی شدگی همو برادرها نمیره دریغ ندونیست. این نفر مرد 40 نفر مرد 50 نفر مرد. بفرمایید گپتون رو گویید. برای هر یک بازی کردن خودش برای او فرق نداره که چند نفر قربانی میشوه، چند نفر قربان میکنه برای او فرق نداره. اینا نگاه که همو حتی آمدنش مایلی با زبان گفتن بر تلویزیون حتی خط مکتوبی تعزیه بیان نکرد. شما امروز و امام علی ملدیس مورا یردم کرد ای تکد او تکد چی کرد اموجا چی کارتون که جنگ دوخت هیچ کار نکرد والله جنگ تون دوخت. برادر درویش کلوبی یک دقیقه صبر. خلومان پیش از یک برادر صحبت کردن بودم. نگاه کنید حاضر چگونه با منفعت همین حکومت است، همین جنگ، همین خونریزی، همین شهیدای دادگی چگونه با منفعت همین حکومت است. ببینید خانه ها خراب شدند، بله خراب شدند. کوچه ها خراب شدند، بله خراب شدند. ترانسفورماتورها از کار ماندن، کورنوشی هم شدند، بله کورنوشی هم شدند. در نتیجه حالا ببینید یادتون هست سیمومین یتیموف در بودکن گفت که ما 4 پونکت را امضا کردیم. همین روز من یک پونکتش را افشا کردم. در تحلیل های خودم یک پونکتش را افشا کردم. این چی است میدونید؟ در جانب قرقیزستان مقامات قرقیزستان گفتند به شهروندان خودشان وعده کردند، گفتند که هر خانه‌ای که ویران شده است، ولنگار شده است یا سوخته است ما خودمان آباد کرده میدیم، از جانب تاجیکستان تاوان طلب نمیکنیم. جانب تاجیکستان گفتند که هر خانه‌ای که ویران شده است ما به زودی آباد میکنیم و به مردم میدهیم. بله یعنی یکی از پونکت هایی که در گفت و شنید به امضا رسیده است این است که جانب ها طرف خودشان را خودشان آباد میکنند برگشته. یعنی از این میبراید که وقتی که جانب ها طرف خودش را خودش آباد میکرده است با این آبادکاری در حالی که بودجه کشور پر نشده ایستاده است، با بودجه کشور پول نیست، مبلغ نیست، ده ها صدها صاحبکاران ترک کار کرده ایستادند، ده ها صدها شرکت ها ترک فعالیت کرده ایستادند. در همین حالت کشور ما بجای آن که از جانب غاصبان تاوان بگیرد، این خانه هایی که سوخته شد از جانب قرقیز ها با آنها بگوید که این خانه ها را آباد کنید، آباد کرده دهید، میگوید که نه من خودم آباد بکنم. یعنی یکی از شرطنامه هایشان این بوده است که هر کشور
خودش آباد میکند. انا کنون اینها چیکار میکنن؟ آباد میکنن، با تلویزیون ثبت میکنن، کلید در داخلی و دوسری میبل ها رو میدارن، پلاس ها رو از بزرگ خریده میبرن، میاندازن، بعد انا در آوردن. ای مرد، ای ملدیس حکومت 10 شهید دادیم به خاطر نمی پیر. 10 نه، حالا 15 16 گفته شدن. 15 16 شهید دادیم به خاطر نمی پیری که بعد از چند روز به میان میبیاید. انا با همین مردم ناراضی، انا با همین مردمی که جانش بلب آمده است، کاسه صبرش لبریز شده است و در تمام شبکه‌های اجتماعی سر و صداهایش بلند شده است، میگوید انا ملدیس حکومت کار کرده ایستاده است. برای یک پیر ما 15 16 قربانی دادیم، چندین نفر یتیم شد، چندین نفر فرزندش را از دست داد، خانه ها سوختن رفتند. انا برای همین باید ملت زیرکی خودش را از دست ندهد. اکا یک چی بگم با بسته یک دقیقه بته مرا مالی قربانی دادیم ایرا من سکرت من طرفدار رحمانوف نیستم، من از هفت پشتش بیزار هستم، خود شما همه میدونید. بون اگه با مرا بزیده من بروره مردم که خاراکتر حرام داره، لیکن فاکتش که ما میگم من از زمان وروخ هستم، قطعا برادر در علاقه هستم، من دلی مردم وروخ میگم چی گپه آخه اروج را ما طلب کردیم، حمایت کن، گفتم ما کردیم، شما افیر کرده حمایت کن افیر، ما اگر راه مستقل میگیرم میتا ما وروخ 100 تا ما مردن رو تیاریم برادر، چراگاه های ما رو میگیرم میتا 200 تا ما میمریم، نه که همون کارو بکنم برادر، ما میجنگیم، ما میجنگم، ما اجازه بده ترمو نکنم، ما میرم ما میجنگم برادر. ما مردن چیه ناموس اول برادر، خونه ماله یکی گفتی شما از یک جهت خوبه اینجا رول رحمانوف نیست، اگه خونه رو سوزه با انا پیشوای ملت و پیشوای ملت یگو خدمت نکرده در اینجا، او را بخشه اسپیس خط زدن در کار است، اونجا گنرالای بودن دیگه مردم بود. خوب تشکر رمضان، تشکر. باز ان شاء الله سخن میکنید برادر. اینجا یک خواهر برآمدن، چرا سعیدوفا بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام. اگه جان میبخشید حلق تاجیکستان مردم با یک سوال دارم ممکن باشد؟ بفرمایید. حاضر قرغیزستان کانالش دیدم امروز همه قد تخمتا را میکند که بالای مردم تاجیکستان میگد که مهم پیش مهم آمد دگوار کرد زمین پدرکا کرد گفته استای نمیدانم چقدر زمین پدرکا که دگه برای چی اینا گفته استای که چقدر مهم خانهشان سازانده تاجیکستان یکم آمده همین را برای همون چی میگه تامین کردن یاردن گفته زمین تاجیکستان پدرکا کرد اینو داکیومنتشان هم بوده از دستشان و همه چیزشان بوده است داکیومنتشان هم نشان داده است همین تهمت را میکند که دل آدم میسوزد گریه میکند با رفته چی مردم تاجیکستان خفه برای چی وجدان ندارد یگان اور ناموس ندارند حکومتدار تاجیکستان مقام برای چی خفه یگان چی نمیگد که چقدر آدم مرد چقدر آدم زخم خورد نمیگد برای قرغیزستان تاجیکستان مردمش چیزیش کمه حق حقوق دارن مردم تاجیکستان حق حقوق هم ندارن برای چی همین وجدان ندارد همین میترسد که یگان سخن گپ زده میبرن محکمش میکنن بالای همین چی میگد من نمیدونم که وجدان مهم همین نیست که خلق بروید گپ زنن حق حقوق خدا ما را طلب کنه قرغیزه ما چیزی مهم کمه ترسیمان بالا یگان چه گفته نمیتونیم یگان سخن گپ زده نمیتونیم امروز همین وجدانم عذاب داده است که همین مردم پس زده است میدونم تغری
حکومتدار پس زد. خدا ما را با دیگه مایده اگه قرقیزستان هم با پس بزند. قزاقستان میداند که عیب دار تاجیکستان ای. ازبکستان دانسته است که عیب تاجیکستان با دیگه مسلمان ها داده گفته است که عیب فقط تاجیکستان به تاجیکستان سر کر جنگ گفته است. وجدانم عذاب داده است. برای مردم خلق تاجیکستان وجدانش عذاب نمیکشد. برای چی؟ وجدان نداریم، آر ناموس ما نداریم. برای چی؟ آر ناموس داشت است اما حاضر که وجدانم عذاب کشیده است شمیده. زنکا رسیه آمده است گفته است که غرای جلوی میگن. همین است روی که به من کار کدوسیه جلب غره همین آمده. ما جلب غره میکنیم برای چی روی که با من کار میکنیم برای همون کدامش به پیشش قرارم که میگد که کدام ملتی تاجیکو ها اور ناموس شما نیست میگد همه خیلی نویسته همه جواب میگد سر خدا ما را برداشتن ندانستیم بخور. یک هفته پیش داغستان زنکا جنگ کردم گفته است که شما اور ناموس زنکا شما به نیست میگد علم که دسته علم ما اومده است. چند سال مادرم رویش ندیدم پدرم رویش ندیدم برای چی؟ عیب ما مسلمان شدگی ما عیب ما مسافر شدگی ما برای چی من نمیدونم. مردم تاجیکستان همین خیلی چشمشان کار می نمیدونم. بسیار تاسف‌بار. همین روز چندین نفر نوشتن در رسانه های قرقیزی خیلی گفته شدند، در رسانه قرقیزی آن خیلی گفته شدند، جامعه جهانی خیلی گفته شده است. تمام جامعه جهانی کارشناسان مسائل سیاسی نزاعشناسان جانب قرقیز هستند. به خاطر چی؟ به خاطر آنکه آنها معلومات را آنها داده شدند. ما جیم آرام معلومات داده نمیتونیم. کارمندان رسانه ها وسایل اخبار عمومی را به جای حادثه رهسپار کرده نمیتونیم. حالا چند نفر از همین کشافچی ها میروند گپ زده ایستادند در همون جاها انا ما آمدیم دیدیم اینجاها خونه ها سوختگی این خیل بود و خیل شد این و هاکذا ها همه جا تنجی است آرامی است. بله بسیار خوب برادر این مسئله رو همه هم گفته میتواند. همین زنک حامله دار واروخی هم گفته میتواند این مسئله رو این گپ رو. برادر تو اینیکاس کن، تو ژورنالیستی، تو روزنامه‌نگاری از شبکه ولایت سوخت رفتی، شبکه تلویزیونی ولایت سوخت رفتی. بله دادر من تو رو میشناسم. اوانگارد بودی، از اوانگاردی به شبکه تلویزیونی ولایت سوخت با کار در اومدی. بعضی برنامه های تحلیلی هم گرفته میبری. عقل درس ها است. بسیار بچه خوب. لیکن تو ببین تو نشان ده اینیکاس کن که وضعیت چی است. این حالت مردم رو بچه آوردن. سلام علیکم. حاضر یک دقیقه صبر. و علیکم السلام و رحمت الله. برای همین هم وقتی اون رسیده است که یک کم اینیکاسگری واقعه باشیم، واقعیت رو اینیکاس کنیم، حقیقت رو اینیکاس کنیم و دیگر داور خودی ملت است، خودی خلق است، خودش یافته میگیرد. همین است که شما از داوری مردم میترسید که شما رو در نیابد، ناحقی شما رو در نیابد، ناعدالتی شما رو در نیابد، ناعهده برای شما رو، کار ناشایمی شما رو در نیابد. انا برای همین میترسید. به زبان همه مهر زده اید. خودتون باشید درونی بونکر گم نیست. اگریسور شناخته شدید در یک جنگ دو روزه. کاش که این اگریسور هم می بودید. یک بزدل بیش نیستید. همین که یکم بوی چی آمد شما درونی بونکر می دارید گم می شوید به اهل اویله.
کوش که این اگریسور هم میبودید خیلی پیش میرفتیم. برادر چه گیواروف سلام علیکم و رحمت الله. میفرمایید. من همین یک خواهش دارم به همین برادرانی که در همین تاجیکستان هستند و برادرانی که در همین شبکه‌های اجتماعی دعوتگران میبرن میگویند که هر دو طرف جنگ رو بس کنید. او قرقیزا جنگ نمیفهمن، او قرقیزا نصیحت نمیفهمن. برادرایی که میبرید گام میزنید یک نصیحت به همون ژورنالیستان تاجیکستان کنید. ما همین جنگ اینفورماسیونی دا باید دادیم. ما باید دادیم. این گاب رو بگید میگن دوستی خیرس. او خیر در همون دوری پیامبر صلی الله علیه و سلم معاویه کتی حضرت علی جنگ نکرد. همین نبود، همین جنگ نبود. گوید که نبود، گوید که پیامبر دیدگی بودن. توجیکا بیان خونش سوزونن، توجیکا بیان زناشونن فلان کنن، توجیکا بیان غارت کنن، مایلا هیچ گپ نیست. خیلی بیاید گوید ابر نصیحت کنید، همون چوپلوسا نصیحت کنید، گوید که خیلی شما همین عقلاً برایید همین مردم فهمونید. در همون تلویزیون تاجیکستان گوید که همین گپ شده ایستاده است. بس جهانیان فهمونید که ما جنگ رو سر نکردیم، ما باید داده ایستاده ایم. امروز پگاه وارخا میگیرد، این خدای نشان ندهد وارخا گیرد. تمام مردکای تاجیکستان باید پس از این همون لباسای زنا را پوشیده به قد کوچه برای دیگر شهر دیگر راه نداره. دعوتگرایی که میبرید مردم میگوید که این کار نکن وای کار نکن. شما برای یک بار التماس از برای الله ژورنالیستای تاجیکستان دعوت کنید که شما در جنگ اینفورماسیون وینه با باید داده ایستاده ای. بله. نه خود فقط همین لولی شما با همین توجیک تیز باشد. یک گپ شود این گناهگار، یک گپ شود تروریست، اکستریمیست، بالا بدتر. خیلی چیکار کنه دیگر مرد؟ چیکار کنیم؟ یا که شما فقط همین دعوت خواندن علم آموختن فقط برای ملت خود کردید که همین ملت خود رو فقط پس زنید. این چی روزی سیاه، این چی از این روزی سیاه دیگر نیست. از همین بعض وقت از همین توجیک بودن من شرم میکنم که همین کاش همین توجیک تولد نمیشد آمد در دنیا. نه برادر، شرم داشتن یک سو موندن در کار دیگه حتما یک مبارزه آسایشته بردن لازم است. مبارزه آسایشته بردن لازم است و کسانی که از این گونه برنامه ها آگاه هستید وقتی آن رسیده است که دیگه اهل ایالتان را آگاه کنید که به این برنامه ها بپیوندند و از این صحبت ها آگاه شوند. اینجا چگونه منبر است؟ اینجا همه خیلی منبر است که هر کس هر چیز فکر کرده گشته میگیرد، لیکن فکرها به یک جا وقتی که جمع میشوند زد و خورد میکنند سفته میشوند و یک فکر عمومی و یک ایده عمومی ملی به میان میبیاید. رفته آهسته پخته میرسد و اینجا هر کس به هر خیل فکر، این خیل شود درست میشود، اون خیل شود درست میشود، این خیل شود نقض میشود، اون خیل شود خوب میشود، این کار گنده است، این کار نادرست است، این نادرست به فکر خودش. لیکن وقتی که به اینجا میبیاییم، در اینجا صحبت میکنیم، مکالمه میکنیم، بحث میکنیم، مشورت میکنیم، فکرها پخته میرسند و نهایت پخته میرسند و در نهایت آهسته سفته شده رفته یک ایده عمومی ملی به میان میبیاید. وقتی که یک ایده عمومی ملی به میان میبیاید و این پایدیواری پیروزی ما بر ناعدالتی هاست، پیروزی ما بر عملهای ضد قانونی، ضد کنستیتوسیونی است، بر غصب حاکمیت است. کسانی که امروز حاکمیت را غصب کرده ایستاده‌اند آنها را دفعشان میکنیم و یک حکومت قانونی، یک حکومت قانون محور که از روی قانون کار میکند. قانون در روی ورق نمیموند، قانون در عمل میشود. امروز ببینید
بالا گفت که این خیل کن، بالا گفت که اون خیل کن، بالا گفت که اونجا رفت، بالا گفت که این خیل شین، بالا گفت که پیشوا و هر یک گپ. یگون کس قانون گپ نمیزند. یگون کس قانون گپ نمیزند. اگر یک نفر مشکلاتش با حاجت خانه باشد حتما ریزوگی پیشوا لازم است. نه رئیس جماعت، نه رئیس حکومت ناحیه، نه رئیس حکومت ولایت حل کرده نمیتواند. حتما باید به پیشوا مراجعت کرد. چون که گپ پیشوا از قانون بالا میایستد. گپ پیشوا از قانون بالا میایستد. از حقوق انسان بالا میایستد. حالا طبق کنستیتوسیون از حقوق انسان، از آزادی انسان دیده بالاترین چیزی نیست. از این دیده بالاتر چیزی نیست. لیکن در عمل چی؟ در عمل در تاجیکستان یک نفر گپ میزنه، یک نفر حقوق داره، دیگر هیچ کس حقوق نداره. حقوق گپ زنی نداره. کارمند تلویزیون، کارمند رادیو در تاجیکستان اول میپرسد که همین جمله رو استفاده برام چی شود؟ شود یا نشود؟ پیشوا قرش میومده باشد یا نه؟ بعد همین جمله رو استفاده میبرد. به همین ما چیکار میکنیم؟ این غصب حکومت نیست؟ غصب حکومت است. سلبی حقوق مردم نیست، سلبی حقوق مردم است. از بین بردن حقوق مردم است. برای همین امروز باید ما از تاجیک بودن هم شرم میکنم این گپا رو یک سمونیم. این به خاطر چی شده است؟ به خاطر همون شده است که ما خاموش نشسته ایم. ما گپ نمیزنیم، صدا نداریم، صدای ما خاموش است، نمیبراید، کسی نمیشنوه صدای ما رو. باید صدای یکی ما به گوش این حکومت دار برسد. صدای 9 میلیون باید به گوش حکومت برسد. باید همین زیاده از 4 میلیون انتخاب کننده هست در تاجیکستان، همین 4.5 میلیون انتخاب کننده باید صدایش بلند باشد به سوی حکومت. ما ببینید اگر ما همین گونه خاموش باشیم، من این گپ رو گفتم برادران عزیز در برنامه امروزه، ما اگر همین خیلی خاموش باشیم، ما اگر خاموش باشیم یگان تغییرات با دیگر شدن رئیس جمهور به میان نمیباید. یگان تغییراتی با دیگر شدن رئیس جمهور یگان تغییرات به میان نمیباید. با همین خیلی خاموش میشینیم، با همین خیلی یک دیکتاتور دیگر رو تربیه میکنیم خودمون. همین امام علی رحمان اینقدر آدمی بد نبود. از بین خودمون یک کلخوزچی بود، همشهری من جنت الله کامل. برادر هیچ یک انسان بد نبود اینقدر. حتی به نهایت کار میکرد. خودمون گرفتیم اینو بردار. اول جناب عالی گفتیم، با چقدر همین کلمه های ارخیسی بردیم به همین نفر چسبوندیم. عالی حضرت، عالی مقامش گفتیم، عالی جنابش گفتیم، جناب عالیش گفتیم. رفت این تنتکی تیار شد. تنتکی تیار شده دیگه. حالا بعضی نفرها افتابش میگویند، ماهتابش میگویند، خدایش میگویند، پیامبرش میگویند، هر چی گفته ایستادن شرم نمیدارد. به ناحیه ها سفر میکند، وقتی کودکان به او شعرهای میگویند از او شعرها شرمش نمیبیاد دیگه. تنتک شده رفتگی. همین خودمون ساختیم. وقتی که این از بین میرود چقدر شاید قربانی دهیم، چقدر مردم به زندان روند، چقدر مردم در زندان است. هزارها نفر رون به خاطر بی‌حقوقی، به خاطر تلاش حق و حقوقشان پشت پنجره زندان شده اند. با چقدر زندانی دادیم، چقدر قربانی میدهیم یا دادیم. و وقتی که این نفر از بین میرود و نفر دیگر میگوید این خاموشی ما دوام کند، باز ما همین خیلی میمونیم. برادران عزیز و خواهران گرامی، باید ما تغییر کنیم. باید ما تغییر کنیم تا اینکه برای همین الله به فکرم در سوره رعد آیت 11 بود یا 12 بود یادم نیست، میگوید که الله دیگر نمی کند حال قوم را تا اینکه آنها خودشان کوشش دیگر کردن حالت خود شوند. درست است. مثلا اگر ما حالت خودمون رو دیگر کردن نشویم، خاموش باشیم، خاموش بیستیم، امام علی رحمان برود با یک نفر دیگر میگیریم، همین خیلی پیشوا میسازیم. بله
خوش آمدید برادر جنت الله کامل. امیدوارم صحت و سلامت باشید. برادر عزیز و گرامی، انشالله که میخوایم یک مدت در خدمت شما باشیم در این برنامه پرمعنیتون. کم کم همشهریمون گفته هستین، خیلی به هر حال مشکل نیست. برادران همشهری جناب پیشوا از ناحیه دنغره جنت الله کامل انشالله که طول چند دقیقه با شما خواهند بود. انشالله برنامه را گرفته میبرند و باز بعدا همراه میشویم. باشد انشالله با برادرها انشالله میخوایم صحبت کنیم، یکم گفتنی داشته باشن، نظرهای داشته باشن، انشالله میخوایم در خدمت اونها باشیم. خب چه خیال میکنیم برادر شوکت؟ فعلا شما رفته باشن. خب بسم الله الرحمن الرحیم. برادران عزیز و گرامی، طوری که میدونین دیگر حادثه های مرز برای همتون معلوم است. تقریبا مدتی 5 روز چند می شود که این حادثه ها در مرز رخ میدهد، اما به هر حال تقریبا مدتی 2 روز چند می شود که در اونجا آرامی است. خب به هر حال این تعداد آماری های قربانی هایی که واقعا از طرف تاجیکستان ما دیدیم، این دیگه برای همه شما معلوم است. خیلی جای غم و اندوه هم هست. خداوند را دعا میکنیم که هر چه زودتر ملت ما را اولا از دست ظالمان نجات بدهد و سپس برادران ما و شما که در مرز هستند خداوند متعال آنها را در حفظ و پناه خودش نگاه بدارد. خب فکر میکنم که کمتر دیرتر هم وارد شدیم، سخنهای بعضی برادران را گوش کردیم. به هر حال بیاین برادرها که دیگه استودیا در اختیار شما، کسایی که میخوان یک فکر و نظری که دارن انشالله با هم در فکر و نظرها یک جای شده انشالله صحبتمون دوام میتیم. اگر از بین برادرها کسی گفتنی داشته باشه انشالله میتواند که سخن کنه. خب بله برادر وقت بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. ما فکر شخصی خودم هم گفتنیم که فکر شخصی خودم است. من می فکر دارم که دیگه وقتی قیچی برداری، وقتی شش مقام خونی نیست دیگه. از همین وقتی هسته که همه باید توجیکو متحد شد، یک جای شود. پس دیگه شش مقام کنی و رقص کنی پیش خیلی بازی کردن. از وقتی اوج مبارزه شده دیگه. توجیکو باید همه یک جای شیم. حتی نگاه که همین قرغیزا با زبان توجیکی میدرن در همینجا بین خودمون جنگ میدوزن. همین را اگر اون تا زمیتی که کردگی باشه. باز بس او رقص کنی و او رقص بازی و این چیز بس قیچی برداری و چیز. باز فقط وقتی مبارزه این مومنت هسته که عزتمون باید مثال سرتیه. برای عزتمون گپ زدن در کار. انمی حاضر انمی وقتی انمی انا همه آدم انمی عزت امون میتونه که همه را جمع کنه پیش خودش. خب مهاجرا را خب که چیزا را مردای در داخل بودگی را همه را یک جای کرده. انا همه آدم میتونه. با فکری من ای فکری شخصی من. بله سلامت باشید. یکی از مشکلاتی بزرگی که امروز ملت ما دچار شده است در همه مسئله ها همین هماهنگی نبودن است و در اینجا بیشتر من مردم خلق رو گناهگار نمیکنم. ببینید حکومت قرغیزستان با اونه که تجاوزگره به خاک ما تجاوز کردن، هجوم کردن، اما فعلا میخوان خودشون را یک خیلی نشان بدهند که گویا این کار از طرف تاجیکا شده. من فقط امروز خواندم که از طرف حکومت تاجیکستان یک بیانیه داده، بعضی هاشون صحبت کردن که آغاز جنگ از اون طرف آغاز شده گرد. یعنی خیلی کار دیر شده است. از همین خاطر با مردم باید کار کنن، با مردمی که در واروخ هست باید همدیگر فهمی شود. در حالت این همه کار به ضرر ما می شود. اینجا یک خواهر اجازت گرفتن، سعیدا با باشد. فرمایید خواهر. السلام علیکم. بار دیگر ممکن است سخن کنیم؟ بله بفرمایید. اکا میبخشید تاجیکستان با چقدر اوبلاست، چقدر رایونا هست.
دینانگی جنگ با دینانگی جنگ منوی قرغیزستان چگره قرغیزستان گتی تول که سه تمی چهار تا ارایان بچهاش برآمد دیده آمداسیان بچه خوجان درگجو چندتاش یا 20تاش می 15تاش برآمده بچه رایان سکتمن درگجو با بچه رایان شاید از خواهر قطع شده باشه نه؟ سلام علیکم اکاجان امینور اکاجان سلام علیکم به همه برادران اکاجان من خودم هم مهاجرم همین همچنین از حساب مهاجرا بله اکاجان سلام علیکم علیکم سلام از حساب مهاجرا گرد هم مقصد برای مهاجرا چی گفتنی هم این همی مایده رفته سم یک کس میخفن میزنن من در اینجا میزنن من در اونجا میزنن من بیایم برادرها یک خلاصه یک کنچه نیده ببرویم که همی مقصد همی روز جمعه همی جمعه می آمد همه کسای مهاجرا جمع شیم مثال برادرایی که ماشین دارن این ماشین دارن سه نفر میتونن خودشون بگیرن برن پلاکتامون بگیریم پلاکتامون تیار کنیم مقصد با تمام زبان ها پلاکتامون تیار کنیم با قرغیزستان بریم این در قرغیزستان مردم قرغیز میتین که سایه بریم خطی مردم قرغیز گپ زنیم جنگ نه گپ زنیم چی میخواهن نمی او مقصدشون چی هن که مثال این ما هم آدم کشته اعتراف ما هم مرده خانه ما را کو هر روز چپه میکنی علاوه زنی برای ما یگان کینا نیست هر روز چپه میکنن مثال از ظلم میکنه جوانایی که مردن اینا با گفتی خچان و اینه چی ای گفتد جوانا را پیش کسن خیلی مرده این عیده طرف همشید یا را باید یگان کس جواب بگه که مثال همین ظلمه مثلا یگان قدم ایمانیم همین مبارزه از هسترانی نشینیم تماشا نکنیم مهاجران مقصده وجه یگان قدم ما نمانیم برای بهتر گفتن آینده خودمان مثال برای ایخی نمیشود تا چندی تماشا میکنی آخه میگفتن جنگ نباشه این شما جنگ میخواین در توجیکستان این جنگ شدن مثال دیگه چی مانده ای مقصد مثال همون واروخ اگر تا همی وقت هم ایده نمیدودن که امروز همون واروخ پرابلم نمیشه در سر توجیک همه خیلی مقصد مثال توجیک همون خیلی قرغیز همونجا زندگی میکرد به یگان البار اما دودن که امروز کوزر یافتن برای طرف توجیکستان زدن اما خیلی شید همین کارها شید نه نمیگم توشتو ما برای چی گفت سمی گپا برای که از یمی پرابلم جنگ توجیکستان و قرغیزستان میروای شدگی یکم مثال هم اینجا تماشا داره تو چندی مشتب نکنیم همین کاره مثال برای ما برای مثال مردم توجیک بولی چیه که مثال میتونیم که ممکن که در نام الله جانم همین خیلی سرنگومش کنیم که میدونه بولی مشتب نکنیم میگیم همین گلابل نکنیم همین مثال 10,000 20,000 آدم جمع شود در قرغیزستان نه پلاکت بگیریم پلاکت ها با زبان عربی قرغیزی ازبکی نمیسی مثال جمع شیم همه کسا روز جمعه پریود شیم همینجا بریم انشاءالله رمضان در خطی برادرای قرغیز مثال بسر می هم مسئله بیایم اونجا و هی حکومت نمیشه و امروز میتا پگه نمیتا میبینی پگه خوریدی با پگه بردی میخوریدی با 5-6 نفر دیگر میبرم خیلی میکشوه مثال این یکم روز نیست همه ای را ما خودمون فکر است میدونیم مثال مقصدی ما گفت ما چیه با یک مسئله بیایم اونجا کدام برادرایی که به همین فکر ما چی هست عدل نکنین همین گفت ما را کجان مونن مثال کامنتاری را بینیم روز جمعه نصیب انشاءالله جمع میشیم در نزد انا مسجد پلاستیک میر اونجا میزنه میریم نه کدام برادری که ماشین داره کدامی که برادر چوپلوسا رو هم بگیریم که گیبه بزنس هم بگیریم با هم قرغیزستان در بریم جمع شیم حتی مردم قرغیز هم گرم میزنن حکومت خودمون بیاین حکومت خودمون گرم زنیم با قرغیزستان وارد شده رفتن شما چی سود میرسون؟ فجان ما مقصدی ما چه مردم بسیارش هرچی میترسن اینم توقع میبرن میزنن من توقع میبرن توق دا میمونن ما مردم وقتی سرجم هسته همه توجیکا سرجم هستن یگان کس یگان گرانیت ما را قپیدن نمیتونه یگان چی هم فقط احتیاط مسکن پسکه برای دیده سن که وضعیت جهانان چقدر مسکه همه خطی
برادر از اینه که یک گروه جمع شود و وارد قرقیزستان ما باید در داخل خود کشور متحد شیم. هیچ کس نمیتواند که جلوی ما را بگیرد. از اینه که یک دسته اوجا بریم نیست ممکنن یک دسته میترسن آخه اکا جان در تاجیکستان میترسن. تاجیکستان نگاه دارن که ایاسپانیا فرشته میویه و بخیزن خطیان فرشته پیتیان فرشته جمع کنن. کام روز در تاجیکستان سنگ میبوره اکا جان. ایم گناه هایی که کده سنگ که در تاجیکستان سنگ میبوره ما میترسیم که همون پدر مادر ما هم تای همون سنگ نمونه بو. قرقیزستان میرین مثلا 100 نفر نه بگذار 1000 نفر هیچ چیز ما به دست نمیاریم برادر. نه اکا جان ما مقصد ما نفهمید جمع شیم. ما جمع شیم انشاءالله سر یه مقصد میاییم. ما هممون جمع شیم سر یه مقصد اوجه میاییم. بینیم که همین توجیگ همه خیلی بینه 20 نفر داره کو یه گرین گفزن میشوه. اگر 5 میلیون 20 میلیون توجیگ در همجا جمع شیم این سال اوز شبست ما رشد میکنیم انشاءالله. تشکر زیاد برادر. ببینید پیشنهادی را که شما کردین آلی برادر اجازت میده پیشنهادی را که شما کردین من باور دارم که مردم قرقیزستان میگفتگی شما اگر بریم در واروخ جمع شیم کار حل خودش نمیآید. هم به این طرف پیروز میشیم هم در تمام این اکا جان واروخ بگوی واروخ دمیریم جمع میشیم. این پرابلم نیست. این توچکه را واروخ بزنیم واروخ ما بولی رد میشم که مثال واروخ میریم قرقیزستان نه. زنده باشید. بله این خیلی خوبتر. برادر بهادر بفرمایید چی گفتنی؟ سلام علیکم آقا جانتلو. سلام علیکم برادر رمضان. سلام علیکم سعید جان کروچ برادرم. همین ها جای برادری پیشنهاد کرد قرغز نامرد بوم 1000 بارا ما گفتگی ما جی میره پیش در همون درن قرغزستان ازبکو را زدن یک بار باش خیر کن این میتینگ نه در درن قرغزستان میمونه. این برادر نمیدونم کجا چیکه من نفهمیدم میره تو او میتینگ نی رو تنشام ته بخینا در کار باشه او بخیر پگاه او چی بره نه پیش کنسول جبرم پلاکات گرم برای نه قصر بزرگ ما را کشتگان ما اپرادات چیکنه که ما نی زرال دگه مای نمرد و زیرو تپشون دای برای انقلاب گازیسا چی گازیسا من نفهمیدم ترا برادر. نه با 1000 آمد با برادران سربازای وطن همه شهر بچهای وطن که امروز خاک زمین ما را محافظت کردن. همه ما متحدیم تا قیمه را ما قطعی 70 دومادش یعنی 70 دومادش قدر یعنی ما امروز خلق خوزه یکم مبارزه را گفتم برادر رمضان که هیچ وقت دایی پیشوای پوک بیمانش نه سپسر نکنند. این مبارزه را خلق خودش کرد. با نو یک گنرال کیش میگن میبخشید برادر جون گنرال تطور این همینه که یک مسئله رو در نظر داشته باشین. یک گنرال یعنی گنرال نوجوان فنای رحمت با پدر و مادر نه گنرال که امروز شب روز درباره خلق نه ببینید برادرو ما از ارتش کشور از کسایی که کار میکردن هر کسی که رفتن واقعا قربانی دادن مبارزه کردن ما برای همشون احسن میگیم. این ارتش ما از یک نفر و از دیگران نیست. این فرق بین سیاست‌های گرفته حکومت و ارتش داریم و اینها باید فرق بگذاریم. به هر حال از اون چند تایی که قربانی شدند و جان دادن از جمله کارمندانی که بگیم همون سربازان وطن بودن. بله برادر اکاتون بعد ما همین چیزا گفتنی با همین سربازای وطن همین شهر بچهای وطن که برادرها التماس پلاکت همین رحمان فنا بگیره نگیرین در براتو پلاکتو نو سربازای وطن مردن کو با نو پلاکتو باید شما پیش برین با بیرق تاجیکستان باید پیش برین. هیچ وقت با پلاکت رحمان فنا گیرین. این آدم در جای پلاکت باشه اونجا اوج جزیر میشوه. بله برادر درست است. من در یک صحبت هم مراجعت کرده حتی گفته بودم که هر کسی از بدخشان باشد از کلاب باشد حصار باشد دوشنبه وابسته هر گروه باشد وقتی که واردی واروخ می شود برای دفاع خاک خود وطن خود می رود همچون تاجیکستانی بریم
و این پیشنهادی که برادر کردن بله خیلی پیشنهاد ارزنده. اون کسایی که جان خود را دادند، خون خود را دادند، بیچاره ها، مادرای اونها غمگین شدن، فرزنداشون یتیم شدن، اونها حق دارن که پلاکت های اونها گرفته بشه و همچون قهرمان. این بهترین پیشنهاد. اگر هر کسی که میرود از اینه که ما پلاکت های دیگر کسا را بگیریم، از قربانی های خودمون را بگیریم، هم روحیه مردم را بلند میکند، هم یک تسلیت به اهل خانواده این قربانی ها میشود و از همه نگاه خوبتر و بهتر است. خیلی پیشنهادی بجا است. کسایی که البته صدا میرسه و میشنوند، بهتر اگر که این کارا را انجام بدهند، فکر میکنیم که از نگاه ملی هم خیلی خوب میشود و خیلی تأثیری بزرگ دارد. خب اینجا یک برادر دیگه به نام سیراج باشد فکر میکنم. نه فرمایید برادر. برادر سیراج محمودov باشد. سیراج محمودov. صدا تا نیست برادر. شاید میکروفون گریه نکرده باشی. خب برادر خارج شد. در اینجا یک برادر دیگه نوشیده است، الکساندر. سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام. اولش به همه برادران، به همه ما که توجیکستان میخوام صلح و امانی، اولش این را میخوام. با برادران واروخی گفتنی هم که باز یک بار دیگر تکرار میکنم که برادران، مادر شما مادر من است. مادر من است. من نمیخوام که اشک مادر من ریزد، برای که مادر شما مادر من است. نمیخوام این رو اشکش ریزد. دیم سوالی که همین برادرانی که دولت را محافظت میکنم، به هوای یک سوال دارم، خصوصا یک سوال دارم که چون که من در تاجیکستان تولد شدگی هستم، بسیار گپای من کوچگی هست، برای که دوستانم تاجیک بودم، باور کنید بسیار کوچگی هست، ادبی گفتن نمیتونم. برای خیلی شیرین است، به ملال صحبت کنید. برای چی دولت یگان پروگرام کرده نمیتوند که قطعی خلق خود صحبت کند که شما سکالتوکا شما چی میخواهید؟ اقلا همی گپای چی گویم غضبناک هم باشد کو، برای چی گفته نمیتوند؟ شما چی میخواهید؟ چی میخواهید؟ یگان تشر ندیدم. من پروگرام کریستان رو تماشا کردم. دوجه کسی که زخمی شدگی است، رانیانی ده، برای وایو پرزیدنت رفت، پریمیر رفت، گوبرناتور رفت، ایش رفت. از توجیکستان هیچ کس نمیره. آیا ما توجیکستان صاحب داریم؟ سگ صاحب دارد. من 4 سگ دارم، من صاحب شم. ما توجیکستان صاحب داریم و فکرم صاحب نداریم. ما یا به صاحبیم. چه میگه که برادرشین سباکی یا اون کس بگردن نمیگیرد. بس سببش در چی است برادر؟ سببش در چی باشد؟ سببش من وز گم میزنم. این سببش ما دموکرات اویلوی داریم. دموکراتی چی نداریم؟ دموکرات اویلوی داریم. مرا ببخشید خیر، من شما را میخواه گپای دغل میزنم، لیکن من چه گویم فکر من همین است که ما دموکرات اویلوی داریم. نه اصلا بگم که دموکرات یا نیست درست‌تر میشود. اویلوی چه فرمان کرد مکورم چی میکنه؟ او چه که اقلا خمون مسلمان حساب میکنیم، میرن مکه و مدینه، میان همه خیلی قدیمه. یگان چلیش نمیشد، یگان چلیش نمیشد. و چیخه که دولت زخمی شد یک بار
رفتن نتونستی زنگ زن بچه چی محتاجه چی دارو. یک برادر زنگ زدم از من به نام الله میگویم به نام خدا. Я вот клянусь Аллахом говорю, просто мне помощь денег. Говорит, у меня, говорит, брат раненый, говорит, он нечем, ну я с ним дружусь. Я говорю, хорошо, я вот сегодня отправил. Деньги требуют, что в больнице лежит солдат, который раненый, деньги требуют. Вот деньги есть, лечения будет. Нету денег, нет. Но я его фамилию, имя не скажу, потому что знаю, беда будет там. Вы простите мне, пожалуйста, я не скажу его. Хотубе не скажу, потому что это мой близкий. بله برادر بسیار زیاد. ما یک چیز رو باید فراموش نکنیم. ببینید برادر و دیگه برادران که هستند، درست است که در اینجا حکومت تاجیکستان پر سر و پا گناهکار است. ما این را هیچ وقت نمیتوانیم انکار کنیم. نه که یک مشکلی در خود ما مردم هم است، ولی چگونه که پیشتر برادر شوکت اینا گفتن ما آدم ها را از آدم ها بود میسازیم و دیگر میسازیم، اونها را به جای میرسونیم که دیگر بلای سری خودمان میشود. این چیز واقعیت دارد. ببینید که ما هیچگاه از حق خودمان طلب نمیکنیم. آیا همون خانواده قربانیانی که جان دادگیان، من تا به حال نشنیدم که یکیش طلب کند که چرا خونبه های اون را آورده نمیدهند، چرا حکومت تاجیکستان از هر جایی که باشد به تسلیت اونها نمیروند. وقتی که ما طلب نمیکنیم، دیگر از یک حکومتی که پروای خلق خودش ندارد، پروای ملت خودش ندارد، دیگر چی امید است؟ از همین خاطر هر قدر اگر طلب کنیم، از حقوق خودمون دفاع کنیم، باور کنید دانسته باشید که آسته آسته به طلبات ما و شما خواه نخواه جواب میدهند. اما بخشش باشد، من یک مثال میارم، این را نمیخوام برای ملت تاجیک در عموم. همین خر، همه خر میدونید، وقتی که خر رو ادیر صحرا میبرید در بالایش 2 تا درزه هیزم موندی قرار استاد، با 2 تای دیگه میمونی. اگر قرار استاد ماندن میگیرید، اما وقتی دیدی که بی طاقت شید کمش میکنید. من عذر میخوام از این مثال آوردگیم. ظالم هم وقتی که بالا یک از ظلم میکنه میبیند که خاموشی زیاد انجام دادن میگیره. وقتی دیدی که اعتراض میکنی، از حق خودت میخوایی دفاع کنی، پس دیگر استاد از اون ظلم و ستم از اینایی که داره حتما دست میکشه. به همین خاطر ملت ما باید یک کمتر بیدار شود، باید حق و حقوق خودش رو کمتر بشناسد. باور کنید علمای جامعه شناسی میگن که در هر ملت از 110% یا 7%ش بیدار شود، هیچ کس بالای اون ملت ظلم و ستم کرده نمیتونه. این معنای را دارد که ملت ما تقریبا همه در خواب گرانیم. پس برای اینه که یک کمتر اینها جای خودشون رو بیاورد و حکومت احساس کند و بیاد این کارا رو انجام بدهد، باید یک کار مردم بکند، از حقوق خودشان آگاه باشند. خب در اینجا کی از برادر رمضان باشد؟ برادر رمضان اگر گفتنی داشته باشه بفرمایید. خب بوری دیگه سلام علیکم. صدای من خوب میرود؟ بله بله صدایتون خوب است. خب اینجا برادر بهادر جان، من قطعی شما میخواستم وای کردن که ما همین چیون پرابلم ما را برادر بهادر جان خوب میدونن، مثل من چخه همین سخنهای من هم برادر میگوید. قطعی شما میخواستم وای کردن برادر چیکار کنیم؟ اگر که وای کردیم بیا نمبر منو بگیرین یا من نمبر شما را همیرا خودمون یگان چه ارگانیزovat کنیم. با بوی هر که نشویم ایدوری گپ زده نگردن. امروز وقت پرابلم است، پرابلم را میخوابیم کاروچا که نویسه نمبر مرا در افیر من میگم +1. برادر که در تکنیکا باشن خواهش نامشون نوشته روان کنن. نه در همینجا میگم بنویسم، مشکل نیست. کسی میخواد زنگ بزنه قطعی شما ملاقات میکنیم، همه را اینفورماسیون من دارم، چی ویدیو چی دو همش میپرتون بچه‌ها چی در کارای همین سال 2000 سال کرده. برای همین نویسیم برادر بهادر +1 685
377 009 پلوس 1 685 377 009 تلگرام واتساپ می دارد برای نمیره یک روزه که وقتی مشکلی است سر میکنیم حال میکنیم میره تکرار که میکروفون ده گرام کنه تکرار کنه اکا جون که ما نمیشنم شما پلوس 1 685 377 00 00 با چند؟ 9 9 9 009 009 اولش پلوس چند بود؟ پلوس 1 خب تشکر پلوس 1 نه 3 1 پلوس 1 نه 3 1 پلوس 1 31 خوب برادر که میتونه انفورماسیون بردم برای بگذاره ممکنه خیلی بینه قرغیزو چه اکتیو کار کردیسم ما هم دوام میتیم خیلی تیمای رحمانوف آینده در پیش هسته برادرو من برام که با خمزه کوربان سلوان نگهبان تا باشه قاضی ما رمضان جان پیش گفتم باید برادرانی که اکای جنتلو یک مینوت همین برادرانی در همین سنت پترزبورگ یا در مسکو همین یک کورکن بیای همه کسا جمع شیم یکون کسی باشه در کنسولانی بیای نه کنسولانی یک کورکن یوردم کنه ما که ما اینفورماسیون همین چیز ما نکنیم باید ما را جمع کنه و یک چیز کنه پلاکت چکنه ما بریم در همین پیش کنسولی نامردا اوج قرغیزادا اوج برآمد کنه که نگاه کنه چه خیلی مسترجمیم یا تری نامردیشون قید دوگا نمیرم باید بفهمن که ایجادن ما هستیم در لوکای جنگ اطلاعاتی بگن میریم در دیگر شان میگن میریم یک کورتنن که شما در سر بیان ایجوسا تشکر زیاد خیلی سخن جالب گفتین کوشش کنید کاری که میشود انا متحد باشین با یک جایگی کنید انشالله هیچ ضرر انشالله به شما نمیرسه خب در اینجا یک نفر دیگه است سخنهای مهم برادر رمضان خدا نگهبانتان باشه برادر سخنهای مهم کسی باشه بفرمایید السلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله ما درباره کمبودی‌های مملکت سخن گفتیم درباره چی پرابلمی بود گفتیم من که باید روحی همین کمبودی‌ها رو درباره که چی باید کرد در آینده من چی گفتنیم آیا شویر میگم من از بیگانگان هرگز ننالم به من هر چی کرد این آشنا کرد برای بهبودی دولت برای که دولت در نزد دیگر مملکت دیگر با قدر باشد ملت با قدر باشد باید از درون آغاز کرد دیگرگونی رو از درون شروع کرد همین خیر است برادر اگر دایتون باشد پیش اهمی سالهای 90 ملت توجیک با خودش یک قدر داشت حتی همون ستالین هم همون دیگر رهبرانی بودن که درباره توجیک ها سخنهای خوب میگفتن از قرغیزا فرق دارن از دیگر ملت ها فرق دارن انا چی سبب است که بعد همین سالهای 90 ما توجیک قدر نداریم دیگه در دگام جو قدر نداریم باید درباره همین فکر کنیم درباره همین فکر کنیم که چرا بعد همین سالهای 90 همین کمبودی ها شد که یگام ملت ما را چه فهمونو همچون ملتی ترقی کرده یا همچون ملتی چیز گویم اعتراف نمیکند یا دمی روسیه فرض کنیم بگیم که نیروسکی میگن چورکا میگن یا وهو کزو سلام علیکم که ما جواب دیم آلی سخنش را تمام کنم انا برای همین مقصد من چه مقصد کوتاه کداگا میزنم مقصد من میگی بیو برادرام مقصد همین پروموی فیلم مقصد همین پریس کانفرنس مقصد همین که ما باید یک کار کنیم همین خلاصه برادر نه که ما از دوریش کار نمیتونیم باید از درون هم کار کنیم پیشنهادم همینه که جمع شوید همجا همه کسا از درون ایواز کنیم وقتی در مملکت یک دیگرگونی شد از درون البته که همین دیگرگونی با بیرون هم
تاثیر میکنه. مثلا در بیرون هم یک مثلا دیگرگونی نو میشه که همه ملت یا همه دولت پیشروی کرد. بله. سلام باشه. خب برادر که چه گفتنی بود بفرمایید برادر، گفتین جواب دارین. سلام علیکم و بار دیگر رحمت الله. همین سوال این برادر رو من جواب میتونم با یک دوست خانه دیگر دارم. برای اینکه این همون بعض دوملاهای با چی سبب ما رو گنده میبینن، با چی سبب ما چور کشیدن امروز در آسیا، با چی سبب ما رو اونوزید کردن، اینو پس زدن. با همون سببه که پیشواهایی که برو آمدن خودشان عالم گرفتن، برو آمدن داد از وارثان پیامبر گفته لاف زدن، امروز ویا وارث نیستن، امروز ویا همش چاپلوس شدگی هستن. وقتی یک جوان سخن کرد، وقتی یک جوان سر بالا کرد ویا همچون عالم این جوان رو نگذاشتن که سخنش رو گوید، نگذاشتن که باید قیام کنن. ویا ملاهای شدن که ملاهای دیگه کوسه شدن، ویا فقط فکر شکمای خودشون کردن. ویا نگفتن که این ملت صاحب دارد، این ملت باید همون ملت باشد که امام بخاری بود، یک دیگر ها بودن. این خیلی فکر نکردن، فکر شکمای خودشون کردن. امروز انمی ملت یک سبب از همه بالاترینه که این ملت به این حال رسیده است، انمی دوملاهای شکم پرست و شکم چرانه که نام دارن در تاجیکستان. اگر گوید نادرست است من اثبات میکنم. ببینیم همه بالای اکا جان میبخشی، اکا جان همین دوملا همین کلغه رحمان فر، او دوملا کلغه رحمان فر دیگه یکم کسی نیست. گوش که اکا گوش یک دقیقه مرا گوش کنید. همین دوملاها وقتی هر یک توشان صحبت میکنن، شما اگر دیدگی باشید میگن که ما پیروان رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما میراث پیامبریم. همین گونه سخن میکنن یا نمیکنن؟ خب وقتی میراث پیامبر صلی الله علیه و سلم باشه، جان تو از جان پیامبر صلی الله علیه و سلم بالاتر ارزش دارد، یا که از عمر ابن خطاب یا که از خالد ابن ولید از اونها بالاتر ارزش دارد. چرا حقیقت حال را نمیگوید به مردم؟ چرا اون چیزی که در اصل در دین هست نمیگوید به مردم؟ مردم را چی بلای بسر مردم اومد؟ از پشت همین دوملاها اومد. والله قسم از پشت همین اومد. من خودم یکی از همین دوده شدگان به همین دوملاها بودم که وقتی که یک کس همین دوملاها را تنقید میکرد، چی میکرد، من غضب میکردم، خودش جنگ میکردم. وقتی خودم دو دوشنبه اومدم دیدم، من دیگر باور کنید که دیگر همه چیزی که فکر میکردم خطا بود گفته دیگر شونه نگفتم. برای که اینها چیزی که میکنن، چیزی که میگوین اون رو نمیکنن. والله قسم از 50% زیاد نمیکنن گفتگی گپ شاکا. باور کنید این گپ من. بله این قبول است که یک عالم باشد، دوملا باشد، یک گپ میگوید نمیکند، این دیگه مسئله است. اما اینجا مسئله ملت میروند. مسئله که چرا همه این مشکلات ها برای ملت میروند. اگر گوش کنید همین سوال شما رو هم جواب میدم. وقتی که این همین حاجی میرزا روسیه اومد، اول نگفت که همین در قفای همین گروه ها نخیزید، باید میگفت که نه نکنه، مردم باید پیشوا خودشون وقتی گفتن باید مردم از قفای باید سبب میشن که مردم از این قیام کردن از این گپ‌ها دیگر. برادر ببینید، من درباره حاجی میرزا اینا نمیخوام صحبت کنم، زیرا اونها قدر امکان از نگاه دینی خدمت خودشون کردن. بگذار یک نفر از نگاه سیاسی بگوید که من عضو این حزب نیستم یا دیگر حزب قبول ندارم، این برای هیچ مشکلات نیست. ما خیلی از دوملاهای داریم که بیچاره‌ها را زندانی کردن، محکم کردن، از سر منبرها گرفتن، دور کردن. این مشکلات ملت نباید بر سر روحانی‌ها و دیگرها بر کنیم. کسی که برادر که پیشتر گفت که چرا ملت تاجیک تا سالهای 90 این گونه نبود. من خودم یاد دارم سالهای 92 همین خیلی در روسیه بودم. تاجیک خیلی قدر داشت، خیلی قیمت داشت، هیچ کس رو هیچ گفته نمیتونست. حتی یا تاجیک در راه میرفت دیگران میگریختن. بله این بعد سالهای 95 دیگر شد که فعلا تاجیک رو میدزدن، میکشن، میسوزونن. این نیست. از نگاه من به هر حال اون دوملاهایی که خب دین را فروختن، واقعا
خیانت کردن دیگر اون جای خودش است، اما همه اشعار را نمی شود که برادر این بها را بدهیم، زیرا خیلی از اونها تلاش هم میکنن، زحمت هم میکشن. همشون را من در نظر ندارم، لیکن بسیارترشون همین گونه هستن برادر، باور کنید. نه من این رو قبول دارم. من از جمله خیلی دامله ها را در تاجیکستان میدونم که رحمانوف میگفت که اولی الامر است. خب من اصلا قبول ندارم که اون اولی الامر باشد. خیلی از دامله ها را میدونم که میگویند اگر ضد رحمانوف خروج کنی، میتینگ کنی، این گناه است، خروج به پادشاه دیگر. اینا رو من اصلا قبول ندارم. این مخالف دین مبین اسلام است. یعنی که شاید بنام داملا باشن یک قسمش، اما واقعی نه. خب برادر اگر که با صحبت داشته باشین اینجا باشین، در اینجا یک برادر خیلی پیشتر وارد شدگی با او سخن بتیم، بعد با میگذاریم به یک نفر دیگر رو به خواهر. برادر کابل نویسگی است اگر در اینجا خطا نکنم، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم سلام. همینجا فقط همین خدمون همین کمبودی یا دیگر هم میگیم. کمبودی را گفتن در کور نیست، فقط هم پریود جورایی بود میگن عروج. همین جامعه جهانیش هم دروغه. کدامی هم اومد تاجیکستان اینا دربارش استاد. اینا شما میگن که نه همونجا پیشنهاد کنین و خیلی هم ویدیو داریم، پیشنهاد کنین. هم رمضان بسیار گپای زور گفتم، من گوش میکنم، هم را گپ زنش اینا یکای بودورم. خیلی بسیاری حالتو در خطا میکنه که همه اون نه که ما باید پاس نریم، فقط پریود. بله سلامت باشید. این گپای پرابلمای دولت های یکمش گفتن در کار نیست. او وقتی پرابلم دولت نیست، پرابلم واروخ های. این پیشنهاد شما را من شخصا قبول دارم، ولی من حتی در یک سخن هم گفتم که ما فعلا چی مشکلاتی که داخلی داریم با حکومت تر کنیم، مثلا مسئله ملت های دولت های ترجمه بشیم. این را قبول دارم، اما ببین برادر بعضی مشکلات های هست که حتی در همین مثلا حکومت کشور کمبودی میکنه داخل بالای همین. مشکلی در این است دیگر کمبودی را برادر ما خودمون میکنیم. ما در همون داخل همه مردم که میخیزه گپ میزنه، باید انا همون جاده باید گپ زدن در کار. مثال ای دور هم چند خری گپ میزنیم، او گپای خوب هم میزنیم، نه که مقصد با فکری سرجمی در مثال گپا را باید ریزنهوجی نگیم، فقط وجود هم پریود هم تو بیشکه کمه گیریم، ما تاری زد خود نمیریم. مون جامعه جهانی گناهگار میکنه، چیزی میگه گفتم بگیره. چی باید کسال همو زدن، نیمی مردم اکشتن در همون تریتور در گرانیسا، همون چیزا را میدیدین، چی باید همون چیزا را جامعه جهانی در پیشنهاد نکردین؟ انمی مشکلی سری انمین است. ما همین را میگیم که چرا ما اگر قدر امکان حکومت کشور این قدر ظلم و ستمی که در مرز بالای تاجیکا شده باید پیشکش کند، باید این در جنگ اطلاعاتی باید شکست نخوریم. آخی همه گوش که برادر بیست انا میجاش در بیست آخی اینا حکمت همو را پیشنهاد نکرد. اینا حاج اینا مثال خدمو گپ زد استیم که کمبودی را چی با خدمو پیشنهاد نمیکنیم؟ بله درست است، پیشنهادتون خیلی بجای. ما هم با بعضی هم برادرایی که در همین کارا هست همین را خوب نصیحت کردیم که باید از پشت همین کار شیم، بگذار که حکومت نکنه. ما لااقل خودمان با زبانهای گوناگون، رسانه‌هایی که داریم، سایت‌هایی که در بیرون داریم، باید از پشت این کار شوم. من به این پیشنهاد قبول دارم. ما همین چیزا را همین برنامه را نگاه میکنیم، تماشا میکنیم، گوش میکنیم. همون سالمون بچه کلوب با چند بار همین مثال تاری بایا روی تاری پاس میزنه. ما گفتمش که خیلی پاس نزن مردم کلوبا. ما این همین قرغزا هم گوش کنن ما را به نام پروردگار قسم میگم تونم بیشکه کمی زنه میریم جامعه جهانیمون بکشم را کدامش میویم. ما خیلی زد خود نداریم، میریم پریود. ما قطعی هم ملت هستیم، زنده باشید هستیم. بفهمه قرغزش میفهمه، کدام ملتش میفهمه. به نام پروردگار قسم تونم بیشکه که میزنه میگیریم. هم کدام قرغزش پیش میاد کلاش گاوری میگیریم. خیلی نه ما جامعه جهانی ایدستش
جامعه جهانی گپ میزنه چی باید همه قسول کشتن مردم ما را در اونجا چی با خب جامعه جهانی حاجی مثلا جامعه جهانی میگن چی با امور جامعه جهانی هیچی نگو برای که ما آنم را آشکار نکردیم مشکلی در همین است که آخی آن همی کمبودی مخالفه های آخی کمبودی هم دولت های هم های مخالفه کمبودی هم های جامعه هم تاجیکستان های باید پیشنهاد کنیم باید بگیم ما شخصا اطلاعات کافی نداریم زیرا در خارجیم یا کدام مخالف نزدیک دور باشد اطلاعات کافی ندارد اما حکومت که مسئولیت رو دارد در همون جا هست مسئولاش هست اونا اطلاعات کافی دارن اگر اونا اطلاعات بگیرن پیشکش کنن این قدر کشتن این قدر زخمی کردن همین رو امان وقتی صحبت کردیم آغاز تیرپرانی از طرف اونها شد یعنی خیلی وضعیت تغییر میدهد که گفتن حکومت قرقیزستان گناهکار است و باید جواب بدهد این خودش خیلی گپ است یعنی بین مدت 5 روز همین رامان نگفته نه اگه گوش کاکا حاجی بخشش گوش که 1 دقیقه حاجی در همین جا فقط گپ میزنن چی با ایمالی را همون میگه چی نکرد چینم داره نه گپ نمیزنه چی با نمو مرده‌ها را ناموش نمیگیرن خیلی مردن اخی مورا میگیرن و وقت سوالش میان ناموشون قهرمان میگن نه که حاجی با ما دباری مردم باشیم که اخی ما باید گپ زنیم بخیزیم جامعه جهانی را این شما مثال مردم مثال اروپا را ما دیدگی نیستیم شما هستین همون چیزای بین المللی همون جا هستید بکنین پیشنهاد برام بیاین تاجیکستان اینا ببینن اخی واقعا پیشنهاد شما برادر پرا با جای من خواهش میکنم برادرایی که در همینجا باشن از مخالفینی که در همینجا باشن این پیشنهاد جدی به نظر بگیرن بگذار اگر که حکومت نکرد چرا ما نکنیم ملت هم کدن در کار ای همه خوبش همه ما گوش میکنم همش پیگیری میکنم چی با همه شورا بی زفر گپ میزنه او زود گپ میزنه مویدین کبیر گپ میزنه او زود کی همه گپ تاری توچکش هم میگه همه در وقتای انم خیلی که خلق در احساسات های باید انم روحبارو خودشون گپ زنن که یک گپی خطا خلق لبای طرف میبره ما حاج ایدور استودیم دولت خودمون گناهکار قدسیم گفتیم که حکومت ما گناهکاره حکومت کیه حکومت هم ما و تیم هم ما مردم توجیکیم خودمون چی به گناهکار میکنیم امدو برادر کبو تو برادر ما هیچ وقت ایس گوش که برادر جو ما هیچ وقت سربازای وطن گناهکار نمیکنیم حکومت مون گناهکار نمیکنه تو قضیه رحمان فکر با 4 روز دای کرده بود همه دلا دکمنش میکرد خلق میخیزن کنسولو یا در قطار میمون که نگاه که کی بینوات اینجا نه گوش که برادر امی جنگا باید تاری اتکری تا نگو که ما خسته ما میخیزیم ما تاری همه جنگ دیدی که نمی زدن عطفه چه گرفت این 100 سال برای قرقیز باید درس باشه که نکنه میکوره یه جای دیگه جای قانون دروغ همه اروپا هم از دروغ منفیتی خودش نگاه میکنه لوبای امریکاش روسیاش هم همش منفیتی خودش نگاه میکنه یگون تایو در خوبی موت نیست یگون تاش بله یک تاش هم مثال بیارین هم یک تیمور هم مثال بیارین این هم کرباخ گرفتن اومده هم شرکت خارجی در کرباخ مو پادش که این هم یک کونیش او یا جویش گرفته 50 اینا کور کستن یگون تای همو با منفیت ملت مو نیست شما نایجوش هم یا بر بسیم فکر کنین این چیز است من وقتی که مسئله قوم بگن یا دیگر رو گفتن که تاجیک کمک میکنه و دیگر اصلا قبول ندارم تا ما خودمون نسازیم حفظ نکنیم دفاع نکنیم هیچ کس پروای ما رو ندارد این چیز قبول است اما در اینه که بعضی مشکلات ها کمبودی که وابسته به حکومت میگن اینا هم برادران میبینن که دیگه در دل مسائل مهمه که پیشکش مردم نمیکنن بعد واقعا این چیزها سر میزنند حکومت کشور اگر هر چیزها را سری وقت پیشکش مردم و ژورنالیست ها و دیگه کند فکر میکنیم که کار پیش میرود به هر حال تشکر زیاد از شما برادر در اینجا یک برادر دیگر یک خواهر بود به فکر مالی رفت نمیدونم همه یک گپ دیگه دارم میگم میبرم همه یک گپ دیگه ما بگو میبرم
ما همه که گفتانیم که همه اونش هم منفیت نگاه میکنه چی با ما هم آیا هم سولوی پیش میدونه سمرقند بخوره آیا ما داج زایاولن 300 بار هم با می فهمیدگی ما هم حکمت نایسوندگی چی من نمیاد بتن سمرقند بخوره برای این هم تاریخ خپیم ما باید زاد خود نزنیم بیا ببینه حقیقت ای پیش بی مثال دای تیلود مورا گناگور کسان ما گناگور نیستیم ما بیا او گناگور کنه با اطلاعات گناگور بیا پیش ببینه حادثه را ببینه مرزی ما را جدا کنه بتا او قدر چیان بیا مرزی ما را جدا کنه بتا وقتی مرزی ما جدا شد معین شد بعد یعنی او ما که زدیم بعد بیا ما را گناگور کنه. تشکر زیاد برادر انشالله فکراتون رسید. به هر حال اینجا یک برادر اجازه گرفتن صحبت میکنیم فعلا باز خارج شدن. برادر ابو موسی فرمایید. صداتون است برادر ابو موسی؟ السلام علیکم اکای جناتلو تای بهادر. بله صداتون هست. من یک شیء خواستم قاید کنم درباره همین دین رو امروز هم موضوع درباره چه راست گفتم نه کور برآمدم در ویدیو در اومدم درباره همین برادر کلوب میگم که ایو کی وقتی اخیر به حد گذرونده است به سر هر چی پنجه نرم میکنن به هر چی گپ میزنن برادر سلمان ای در موضوع میش کار گپ نمیتیان مثلا کرونا خوبه برای یک آدم سیاستمداری نمیگه باید هر یک انسان وقتی حرفش گپ بزنه نباید به سر هر یک چی هم موقع چیزی هست در اون برنامه گپ بزنن بر سر هر یک چی پنجه نر کردن هم خوب نیست. مثلا اوزین برادر کی گفت کی مثلا سلمان خفگی کرد سرانوز سلمان هم بسیار وقت هر چی میزنن مثلا یه خوب نیست یک فکر شخصی خدمت فعلا شاید اون صحبتی که آنلاینی ها داره در دیگه جا باشد من خبردار نیستم. نه فهمو نه برادر برای تو چی نکردم اینجا برای تو مثلا یگون عرض دادم کم فکر خدمت برای برادر گفتم فقط یک چیز میخوام بگم که از نگاه من شخصا خودم از کلابم از دنگره این برادر شاید از بدن یک نفر از حصار یک نفر از صبح برای من شخصا برای که ما هستیم در یک حزب دیگر تاجیک بودن مسلمان بودن مهم است. مسلمان پیش همه مسلمان بودن بله برای من فرق نمیکنه مسلمان بودن پیش همه. بعد درباره همین مرز گفتنیم که انا مرز برای حل کنش به فکر شخصی من حل و مشیدنیه برای چی به خاطر اینه که قسمی که مثلا زمینای ما در طرف قرقیزستان موندگی ما راضی نیستیم ما میخوایم و برگردونن این انا برادرای قرقیز هم در راضی نیستن نمیخواهن مقصد ایرا بگردونن. خب فقط یک راه ما داریم که در همین مقصد حیاتای همین بین المللی و اون اول ما فقط دکزات کنیم زمینو را چخیلی است مثلا خطر نشوندیم دکزات کنیم همه را اثبات کنیم نه که متاسفانه با یک جنگ دیگه چی هم بیولی برادر میگه سمرقند برای ما نمیگردونن قوت در کار مثل همین آذربایجان و ارمن میمونه اول در همه جا دکزات کرد اثبات کرد که زمین خچای بعد با زوری قطع گرفت تمام میشه که چی نگو مرد همین تو دولت ما هم بتونه که مثلا عرض داد کنه اول در اون و در همه قانونی قطعی اینو به خوبی تا نمیگردونن با هیچ با کاغذ قلم قطعی نمیگردونن زمین در دست بیاره بتیه به همین خاطر با یک انا چند تا نگه با متاسفانه شاید که چی شود چند آدم میگه تلف شود بعد زمین رو با بگیریم قوت زوری قطعی بعد این دفعه تین میشود دیگه یگان راه دیگه مسئله ایتری نمیبینم اول مصلحت اگر 100 آدم میگه رمون برای مصلحت این کار حل نمیشدنیه در این طول 30 ساله که مسئله دویس کم برای چی برای طرف تاجیکستان هم راضی نیست طرف قرقیزستان هم راضی نیست هیچ محل نمیخوام قرقیزستان زمینایی که گرفته است مفت قروض و بگردن بتیه هیچ محل نمیخواد ایران به همین خاطر اول نیک یک کار که بله در همین مقصد کاغذها و کاغذ قلم هم را پیشنهاد کنه برای مقصد چی دولت روسیه باشه چی اون باشه تا کدام هیئتایی که نباشه مثلا همین هیئتای داخلدار باید اول کاغذ فکت دلیل کذات کنه بعد یک قوت گازوری با یک می مناقشه گم میشه و باز بینه میگیره به این هیچ محل نمیگردونه قصبینو رو نمیتیه نه سمرقند بخاراتن دیگه و قند گفتن دانشری نمیشه که قند هم نمیتیه یکی متاسفانه یک خیال میکنیم با یک سرزنش یک چیگه میشه یا بخوای گروخ میتیه البته امروز تماشا کنم
برای طرف قرقیزستان هم قینه باور که مدرا رو میبینی اشک میریزن، چی قرقیزستان باشه چی طرف خودمون باشه، برای همه مردم عادی به حد قینه وزنینه. دیروز یک برادر اینجا صحبت کرد، من درباره مردم قرقیزستان چی گفتنی ندارم، گفت که کمبودی بیشتر از جانب حکومت شونه. حتی در همین برنامه یک برادر از همون خواجه اعلی و از همون وارخ بودن که اون مردمی که آمده در سرحدی خانه کردگان زمین گرفتگان آمدن بروند، اما گفت حکومت قرقیزستان ایرا نمیخواهد که صورت بگیره. گوش کردم میره برادر عزیز، من اینا گوش کردم، اما او برادر گوش کردم دینه بدی برنامه امروز ندیمش دینه برنامه گوش کردم. آخه من چی گفته هستم؟ دولت هیچ کس نمیخواد یک آدمی انسانی که به قدر زمین میرسه، انسان همون وقتی که 30 سال بالا میره بعد میفهمی هیچ محل نمیفورد که زمین بوتی، کی میفورد که زمین بوتی؟ اگر طاعت راموز قرقیزا بیاد تاجیکستان شاید قبول شو کنن، پاسپورتشون زندگی کنن، نیکی زمین در اختیار دیگه کسی محل نمیته، هیچ کنه نمیته کرونا میکنه. و ما برای همین گفته هستم که برای به جنگ نمیشه و نیکی کاغذ قلم اول در کزات کنم خریطه براست که خواستور خوب نمیدونم خریطه را مقصد همون که هست توجیه که هست حقی مقصد باید برای در حیاتای همین بین المللی اثبات کنه که همین زمینی ما های. وقتی که وایو قبول کردن بالای مثال قرقیزستان فشار آوردن قبول کی نکرد، بعد یک مناقشه میشه و نمیتونه گمی آذربایجان ارمنیش یک مناقشه میشه و با چند کس دیگر طلب اینه که زمین نمیتونی که بگیریم، همین قرار داره. کشورهای دیگر هم البته همه منفعتی خودشون میبینه در اینجا. همین کاری که 2 روز 3 روز بعد رخ داد، وقتی که حکومت یا بگیم که بیشتر مردم مبارزای ما و شماست سرحدبانامون وقتی که عکس العمل جوابی دادن، این خیلی و دیگر کرد. اگر در این پاستای خودشون باشن از دست نتن، باوری دارم که خیلی کار روی حل خودش بیاد. اما اگر کمی عقب نشینی کنن خدای نخواسته بعد با خیلی ضربه سخت میشه. قرقیزستان هیچ محل قواش برای که دولت ما 3 باشی 6 باشی دولت علی شد و استقلالیت هم طاعت را همش پول صرف میشه و قوت مسد هیچ حال نداره سر و سر با تاجیکستان. و امروز هم نگاه کردم خیلی خوب برای پرونده جنایی هم شکایدن طرف قرقیزستان یکون عکس العمل هم نشون داد. می خیلی واضح بوده مسد همه کار میشه و حل میشه و ان شاء الله. بله اگر در حالتی که همه یک جای کار کنن متحد شوند و سربازا واقعا وظیفه سربازیشون انجام بدن و حکومت وظیفه حکومتیشه، باور دارم که کار به منفعت ملت و سرزمین خودمون حل میشه. تشکر زیاد برادر، اگر با صحبت کردنی باشید ان شاء الله ما با دیگر برادر نوبت میتیم. سلامت باشی روزتون مبارک برای همتون. مال در خانه الله باشه. خیلی ما دورتر بریم ان شاء الله با تماشاتون بکنیم. چیزی که شید با قبول می‌کردیم می‌داریم ان شاء الله. در خانه الله باشه. خب خب الله نگهدار شما باشه. خورش نیکو چه خیلی خورش میشه. برادر علی جان گفتنی داشته باشید بفرمایید. السلام علیکم. بار دیگر برادر یک سخن کنم. انا از اسلام دفاع میکنیم و برای چی یک تد آدمو یک تد سخن نکردیم با هم خواهر بود اپا بود نگفتیم که اپای خواهری سر قورت میکنی سر لیچ در اینجا در پیش مردکو یا کامرا تا بکش سخن کن یا اینجا جای تو نیست یا جای شما نیست. برای چی یک تد سخن نمیکنین؟ برای چی شما اول ناموس اختون ای زمین نمیورداریم بعد دفاع از دیگه آدمو کنین؟ ناموس اخمون بیا اول ورداریم از زمین تا تاریخ ما توزیع کنیم بعد دفاع کنیم. برای چی تو سخن نمیکنین که اپای خواهر اینجا جایت نه سر لیچ یا که یگون سرت یگون چی بند؟ برای چی سخن همه تو مردکی کلونه که اونا شبیه چرچشما نگاه دارد با پشت زاگی. برادر اجازت باشد یک دقیقه برادر یا خیلی دیگر در این کامنتر عروس بازی که است با خدا الو سخنتون قطع شد برادر، من نمیشنوم دیگران میشنون یا نه؟ الو بله سخن دست. انا یا خیلی گاش میگم در این کامنتر عروس بازی دوران یا خیلی گاش گپی مرا میشنون 1001 تا لعنت به ما میفرستن. ما گفتنی هستم که کدام مرا دشنام میکنن منم هم تو نه که خدا اگه حفظ کنم والله نمیدونم وقت شما چیکار کنم. برادر گپی حق میشنویم برای چی مرا دشنام میکنین؟
وقتی که از اسلام صحبت میکنین کسی که شما را دستنام کرد همتون نگن به خدا بسپرین شه. یک. دوم این که من اون خواهر رو نو دیدم یا پیش از من برادر شوکت نو دید یا دیگر رو من نیم ساعت در آنجا ایستادم خواهرم اکا نیم ساعت ایستادم اجداد کرد بگذار چند تا ایستاده باشه من نمیتوانم این خواهر یک بار گناهگار کنم از نگاه اسلام. اگر وقتی که اسلام میخوایم اون خواهر باید من بفهمونم تعلیم بدم فرضیت حجاب بگم دیگرش بگم. هر وقتی که قبول نکرد بعد رفت او خواهر بیچاره خبر نیست رفت آگاه نیست رفت فرضیت حجاب ندونم. به همین خاطر برادر جان اکا جان وای آگاه نیست که شما آگاه این که گن که اینجا جای شما نه سرلیش نبرین التماس کامراتون کشین زن کو خواهر اون اپا خواهر مومشه اکو مجبوری نیست یک باره نمیتونیم یک خواهر لااقل شجاعت پیدا کرده سخن خودش میکنه بگذار به اون منبر بتین. این مسئله حجاب و دیگرایی که هست فرضای الهی هست این انشالله با کار دعوت و اینا هست. به همین خاطر برادر ما دفاع از ریش از سطر میکنیم همین خلاص ده. بله انا برای چی نمیگن که خواهر جان اینجا جای شما نیست سر لیچ خطر کامera تکوش اینجا مرد هستن. همون خواهر زید حجاب صحبت کرده که ما اول بسیم قطعی داریم مثلا صحبت زید حجاب نه سر لیچ 1001 آدم تماشاش دارد برای چی یک بار سخن نمیکنی؟ رفتو نمیدونم تو بیچاره نمیدونه بی خبره اسلام دوره خبر نداره. وظیفه ما و شما که باید او را دعوت کنیم باید بفهمونیم. السلام علیکم اکای جنت الله. علیکم السلام. یا 2 منوت یا سخن گویم بعد برام تو که حکومت تاجیکستان نو نکنیم رنگ نای سفرعلی باری همین خیلی رو ایبای نبریم تاجیکستان آباد نمیشود. در جای فکر میشتت هم نکنه سمرقند بخورو را فهمیده تو که حکومت علیش نشود حکومت جدید نبیا تاجیکستان آباد نمیشود. حالاتون با خدا سفرعلی را دیگه راه نتین این یک کروچ ترسیده حکومت را جقیده است که اگر مبارز باشی یکی باری برو مبارزی که ترا مجبور نکرده هیچ کا. من برادر یک ایده دارم بگذار حکومتی است مخالف است یک نفری که اصلا به اینش که بیا بگذاریم هر کس سخنش بگه آزاد میشنویم چی میگه. خوب رفت یک نفر دوست میدارم خوب دیگه او کار خودش یک نفر دیگه ما بگذاریم صحبت مونو بکنیم قدر امکان خطایامون اصلاح کنیم. اکا جان ما مبارزه ما رو مجبور نکرده هیچگاه اینجا برو گفته ما مبارزه بردستم زیدی ظالم. بله این سفرعلی برآمده ایتمیگا صبر طاقت نداری برا دفش واقعا برنامه که آدم جمع که برا یگون میتینگ میکنی چیکار میکنی قدم میگی. نه برادرها تحمل صحبت یکدیگر را داشته باشین خواهش تحمل صحبت او خزی اما ایدئولوژی خودش آورده اینجا گفته است اوخی ما اینجا با منفعت مردم با منفعت ملت با منفعت تاجیکستان با منفعت دولت گپ زده است. بگذار بگم ما قبول نمیکنیم که هر کس میفهمه که واقعیت چیه. پیش انا سخن شونه نگیره هر کس فکر نظرش بگه خوبه. خب اینجا یک برادر دیگه به نام به یتیم او گذاشتگی یتیم او بمونی. سلام علیکم برادران خوب است تنشون همون سفرعلی بگو که بخشی برادران میدارد مدیره تو رو اکای فرهاد رو وارد کنین در امریکا اکای فرهاد اودینایف رو زیرا نیتی صحبت کردن دارد خواهش وارد کنین. مرحمت برادر یتیم همون با همون سفرعلی گفتنی بدون که اوخه گوش کنیده برادر یک خلاش میدراین عموما نه سوادی این طرف دارن نه اون طرف حرف میزنن یک حرف میزنن که سری آدم را ویرون میکنن فکر نمیکنن که اینجا در برنامه 150,000 10,000 آدم تماشای منتظر یک سخنی هست که به فایده ملت باشد. میخزه یک حجاب مقصد وای میکنه بهانه کرده سری مردم تاب میتن. این یک چخل گویم منبر آزاده است میتواند هر کی درآید از حقوق خودش دفاع کند خو خریستیان است مسلمان است دیگر است یکمش دیومش این که به همه معلوم است که مبارزه و مقصد اونونه که
امروز بازی حکومت این رحمان و فضل یا فقط اسلام رو نمیخواهند یا آزادی ملت رو میخواهند. یک دولت آزاد میخواهند که هر کی تواند در هر کجا پای خود رو گذارد، نه که مقصد اسلام فقط نمیخواهند اسلام رو. البته که در برابر این از اسلام هم وایش که مقصد میخواهد نماز خواند بعد میتواند نماز خواند. بله. و اون برادر برآمد وای گفت که ما باید که سمرقند و بخارا گیریم. نه حولانه نشه، ولی همین شکر کنید که همین زمین هایی که در دست مونده زمین از دست ندیم، ولی پاتکان تا بالا نمونه بدگیش از دست ندیم. خب سلامت باشید. زنده باشید برادر. صحبتاتون صحبتات خوب بود. برادر عبدو پیر سلام علیکم. تریا چی نویسگی میفرمایید؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام دوستان خود را به برادران مهاجران و دوستان 24 و مخالفان و همه دعا سلام خود را میرسونم. ما برادران بیان همین مصلحت کنیم که یگان کس آزار ندیم، با زبان ملایم و زبان خوب اول ایده خودمو با جا بیاریم، یک جا جمع بشیم، سفر که کنیم به وطن، ظالم ایسر دولت و فرزنداش نابود کنیم. او خونخورایی که در سر دولت شتگیان، کرپسیوهایی که مینن، پلی دولت هم میخرن، پلی دولت اولوی مینن، نابود میکنن، مسخراش میکنن و یا را نابود کنیم ایسر دولت. یک پادشاهی که عادل موندن در کورکی، در فکر خلق باشه، در فکر وطنش باشه، در فکر مهاجرتش باشه، آبادی دولتش باشه. انا با ما با این قدم میمونیم، آسته و آسته اول گرد ونای خودمون رو مستحکم میکنیم، با قدم به دیگه جا میمونیم. زنده باشید برادر. بله. ما نمیخواهیم که حوزه یک ایده را مونیم، یک طرف سنگ بزنیم، یک طرف بد بگیم، یک طرف دشنام بتیم. همه خیلی شیدن در کار که یگان کس اول آزار دادن در کار نیست، اول اساس جمع کن در کار در گرد وناه، بعد کمبودیش گفتن در کار، اصلاح کن در کار و قدم به سوی وطن دختن در کار. بله بله برادر، فکراتون خیلی جالب خوب. من یک آدمی هستم که 5 سال من کوفته سنمنم، نه که من مردایی که در درون گورن سیم کارت ها من مردای درون گورن، نه پوتینت میوام، نه امام علی میوام، نه حزب پوتینت میوام، نه تاجیکستان میوام. نه من در فکر ای هستم. من ان شاء الله رحمان کو من کاری بکنم. اول چوجکای دولت نابود مینم، بعد گام خروزای تور سر نابود مینم که اول او خروزا میبرن میرون، بنا چوشکاش با جای خروزا رو میگیرن، او عبرت گرفتگیان با هم کار پیش میبرن. سلامت باشه برادر. ما بسیار گپ نمیزنم. پروردگار ایمان مبتیا، توفیق مبتیا، زبان ملایی مبتیا، بعد یه طرف بد نگیم، یه طرف دشنام نکنیم. خداوند نگهبان تو باشه، برای کار تو بتیا، شویش کار تو، بیمارا را شفا بتیا، به کسا را فرزندار ایمان و توفیق در راه دین اسلام هدایت کنه. برادر سیار. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز اهل اسلام، اکجا همجا دو سه بچه برامد یا گپوی بیمانی گاز دستایده. وقتی که همون خطای نیمی پامی را گرفت برامد گاو نمیزند. وقتی که وروخ ایدست رفته استه یگان گپی ایدست یگان کار نمیبیاد، اینجا برامده سمرقند و بخاره گاو میزنه. تو بیعقلی، تو عقل نداری. باز یه طرفدار دارم همین ازبکستان، هم ازبکستان هم سمرقند بخاره کرده، انگار با وایم همین طرفدار قرقیزستان هم میکنه بر میمونه همین قتی قرقیز سمرقند بخاره کرده. چیکار میکنی لذت کردم سمرقند بخاره رو همین سمرقند بخاره پرس کنی او راضی هستن هم تاجیکستان داخل شد 99% میگن نه ما راضی نیستیم، چون که دولت یا دست یک آدم ده. اونجا پارلمان ازبکستان هم میبینی، روس هم هسته، تاجیک هم هسته، ازبکش هم هسته، همه هسته. دولت ماده یک عائله گرفتگیه با میگه که این میبراید که سمرقند و بخارا میگه. چیکار میکنی لذت کرده؟ او دولت ازبکستان لذت نکن. همین دولت خودت عیدست نته، نمی پامیر عیدست رفتگیه میبراید با بخارای سمرقند گام میزنی. عقل نداشته باشی گام نزن. کمتر آدمای سواد داشته باشی برآمده گام زن.
پالیتیکای لذت نکن، پالیتیکای نمیفهمی لذت نکن. همین کانال‌های تاجیکستان، همون کانال‌های ازبکستان بسیارتر گاز دسته که همین طرفی ما را گرفته است. میگه که همین 2010 سال قرقیزا چقدر ازبک‌ها را کشتگی بود، همینجا تاجیک‌ها را کشته است. گفته طرفی ما را گرفته است. چی با برآمد لذت میکنی؟ باز میرود هوایی میگه اینو از زمین سر نمیشده، میگه همین طرف قرقیزا را میگیرم. با گاو نزنه بابش، همین سمرقند بخورا گاو نزن. همین کریم چقدر روسیه گرفت، رفت 99% آدمش گفت ما راضیم داخلی روسیه شویم، گرفتن داخل شدن. از سمرقند بخورا میره 99% میگه ما راضی نیستیم، میگه ما همین راضیم که همین ازبکستان در زندگی میکنیم، چون که لب چیزا فوراد میگیرم، فوراد میر گورد میشود، فوراد میر همون چی وزیر میشود تاجیکو. این همین چند مینیسترش من خودم میشناسم، من خشتوار دارم همین سمرقند بخورا مینیستر همون پارلمان ازبکستان مینیستر تاجیکو فرق کنه چیکار میکنه لذت کرده. خب تشکر برادر، فکرتون رسید. وابسته به مرز واروخ اگر گفتنی داشته باشین. اگه همین واروخ همین سر پوسیدگی ها نروان، همین سر پوسیدگی ها همین سر پوسیدگی ها یک قطره علم و سواد ندارن. این من خودم دانشگاه خوندگیم، این همین چند بار بودجت گفتم داخل شوم کو همین آدمای به عقل همین تقاوش همین جناش میبیان در سرش بوک و ا نداره جای بودجت میگیرم. ما دگوارنای خوندیم که این همین خیلی آدما اوزی همین وظیفه را گرفته، این همکورسای ما او وظیفه را یا وظیفه را کار میکنه سرش دیگه بوک و ا نیست. و چیکار باید حمایت کنه؟ یا دپوتات ساز نداریم یا سیاستمند ساز نداریم. اوزی هم بودگیش همش گریخته، یا امریکا رفتگی یا روسیه رفتگی یا اروپا رفتگی. این همین خیلی اکه این سرپوسیدگی ها نروان. ما ایدست ما آگوزی چیکار کردن نمیدونم، یکم وظیفه ما همین سرپوسیدگی رو دفع کنیم. این همین بعد زمین واروخ هم میگنه در چیزی ترکیب تاجیکستان میموند، همش تینج میشود، جنگ نمیشود. جنگ یکم کس درکار نیست. 4 میلیارد قرض داریم، کجا جنگ میکنه رفته؟ با 4 میلیارد دیگه زمین میگیری با ماندگی پامیره میگیرن بعد همون جنگ قطعی. باید سر کار فرماندار اینم سرپوسیدگی رو دفع کنه، همش ساز میشه. ما 100% گارانتی میتیم که همین سرپوسیدگی همون آدمایی که موس را گیرن همه دولت پیش میرود. اینا فراموش نکنید ما 4 میلیارد قرض داریم. 4 میلیارد قرض داشتگی دولت هیچ وقت جنگ اگر غلبه کنیم با فایده ما نمیشود. برادران عزیز درسته، بله بهتره که این مسئله ها را اگر که گفتین مشخص بگین، زیرا من یه لازم داره به جلوی حرمت اونجا کار کنن همه رو سرپوسیده گفتن. اینم من فکر نمیکنم کار خوب باشه. اکا جان من فقط همین آدمای را نظر دارم که آدمایی که نظر دارم همین همون وای که است هوایی رو من به نظر دارم. آدمای میدونم آدمای با عقل گپشون نمیگذارد که آدمای با عقل من نمیگم که همه تاجیک بی عقله، نه آدمای با عقل هست گپش نمیگذارد که این ولاست همین سرپوسیدگی ها گرفتگی هست. تمام این هوای چیزی گوین همون گپ میشود. مشخص کنین خوبتر است تا که ما نشود یک چیز عمومی برای همه گفتن. این از جمله صفاتی نه اگه شما فراموش نکنید من فقط نظر دارم که همین اولادی همون آدم در من وای کرد. همین امام علی گفته است، من دیگران را نگفته است. من همون اصلا مشخص کنین خوبتر می شود. نه اکا جان 90% ویلاس دستی هوایی داخلی، من هوایی را به نظر دارم. خوب زنده باشید برادر، زنده باشید برادر واروخ. همینجا برادر واروخ وارد شده است، بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. من هم با گفته همین برادر روزیم 5 یورو ده هم تیلی داده نمیشه. در اونجا مناقشه رفته است، آدم میبرن از سمرقند و بخارا گمیزن. چون آدمایی که میبرن درباره دین و ریش و سرد گمیزن خودشون واقعا نمیفهمن درباره اسلام. همین اسلام هم سرچشمه‌اش نظر کنید مرحله به مرحله سر شدگی. اول دعوت پنهانی بود، یک دوره نبود است که جهاد. اول دعوت پنهانی، بعد دعوت آشکارا، چون بعدا جهاد و فرض شدگی میبرن. هم دوری گاو زده میشینید الا وای میگون
صدا نیست. ما همون که گفتین داره صدا نیست هست؟ هست بله صدا هست، فعلا صدا هست. خب تشکر. میگم که همین سرشوی اسلام هم نظر کنید که مرحله به مرحله آمدگی. بله سخنتون آمد. به هر حال یک سخن کردن رفتن که یک چی آمد، به هر حال کوشش کنیم که وابسته به موضوع صحبت کنند. هر برادرایی که پیشتر هم بود فکر میکنم خیلی خوبتر می شود. یک دو سخن کسی باشه بفرماید. برادر فرهاد وارد شده یا نه؟ برادر فرهاد آدینه. سلام علیکم برادر جنت الله. محترم مدیراتور اگر باشد اکی فرهاد وارد شده باشند یا نه؟ سلام علیکم. یا اکی شوکت جان اگر که باشند. بله برادر شوکت وارد شد. منتظر بشیم که اکی فرهاد وارد شد. برادر یک دو سخن فرمودن بفرمایید. اکی شوکت هستید؟ هستیم. این برادر یک دو سخن بود، سخنش رو بکند اگر اجازت باشد. ما با اکی فرهاد وارد شدیم و خارج شیم. تشکر با شما. سلام علیکم بازم به همه. زنده باشید ان شاء الله با هستیم. تشکر. خدا نگهبانتان. برادر یک دو سخن بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکای شوکت جون خوبی تنجی ان شاء الله؟ الحمدلله رب العالمین. از شما پرسیم. الله جزای خیر. تا همین جا یک برادر سفرعلی بود کی بود برآمد هیهوی کرد. مقصد به همون یک دو سخن داشتم اگر اجازت باشد. بفرمایید. برادر سفرعلی ایرا خوب گوش کن. من میدونم که سوادی تو کافی نیست. با مثل ما چیزی که هست گوش که خوب درک خوب امورا چی که بعداً گپ زد. دیمش که من میدونم که 21 ترا مورچه گزیدگی میدونم که تو در ترس هراسی. اگر 21 ترا مورچه گزیدگی باشه دیگه نه برو نه درون یگون چینا که قیس کده بشیش تو بکی یگون کسترا دیگه یگون گپ نگه. تو میدروی دا ایجا ایگا پا میگوی دا اوجا گپا میگوی. تو پروستا تک دا یک جمعه است یا دا یک سخنت بیست یا کش تو بکی دفشه نوبوچش تو بکی یگون کس نبینه ترا بدبخت. ما میفهمیم ترا نکی ای کورتا ای کور گفتی گپو آخرت نداره. الله نگهبان باشه برادر شوکت جون. همه قدر گپ داشتم برای همون انسان. تشکر به شما برادران عزیز. بیایید دوده گفته های یک نفر نشویم. بسیار خوب شما فکرتون رو گفتید، اون هم فکرش رو گفته است و ادامه دهیم با فکرهای نو. ادامه دهیم برنامه رو با فکرهای نو، فکر نو رو وارد کنیم. برادران عزیز طور شما آگاه هستید برنامه امروزی ما درباره اون است که ما گفته شدیم که در رسانه ها گفته شدیم که باید تاجیکستان با مردم همکاری کند، با مردم گفته شنید کند. یعنی حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات، رهبریت کشور با مردم گفته شنید کند، پنهان نشود، رست نشود، آشکارا به میان مردم بیاید، گپ زند، هیچ نه از طریق تلویزیون گپ زند، یک فکر اندیشهش رو بیان کند، فکر اندیشه مردم رو بگیرد. و نهایت وقتی آن رسیده است که رئیس جمهور باید قبول کند که الکی به عصر 21 گذشته شده است، در عصر 21 زندگی کرده شده است. با این مردمی که نه در داخل تاجیکستان آشنان می‌یابند بلکه در کشورهای مترقی کار و فعالیت میکنند و کشورهای مترقی رو میبینند، جهان بینیشان وسیع است. هرچند مهاجر هستند آنها جهان بینی آنها یک سر و گردن بالا از همون کرسی نشینانش است، از همون کارمندان حکومتش است، چون که آنها از همون داخل کابینتشان بیرون نبرآمدند. سالهای سال دنبالشان به همون کابینتشان به همون کرسی کابینتشان چسبیدگی بیرون را دیده نمیتوانند. بهار شد زمستان شد حتی فرق نمیکنند. لیکن این مردم مهاجر جهان دیده است، جهان بینیش وسیع است، با جهان بینی وسیع صحبت میکند اکثریتش و با این مردم روبرو شود، با این مردم صحبت کند و
به سوال این مردم جواب دهد و به این خلاصه بیاید که وقتی این رسیده است اگر تواند جواب بدهد، اگر جواب دادن نتواند بدوند و تن گیرد کورنوشه میشه. حالا در همین باره فکر اندیشه باشد برادران عزیز آمادگی خود را بگیرید. هر گونه ملاحظه هست، فکر اندیشه است انشالله که بیان میکنید. حالا برادر وطندار چی گفتنی هستید شما؟ وطندار. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدواریم همه کسا نغز باشین. اکا یک دو سخن در باره همین قرغیزا خواستم گویم. بفرمایید. من قرغیزا را میفهمم اکا برای وقتی که میگن که زمین ما کو برای را فهمیدن ممکنه، برای که همین 4 سال 5 سال قفو را اگر نظر کنیم نصف زیادی تاجیکستان 70-80% زیادش فکر میکرد که در حقیقتا پیشگوشون نیستن در جهان، برای که 24 ساعت در تلویزیون نشان میدادن چرا ای خیل کرد او خیل کرد بیچاره یک بیزنسمن یا چی میبروره ای قچی سحرنوکش قطع میره و میکشه همه خلاصه در نام همین میگذراندن. مردم باور میکرد همیده، مردم همین میدیدن باور میکردن. قرغیزا را وقتی که میگن شون زمین ما همین در عقلشون شیشتگی که باید فکر میکنن زمین خودشونه. نه که همین قرغیزا دا من مصلحت میدادم که او کار دشوار نیست، همون تاریخ خودشون عقلا گیرن خونن، تاریخ زمین خودشون خونن، همین 50 60 70 سال قفو ورق زنن بینن مرز خودشون گرانیت خودشون در کجاه رفته در هم زمینای خودشون زندگی کنن. نه جنگ میشه، نه جنجال میشه، نه آدم کشی میشه. امروز اشک مادراشون 6 قطار نمیگردن. این جنگ با ما در کار نیست. باید فهمن که ما مجبور شدگی این جنگ کردیم، ما را ویا خودشون مجبور کردن. این خیلی ده که یک کس میاد را با زبان روسی گیریم ازدواج کردن میگیرد تو خواب میکنی و سالای درست را غم میتی، روحانی را غم میتی، یک شپلاقش زدی تو گناهگار میشیده. ولی خیلی نمیشه. برای من قرغیزا دا مصلحت میدادنیم که اول همون تاریخ خودتون بینین در کجای گرانیتتون همونجا را زندگی کنید، تمام دوستانه زندگی میکنیم، میریم میایم. وقتی اومدین مملکت ما خوش اومدین، ما رفتیم خوش اومدین تمام. درباره این پیشاب میلاد گفتنیم که اگه خیلی همه میدونن چه خالی ای گفتی شما که اوجه وقت شما دگه که برای باید با مردم گپ زنن، نه کی رنگی او گپ زنیه که سوخته کوری میکنه، دروغ میگن، چی میگن، این خالی نه. چی وعده میته باید در وعدهش بیست. اگر در وعدهش ایستادن نتونه حالی هم وقت داره کرسی را خالی کنه. اگر نه غضب مردم زیاد شده ایستاده است، اگر این غضب مردم در سرش رود تو اولاد و اجداد و تو سگ و پیشک خونهش نیست و نابود میکنه. برای ما نمیخواهیم جنگ و همون چاپلوسا اگر در مشکلی زنین یکم همون پیشواتون در شما توف میکنه. کم ترک فکر کرده گپاتون نزنین. باز اگر هم چاپلوسایی که پشتی پیشوا را میگیرن در روسیه بیان یا مشکلی دزنن، نه طرف پیشواشون یگان یاردم میشه و نه طرف یک کسی دیگر. برای همین وقتی چاپلوسی میکنین کم تر فکر کنین، حقیقت اگوین در روزای در دنیای دو روزه این دنیا زیبانده نیست که آدمی کنی یک کس لیسکی کرده گردین، حقیقت دیده باطل پشتیبانی کنین. تمام که همین خواه گفتنی بدون باقی در امان خدا نغز مانین برای کار شما ده. تشکر به شما برادر وطندار خارج کنید. برادر مجاهدی 93 مجاهدی 93 هستید؟ نیستن. مجاهدی 93 رو خارج کن. وارث السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر شوکت، امیدوارم صحت و سلامت هستید و کارهایتان خوب است. الحمدلله. خودتون هم امیدوارم که خوب باشید. من برادر همین مسئله که حاضر بین مرزی بین قرغیزستان و تاجیکستان چقدر اینجا قربانی ها شد، چقدر گپ و مثال چیوی زیاد در میدیای عمومی جهانی بسیار است. در حقیقت طبیعی است که اونها
тоҷикистонро гунаҳкор карда истоданд. ман баъзе чизҳоро таҳлил мекунам, фикр мекунам, ҳеҷ намефаҳмам. аз ҳамин кушод суҳбат кардан, аз ба он рӯзноманигорону ба он хабарнигорону ба онҳо рухсат доданд ки дар ҳамин бора гап зананду ҳақиқати чӣ хеле ки ҳодиса ҳастаст, ҳамин ҳодисаи ҳақиқатша гап заданда агар ҳамин Раҳмонов рухсат бидиҳад, ҳаминҷа чӣ ҳамин бой медиҳад? мехостам нуқтаи назари шуморо дар ин бора бифаҳмам. як бор дигар мегуфтед бародари азиз? Раҳмонов рухсат намедиҳад ки ин табиист ки дар Тоҷикистон як кас сухан мекунад, як кас фармон медиҳад. чаро рухсат намедиҳад ки рӯзноманигорон, хабарнигорон, умуман медиаи тоҷик дар ин бора ошкоро суҳбат кунанд барои он ки ҷанги иттилоотӣ оиди ҳамин масъалаи марзи озир воқеаҳои охири Тоҷикистону Қирғизистон ҳама айб ба сари Тоҷикистон бор нашавад. чӣ бой медиҳад ҳамин Раҳмонов? ай чӣ метарсад ба фикри шумо? бародари азиз, мо ҳам ба ҳамин савол ҷавоб медиҳем. чӣ бой метиҳад? ҳеҷ бой наметиҳад. баръакс обрӯи иззату ҳурмати эҳтиромаш баланд мешавад. баръакс дар назди ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳурмати эҳтиромаш баланд мешавад, эътимодаш баланд мешавад. инҳо ҷаҳонбинишон ҷаҳонбинии 30 сол пеш, ҷаҳонбинии давраи коммунистӣ аст. дар унҷа фазои иттилооти буғӣ, фикр дар иттиҳоди шӯравӣ ки ҳарчанд ҳукумати хуб, ҳарчанд давлати аз ҷиҳати иҷтимоӣ хуб буд, бубахшед, лекин аз ҷиҳати сиёсӣ дар ҳолати буғӣ мардум қарор дошт. фақат мо фикр мекардем ки ягона давлати ободу беҳтарин гулу гулзортарин дар дунё ҳамин иттиҳоди шӯравӣ аст. дига ҳама кишварҳо вайрону валангор ҳастанд. дар ҳамин фикру андеша зиндагӣ мекардем ва ҳукумати иттиҳоди шӯравӣ тониста буд барои он ки ӯ зиндагӣ он вақта аз зиндагии имрӯза фарқ мекард. як радиои 5 сӯма дошт, ҳама ба рӯзаш ҳар чӣ мегуфт ба ҳамин ҳама бовар мекард. ба рӯзаш ҳар чӣ мегуфт овезон дар ҳамин устунҳои ҳар як хона овезон меистод. ҳатто кӯча радио халос намешуд, кӯча барои дар кӯча садо медод. ба рӯзаш дар маркази деҳотҳо, дар маркази шаҳрҳо ҳамин радио хонда меистод. хона дарои дар хона, берун барои дар берун. ҳатто касоне ки дар хонашон радио надоштанд ба онҳо тавсия мешуд ки ҳатман ба хонашон радио гузаронанд ва давоми рӯзи дароз радио хонда истад. ва агар аҳамият дода бошед, ба ҳамин қарибӣ ҳам ҳукумати Тоҷикистон ҳамин ҳолатро дар Тоҷикистон пиёда кард ва ба ҳама шаҳру ноҳияҳо, марказҳои маъмурӣ фармон дод ки бояд онҳо дар марказҳои маъмурӣ як ҳамин хел чӣ калонро монанд ба рӯзаш дар он ҷо радиои давлатӣ хонда истад ва ба рӯзаш пешво гуфтан гирад. ва аз ин ҷаҳонбинӣ ҳоло на раис ҷумҳур, на ҳукуматаш, на ҳамин командаи кориаш аз ҳамин ҷаҳонбинӣ берун нашуданд. ҳатто мушовироне ки аз ҳамин ҷаҳонбинӣ агар берун мешуданд мегуфтанд ки ин корро накун. ҳоло аз ҳамин ҷаҳонбинӣ берун нашуданд онҳо. ана барои ҳамин ҳам дар ҳамин ҳолат мардумро нигоҳ доштан мехоҳанд ва дар ҳамин ҳолати вакууми берун аз иттилооти мардумро доштан мехоҳанд ва ҳаракат мекунанд, кӯшиш мекунанд ки ҳама фикру зикри мардум пешво бошад. ба ғайр аз ин дигар ҳеҷ чиз набошад. аммо ин дига имкон надорад. инҳо банан ҳамин интернетро суст кардаанд, бар зидди интернет ҳастанд, интернетро қимат мекунанд ва интернетро хомӯш мекунанд, шабакаҳои иҷтимоиро мебанданд, сайтҳои мухолифинро мебанданд. ба ҳамин хотир
نمیخواهند یک صدای آلترناتیوی باشد، نمیخواهند که یک صدای آلترناتیوی رو مردم بشنوند. انا برای همین خاطر در همین حالت مردم رو نگاه داشتن میخواهند، اما زورشان نمیرسد، به مردم جای کار تامین کرده نمیتونن. 2 میلیون اهالی کشور تقریبا 50% قوه قابل کاری در بیرون است، در خارج است. در اینجا اینترنت تامین است، اینترنت بدون لیمیت است، برق بدون لیمیت است. مردم بی‌ملال گوش میکند، شرکت میکند، گفتگوزار میکند، آزادانه حرفای خودش رو میگوید. ببینید برای همین تقریبا هجنه تقریبا 30 سال از ما در عقب هستند. تقریبا 30 سال از ما در عقب هستند، یعنی از همین زمان عصر 21 در عقب هستند. فکر میکنن حال و هم زمان اتحاد شوروی است و همین حالتی واکومی اطلاعاتی حکم فرماست و میتوانند که همین خیر مثل دور اتحاد شوروی حکمرانی کنند. به همین جهانی باقی موندن، هیچ نه اینها رو به گفتن به فهموندن از همین داخل کتک فهمیششان بیرون برود. انا برای همین خیلی هستم. برادر شرافالدین گدایف خوش آمدید. سلام علیکم برادر شفقت جان، صدای من هسته؟ بله صداتون هسته. بله هست صداتون. درود و سلام برادر شفقت، درود و سلام به همه بینندگان پیام تیوی. خیلی در اولی برنامه در بچه هم خیلی صحبت خوب کردن، شما هم خیلی نکته‌های خیلی جالب رو قید کردید. منم به همین نقطه نظر شما خیلی هم موافقم که اصلا مسئله واروخ رو می شود که در همون سالهای پیش حل کرد و با راه‌های هم دیپلماتی هم سیاسی و هم با راه‌هایی که ناظران بی‌غرض از دیگر نماینده‌های تشکیلات‌های بین‌المللی وارد میشدن، این مسئله رو میشد به طور ما سندهای خیلی زیاد هم داریم با طور دیپلماتی اینا روی حلش پیدا میکردیم و تمام زمین ها رو میگرفتیم. تا زمانی من فکر میکنم که رحمانوف در سر قدرت هست این مسئله رای خدا نمی‌آورد، چون حالا این وضعیتی که بود این بدتر شد، چون مناسبت های این دو حکومت بعد از این حمله نیزوی حمله‌ای که حالا یکدیگر را گناهکار کرده ایستادند، بعد از این وضعیت بد میشد با راه‌های دیپلماتی که هر دو دولت توانند این مسئله را حل کنند. دیگر این امکان ندارد. این نه با این راه حل واروخ اصلا با راه نیزا حل نمی‌شود. راه حل واروخ این یگانه راه دیپلماتی و در اینجا دخالت ناظران بین‌المللی ضرورت می‌شود. حالا حکومت تاجیکستان در این نوبت باید که یا کوشش کند که ناظران بین‌المللی را دعوت کند یا اینکه به استعفا برود و اگر که به استعفا نرود باید مردم این را مجبور کنند که به استعفا برود. اگر که به استعفا نرود ما حتما در این داد و گرفت‌ها یا گفت و شنیده‌هایی که بین قرقیزستان و تاجیکستان می‌شود ما بای می‌دهیم، به خاطر که رحمان به خاطر منفعت‌های شخصی خانواده و به خاطر که این همچون یک کلیدور، همچون یک گذرگاهی مواد مخدر از تاجیکستان است و خیلی پولی کلان هم می‌دهد. در یک سال بیشتر از 100 تن مواد مخدر از طریق قرقیزستان می‌گذارد، اما این مبلغ‌های کلان است، سخن در باره میلیارد دلار می‌رود و رحمانوف برای رحمانوف این مهم است. من فکر میکنم که رحمانوف یک شخصی است که همچون شخصی بی‌غرض نمیتواند باشد، همچون شخصی که مسئله را همچون بی‌غرض بیاید ملی کند و مردمی کند و شفاف و گشاد بیاید گپ زند، این کارو کردن نمیتواند. به این خاطر در اینجا من فکر میکنم که یکم کاری که باید انجام بدهد رحمانوف این استعفا شد. با استعفا دادن رحمانوف هم وضع حکومت و هم وضع مردم و هم شرایط زندگی مردم بهتر می شود و مسئله هایی که در مدت اینقدر سالها راه حل خود پیدا کردگی نیستند راه حل خود پیدا می کنند. با بودن رحمانوف
هیچ کس منتظر نباشد. این حالا بعض کارنمایی و کارنشانی که حکومت میگوید خب ما پشتیبانی کردیم. خب پشتیبانی کردن اگر خوب، اما در پشت این همه پشتیبانی باید یک منفعت های سیاسی خودشون هم دارند. یک منفعت های سیاسی هم دارند که والا ما نمیتونیم بگیم که شما میدانید سخن درباره چی میرود. برای خاطر این همه یک صحنه سازی ها هم هستن. حالا بعد از این ما با شاهدی دیگر صدا میشویم که شاید وقت خودش 24 سال معین کند. راه حل مسئله این است که یا ناظران بین المللی رو وارد کنند طبق انا همون سند دوی که ما داریم. اونها سندهای بسیار قوی هستند که هم واروخ را اون قشلاق اکثرای میگن در اونجا که نو پیدا شدگی است، یعنی اون قشلاق را همچون در زمین های تاجیکستان پیدا شدن شد تصدیق میکند که این قشلاق در زمین های تاجیکستان و از یک چند عائله های قرغیز در اول کوچمنچی ها پیدا شدگی با کی هستند و در اینجا سندهای ما اون قشلاق هایی که در نزد اطراف واروخ پیدا شدند که حالا آنها زمین ها را از خود کرده است، آب را هم طرف خود گردانده است، سندها و دلیل هایی که تاجیکستان میتواند پیشنهاد کند، همه این سوال ها در جواب میگوید و ناظران بین المللی وقتی که این همه سندها را میبینند طرف قرغیزستان را مجبور میسازند که به این سندها به این حجت ها عمل کنند. در غیر صورت اگر هر قدر نیزا را ما بلند برداریم طرف قرغیزستان راههای دیپلماتی را پیش گرفته کرده، راههای دیپلماتی و سیاسی را پیش گرفته. در برابر راههای دیپلماتی و سیاسی حالا جنگ را پیش بریم، این به منفعت ما نخواهد بود، به منفعت تاجیکستان 100% نخواهد بود. چون منفعت تاجیکستان ما دیدیم که در جنگ اطلاعاتی عقیب ماند و قرغیزها هم خودشان حمله کردند و هم ما را در این نیزا گناهکار کردند. حکومت تاجیکستان بسیار دیر کرد و بیشتر از 5 روز سکوت کرد، نمیدانست چی بگوید. بعد از 5 روز با یک اظهارات بسیار خشک خالی و بدون یگام راهکارهای دیگر که دیپلمات‌هایش کار کند، سفیرهایش در آن کار کند، سفیرهایش در دیگر کشورها کار کند، خودش برآمده اظهارات کرد. یعنی این کارها را نکرد. یعنی این خودش بای دادن جنگ اطلاعاتی در برابر قرغیزها. البته ما بسیار راههای دیپلماتی را بای دادیم. من فکر میکنم که در اینجا در مسئله گفت و شنید هم ما بای دادیم. شاید در مسئله یک کمی در جنگ و اینها پیشروی داشتیم، اما در مسئله دیگر جاها رو ما در اینجا باختیم که راه اساسی حل این راه دیپلماتی و سیاسی بود. حالا رحمان دارد این راه را باخته است. حکومت رحمان دیگر نمیتواند بیاد با راه دیپلماتی و سیاسی تا جای این مسئله را حل. یگانه راهی که هم برای ملت و هم برای منفعت های ما ضرور است این برقرار شدن رحمان است. حالا اگر دوستان هر چی میگن که در این دوره هیچ باید که ما طرف رحمان نگوییم، باید نه، مشکل اساسی رو حالا ما در رحمان میبینیم. رحمان که رفت مشکل مرزی کاملا راهی دیپلماتی و سیاسی خودش حل میکند، میپرده. این نظری من بود برادر شفیع جان. تشکر. همینجا باقی میمونید انشالله. انشالله ما هستیم. داخل شدن برادر عزیز خوش آمدید و بفرمایید. میکروفونتون رو گرم کنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بینندگان پیام، خب منم راستی همین روز خیلی همین رسانه ها رو همه رو پیگیری کردم که خب در همین قضیه در مرز گذشته متاسفانه کی چی ها می نویسن. خب رسانه های خارجی، البته من بیشتر رسانه های روسی و دیگر رسانه خارجی را اهمیت دادم. متاسفانه امروز هم با نظر داشته که 5 روز میگذرد و ما 5 روز شد که همه میگوید که خب در مسئله
رسانه‌ای کردن پروبلم‌ها تاجیکستان ضعیفی کرده ایستاده است و نمیتواند در سطح جهانی خب همین پوزیسیون خودش معرفی کند و نقطه نظری خودش بگوید. امروز چیزی حل نشد، چیزی هم طرف قرقیزستان بود. بجز یک مقاله برآمد در آزیا پلوس، من امروز خواندم شب مقاله خیلی خوب است. نچنیک امونی منتخبی با فکرم صحبت کرده است، گنرال محمدزاده. مقاله خیلی مقاله خوب است، به زبان روسی هم هست. متاسفانه ببینید کمبودی هم بود در تاجیکستان. همین سایت آزیا پلوس یگانه رسانه‌ای که میتواند در یک سطح جهانی یک مواد بنویسد در قضیه واروخ و نظری تاجیکستان را معرفی کند، متاسفانه اون در تاجیکستان بند است. من از دوستان میپرسم در از پلیس در تاجیکستان تماشا کردن نمیتونن. به هر حال حکومت بجای اون که خب امروز ریسورس هایی که تمام رسانه ها را بر نفع خودش استفاده برد، متاسفانه استفاده نبوده است. این کمبودی حکومت است، ولی تاثیرش به ما هم میرسد، چون تاثیر به تاجیکستان منفی دارد، تاثیر منفی رسانده ایستاده است. خب از امروز فکر میکنم که نه جامعه جهانی وارد میشود در عمق مسئله، اساس پرابلم در چی است. نه من فکر میکنم که وارد شده ایستاده است، چون خدا با شکر که جنگ یک روز بود همگی و تلفات هم خب نه اونقدر بسیار است. از طرف ما 15-16 نفر چند نفر است، از طرف قرقیزستان به هر حال بیشتر است. متاسفانه من نظر میکنم همین برنامه آنلاینی که شما میگذارند، اکه شراف‌الدین میگذارند، است محمد اقبال میگذارند، برادرای گروه 24 میگذارند. متاسفانه ما یک طرفه، اصلا برادرای ما بیشتر یک طرفه با حدود به حکومتیان از دیدگاه فقط تاجیکان، چون ما میدونیم که برادرای واروخ، برادرای چارکو سال هاست که از این مشکلی نمیتونن برآمده. مشکلی نو نیست، این 10 ساله اخیر اقلا هست. ما اقلا 10 ساله اخیر این مشکلی را داریم و متاسفانه کسی پیگیری این دنبال حل این مشکلی نبود. ولی حالا که اومد به یک جای رسید، من بسیار خواهش میکنم از برادران که در این مسئله بسیار شیار پردازی نکنیم. باید ما همین شیارهای ملی خب نمیدونم با یک خالی را کمتر کنیم. امروز بریم بالای مسئله. من اگر شوکت جان شرایط هست، همون نواری که اون رسانه های من شما دا پرتافتم، هم از طرف یعنی هم نستیش نوستی کردگی است، هم از طرف قرقیزستان همو گروچوبی شهید شدگی رو و هم از طرف تاجیکستان شهید شدگی رو، یعنی یک برنامه کرده است یا برنامه خوب کرده است. من فکر میکنم ببینید در اونجا هم دیده میشود، میتونه شما اونجا بمونید در اونجا هم دیده میشود که چه قرقیزها چی ما تاجیکا فوتیدگان ما شهیدمون یک خیل گروچوب میکنیم. ببینید ما چی قرقیزها گروچوب من یک خیله است. تلفات قرقیز مادر قرقیز هم مثل هم مادر تاجیک گیره میکند. ما اول تمام سعی کوشش کنیم که همین آتش بسی که هست این رعایت شود، دیگر یگان پرووکاسیون کردن شود. با یگان پرووکاسیون نمیدونم تصادفی که از طرف قرقیزا کرده میشود ما دادن نشویم. من بسیار خواهش میکنم از برادرانی که در چارکو هستند، در واروخ هستند، صبور باشید. انشالله ما حرکت کنیم. ما باید مجبور کنیم حکومت خودمون که اینترسی ما، یعنی که اینترسی مردم واروخ و چارکو به نظر بگیرد در پریگاه از اونی که ما پردازیم. شما ببینید در این نواری که نشان داده مسئولین قرقیز ببینید،
بعدی اون جلسه هایی که با همتای خودش با سیمومید یتیموف گذراند، اون رفته است با مردمش واخوری کرده است. چرا مسئولین ما نمیاد با مردم چارکو واخوری کنند؟ چرا مسئولین ما نمیاد با مردم وارخ صحبت کند، بفهموند؟ یعنی نظری حکومت بفهموند که حکومت با شما هست. مردم صبور باشید، مطمئن باشید که ما اینترسی شما را در نظر میگیریم در این گفتی شنید ها. همطور قرقیزش همین کار میکنه. پیگیری دیروز هم واخری داشت، امروز هم واخری دارد. با برنامه‌اش ببینید هر کجا میرد با مردمش واخری میکنه. چرا از مسئولین ما نمیکنن؟ من تشکر میکنم از بچه‌های از پلوس مصاحبه رو آماده کردیم. خیلی مصاحبه خوب است. من از برادران خواهش میکنم که هم مصاحبه رو بخونن. اگر که ایلاج باشد هم مصاحبه رو همینجا بیاید. شوکت جان من شما رو پرت بودم، همون جنرالی نچالی که امان صحبت کرد. اگر خیلی صحبت شد ببینید در خیلی که اون نفر نقل میکنن، محمدزاده نقل میکنن، مناقشه روز 29 از طرف از در خوجه علا از طرف قرقیزها شروع شد. یعنی ما این چطور حتی ما که از همه چی پیگیری میکنیم ما همین چیز خبر نداشتیم که کی شروع کرد، کی یکم تیر خولی کرد. اونا میگن همون ماشینی که همون اوازی که اومد یکم به سر و اول هوا تیر خولی کرد، وقتی مردم برآمدن بیرون بعد سینی طرف مردم تیر خولی کرد. اون اوازی که ما گرفتیم در وقتی عملیات و اون را ما با قرقیزها برگردوندیم. چرا برمیگردونید؟ چرا این رو شما داکیومنت نمیکنید و تمامی رسانه‌های جهان نشون نمیدید که این قرقیزها بودن که اول آتش شدن زیر مردمی عادی؟ یعنی طرفی تاجیکستان خیلی ضعیف است، خیلی ضعیف است در رسانه‌های بین‌المللی. من متاسفم. و ما هم که اینجا صحبت میکنیم بیشتر از تنقید از حکومت خمون میکنیم. بله شوکت جان. یعنی امروز ما همون نتیجه بستنی رسانه ها رو دیده ایستاده. نتیجه بستنی رسانه های مستقل این شده که ما امروز در یک عذاب هستیم. حتی نمیتونیم حادثه هایی که در داخل کشور شده است در جهان بازرسانی کنیم. ولی ببینید کجون در همین مسئله ما در یک بودی خودم رو در چیز بسیار سخت احساس کردم. اگر شب روز ما یک پایگاه خوبی رسانه‌ای داشتیم آزادگان، اگر آزادگان امروز می بود خیلی برای ما کمک میرسوند. چون آزادگان هم در دوشنبه مرکز هم در قرقیزستان و هم در بیشکک میتوان آزادگان میتونست به قرقیزها بفهموند که خب مشکلی اصلی بین مردم واروخ و نمیدونم قرقیز این حکومت هاست. این حکومت قرقیزستان است که نمیدونم دسیسه ها میبازد. هر یک حکومتی که در قرقیزستان ایواز میشود میخواهد با هر راه نمیدونم یک خالهای سیاسی بگیرد از اون مردمی از اون مشکلات مرز استفاده میبرد به نفع خودش. ولی هیچ وقت طرف قرقیزستان برای حل مشکلی نبود. ببینید من همین حاضر چند روزی که اخیر پیگیری کردم من درک کردم که حکومت ما به هر حال با همه کمبودیش که دارد چندین بار تلاش کرد که همین مسئله خب به شکل حل شود. درست است که با نظر داشتی همون اینترس های اویلوی، ولی به هر حال شده مردم مشکلی بیشتری نداشته باشن. چون مشکلی در مرز همون مشکلی های تیفت و نمیدونم دیگر چیزها را مشکل میکند. همین برای هم مشکل نباشد باید همون مشکل که محد بود تماما همون بیزنس چون کنند. اونا هم طرف زاینترسو بانیان در همین مسئله. ولی متاسفانه قرقیزی طرفی همدان آماده نبود. تست پوزیسیونشون ایواز میکنن. خب اتنبایف بود یک
خودش اون پوزیسیون خودش داشت، بعد اون رفت این سورونبک اومد، سورونبک هم یک پوزیسیون خودش. حالا که این اومده است، خب من ندونم این چه خیلی میشه. یعنی بیوگرافی همین، اگر هر کسی میخواد بیوگرافی همین رئیس کمیته امنیتی ملی قرقیزستان نظر کند، خب دیگر یک همون مثل سالهای 90 یک در روسیه باندیتسکی خالی داشت، این هم همون یک مثل همون اومده است سری قدرت و میخواد با همون رو مسئله رو حل کند. یعنی ببینید اوکادیان، شما اهمیت داده در یک برنامه این مسئله را مشاهده کرده گفته بودید، اون میگوید که میگه که اگر طرف تاجیکستان بیسی قاچاقی بیزنسی نفت محکم کرده تا اون دمی که مشکلاتی حل نمیشه. یعنی این جوابی چیه؟ اون میخواهد که همین بیزنس سری دست خودش بگیرد. این دیگر واضح معلوم است. چرا ما همین مسئله را نمیرسانیم بر مردم قرقیز نمیرسانیم که ببینید مشکل آب، من اصلا ندارم کمی آب همین وضوء خاموش شد. با فکرم فرهاد شما قطع شدید یا اینترنتتون با فکرم ضعیف است. یک بار برآمده از نو وارد میشدید خوب میشد. برادر بهادر شما یگان چیز گفتنی هست در این باره؟ سلام علیکم آقای شوکت، سلام علیکم آقای شرفدین. من امی گفتنیم که نمی حاضی برادرایی که در آلمان، در گرمانیا، در آلمان، در امریکا، در جای گوشه رنگ همیو چخیل تظاهرات کردن، پلاکت گرفتن как будто ما در یا هجوم کم کو باید ما نمی همه در کذا تلسالا بودیم ما یک چی سرجم شیم در پیش کنسول در پیش سازمان ملل نشون میدن که عیب قرقیزا بود، عیب نبل عیب تاجیکستان. عیب یا 15 سال فقط در سر خلق ما اوج چورمغز میشکنن دیگه، پس ما چی کنیم؟ باید همه در مسکو جمع شیم بکنیم، نمی چیزا بگیم که همی حکومت قرقیزستان خودش ویناوته دایی کن، نکی روسیه خودش میدونه که یا چنبورای تحریک کردن. برادرای ازبکستان هنی میگه که ما هنی قطعی شما میخیزیم، هنی پلاکتا را میگیریم، همون سولایی که آش دمو را آیا خونه 4 کسا کشتگیان، آیا خونه 2 کسا کشتگیان. میگه ما هنی میخیزیم میریم همی میتینگ کنیش ما هنی میریم میگه پیش کنسولیو دا کازن میگن که کیا گناتید خچون قرغزو کاگیان پروت فهمای خلقی ببینید برادر جان، همین یک مسئله است، ممکن است که شفاف مالش بفرمایید. باشه. ببینید برادر جان، وقتی که ما مسئله میگیم که ما برای ما در اینجا در آنجا گپ زدیم، حالا ما باید که حکومت زمینه‌های برای برآمدن مردم رو فراهم بیارد و مردم بعد بیایند در پشت این گفته‌های حکومت دفاع کنند. حالا حکومت بسیار پراکنده صحبت کرده ایستاده. حکومت بیاد اجازت از ژورنالیست‌ها وارد شوند، حکومت بیاد رپورتاژها از اونجا شود و از شاهدان پرسیده شود و در اونجا مردم گپ زنند که واقعیت‌ها رو مردم گپ زنند. بعد ما بیایم در پشت این واقعیت‌هایی که بود در پشت این واقعیت‌ها ایستیم. حالا حکومت انا همین کارها رو انجام نداده ایستاده است. برای ما مشکل است، حتی برای خود ما که ما نمی‌فهمیم که چگونه از کدام موقع‌هایی که حالا به منفعت‌های ملی ما هستن حمایت کنیم. ما تا جایی که تونستیم گپ زدیم، صحبت کردیم، اما باید که دلیل‌های مستحکم بیارد در دست مردم بیاید که مردم با این دلیل‌ها برآمده صحبت کنند. متاسفانه حالا حکومت بعد از 5 روز باز هم آمده با عمومی گپ‌های عمومی میگوید، بیشتر نمیآید اجازتی از ژورنالیست‌ها را اخبارات آماده کند. خودی پرزیدنت نمیآید در پشت مردم میستد. 6 روز بگذارد پرزیدنت کپ خاموش است. در کجا است؟ 6 روز است مردم ندیدن این پرزیدنت.
که در جایی که یک هفته پیش در اونجا بود، بعد از رفتن پرزیدنت این حادثه شد سر می‌زند. این بسیار بسیار جای ضعیفی است. حاضر نگاه کنید، یک چیزی عجایب، سایمومین یتیموف بودکان رفت، در اونجا گفتگو کرد، بله، و در اونجا состоялся правительственный یک دقیقه صبر کنید. در اونجا برآمدن هم رئیس کمیته دولت امنیت ملی تاجیکستان و هم رئیس کمیته ملی امنیت قرقیزستان با ژورنالیستان گپ زدند. همینجا من میخوام کارمندان تکنیکی سخنرانی سایمومین یتیموف رو مونن یک بار به دقت گوش کنید، هرچند به زبان روسی است، ان شاء الله که هممون زبان روسی رو میدونیم. اینجا یک بار به دقت گوش کنید چقدر چه خیلی یک چی میگن گناه خود را به گردن خود گرفتن رو چی میگن؟ خود اقراری، به گناه خود اقرار شدن. Казахстаном и Республикой Таджикистан делегации сторон на встрече возглавили руководители госкомитетов нацбезопасности двух государств Камчыбек Ташиев и Саймумин Ятимов. Глава ГКМБ Кыргызстана Камчыбек Ташиев сообщил, что по результатам переговоров стороны приняли протокол из 4 пунктов. Так, принято решение о полном прекращении всех стрел и отвести все войсковые формирования на места постоянной дислокации. В свою очередь, глава спецслужб Таджикистана Саймумин Ятимов подтвердил договоренности по достижению мира на кыргызско-таджикских землях. То, что произошла трагедия на приграничных районах, она никогда не должна повториться. Потому что на этом участке живут наши народы долгий исторический период. Народы очень дружны, они особую какую-нибудь претензию между собой не имеют. Мы должны, политики, решать на правовых основ все вопросы и дать возможность нашим народам жить в традиционном мире и дружбе. این گفته شده است که شما گوش کردید با دقت. این مرده گفته شده است همین مردم دو کشور، مردم نزد مرزی ضد همدیگر یگان بدبینی ندارند. درست است؟ همین گفته شده است؟ درست فهمیدم؟ یگان بدبینی ندارند؟ بله. خوب است. این ما هستیم که میگوید باید حل کنیم این مسئله رو. بله؟ یعنی مردم هیچ مشکلی ندارند، مشکلی خودی همین حکومت ها بوده اند. از روی گفتی همین. بعد این یک دیگر خطای دیپلماتیک کرد، میگوید که دولگی گودی یعنی دروژ نجیلی ها. همین گپش هم خطا است که خیلی دولگی گودی. حالا 100 سال نشده است ما با قرقیز ها همسایه گیری کردن ما با و خیلی دولگی گودی می شود. هیچ وقت این تاجیک ها بودن، هزار ساله ها تاجیک ها بودن، قرقیز ها نبودن و این گپش هم نادرست است. یک خطای سیاسی به نهایت بزرگ است. و اینکه گفت که این دو کشورهای یعنی مردم هر دو کشور دوستانه زندگی میکردند و یگان پرابلم نبود، بینشان دوستی و رفاقت ویدا بود و این ما حکومتدارا هستیم که باید این مسئله های تشنج رو حل کنیم. یعنی به خاطر حل کردن توانستن این شماها هستین که تشنج به میان اومده شده است. بله رفیق SS یتیموف یا که میگن SS سینما پروداکشن، این فیلم ها نگذشت، در یک برآمد چند خطای دیپلماتی، چند گپای خطا، چند گپای پودر هوا، یک نفره که پروفسور دکتر نعوک و گنرال چند عنوان به خود گرفته شرم نمیدارید؟ شرم نمیدارید؟ یک بار به گپتون گوش نکردید؟ شرم نداشتید؟ مرغه که بدنتون ندمید از شرم؟ یه وای داد همین گپ رو من نخواد گفته باشم نگفتید یک بار؟
خیر مهلت بود، فرصت بود، یک آمادگی دیده میرفتید به اونجا. میگه مردم دوست چه خیلی دوست همین دوستانه زندگی کردن همین از یکدیگر رو کشتن. دوستانه زندگی کردن همین است. کشتن بر ضد یکدیگر سنگ انداختن، نه رحم نکردن که این سنگ میکشد، تیر انداختن، گرانتمیاد انداختن. دیده بینا به روزنامه‌نگارانی که دیدن تیراندازی شده است، گرانت میدان انداخته شده است، تانگ و توپ و تفنگ شده است، به آنها میگوید اینها دالگی گودی دروژ نژیلی چی؟ و ما باید این دوستی خلق رو تامین کنیم و همین گپ‌هایی که گفته استودی گوش خودش شنیده استوده است. بسیار عجیب است. اکل شاکر بفرمایید. اکل جان این جایی یا با منفیت همی رحمانوف کار کستن همی ممکنه که همین بنزین مختن کرد و یا لیتر نمیره و کو یا لیتر نمیره هم دا اوجه کشاورد کن جنگ شیدن اوجه ممکن با منفیت همی رحمانوف همی کار شده روشنه که برادر شرافیدین یک گپ خوب گفتن. برادر شرافیدین گفتن که برای اون که با راه دیپلماتی مرز تاجیکستان و قرقیزستان حل شود باید این حکومت استعفا کرد. برای چی؟ برای اون که این حکومت متهم قرقیزستان است. عائله رئیس جمهور متهم قرقیزستان است. برای کنتراباندisتی، برای کنتراباند کار کردگی هستند اینها. تمام حجت های عائله رئیس جمهور، حجت های قاچاقی، قانون شکنی های رئیس جمهور در دست قرقیز ها است. در همین حالت یگان گفته شنید آیا میتواند به فایده ما حل شود؟ نمیتواند. برای همین برادر شرافیدین بسیار با موقع به این اشاره کردن که برای اون که این مسئله بدون نزاع با راه دیپلماتی بدون خشونت گفتگو شود و حل خودش را یابد باید این حکومت امروزی تاجیکستان به استعفا رود. چون که اینها قانون شکنی های بسیار کردند، عمل های کنتراباند کردند. انا برای همین هم پیش از همه برای اون که ما با راهی آسایشته حل کنیم و صلح به میان بیاید و مردم آسایشته زندگی کنند بدون خواطری که امروز یا فردا باز یک بار دیگه جنگ نخیزد، باید این حکومت به استعفا برود. حکومت متهم قرقیزها، زبان کوتاهی قرقیزها، زبان کوتاهی حکومت قرقیزستان، حکومت تاجیکستان. حالا من از برادر فرهاد یک سوال کردنی هستم. ببینید برادر فرهاد، رئیس جمهور تاجیکستان با قاسم جمعت توقیف تلفنی صحبت کرد. از او خواهش کرد که به تاجیکستان بیاید. و گفته شد که رسانه ها خبر دادن که در نیمه دویمی ماه می رئیس جمهور قزاقستان قاسم جمعت توقیف به دوشنبه می بیاید و رسانه ها تخمین میزنند که صادر جبارف هم گفته شده است به دوشنبه باید بیاید و آمدن صادر جبارف هم به نیمه دویمی ماه می راست می بیاید. یعنی در همان شب و روزه که قاسم جمعت توقیف می بیاید صادر جبارف هم می بیاید. یعنی شما چی فکر میکنید در میانجیگری قاسم جمعت توقیف گفته شنیدی مرز صورت میگیرد در دوشنبه؟ به فکر شما فرهاد شخص شدم به فکرم. بله اکه فرهاد شخص و اینترنتشون ضعیف است. من فکر میکنم که البته ناآرام بودن این مرز در پوزیشن مرکزی به منفعت هیچ کس نیست.
چون حالا نیروهای ناتو که از افغانستان بیرون میشوند و در آنجا نیروهای رادیکال و دیگر گروه های هستند که با درگیری ها در بین مرزی تاجیکستان و قرقیزستان و بعد شدن وضع امنیتی در آسیای مرکزی، البته قزاقستان را هم در اینجا نگران میکند این وضع و شاید در اینجا با آمدن رهبریت قزاقستان با دعوت رهبریت قرقیزستان در اینجا میانجیگری شاید قزاقستان دیده شود، چون خود قزاقستان منفعت دار است که در بین تاجیکستان و قرقیزستان امنیت و صلح مواجه باشد برای امنیت و یک سوزشوارش را از قزاقستان توسط قرقیز وارد میکرد. بله برای این حدودی در اینجا قزاقستان هیچ در این منفعت ندارد. شاید گروه های اون مافیایی که با مواد مخدر هستند، البته آنها با نفران گرد اطراف پرزیدنت ها هستند که با بعضی قرارها تاثیر میگذارد، چون این یک در این گروهی که از تاجیکستان نارکوتیک میگذرد، مواد مخدری که از تاجیکستان میگذرد، در اینجا گروه های مافیایی هم قرقیزستان و هم قزاقستان خوش هستند و آنها شاید با یگام راههایی تاثیر رسانند در سیاست هایی که هستند تاثیر رسانند و این خاطر شاید که تاثیر آنها هم باشد که وضع خوب شود و آنها تجارت خودشان کنند و منفعت خودشان را گرفتن گیرند. یکی این هم هست که مناسبت ها را میخوان از طریق گروه های منفعت دار و گروه های منفعت جو درست کنند. حالا من یک دو سه نقطه دیگر اکه شرقه جان گپ میزنم، بعد ما در نماز شام میشود میبرم یک چند لحظه. من در همین چیزی که بین تاجیکستان نیزایی که بین تاجیکستان و قرقیزستان صورت گرفت، من بارها دیده بودم که در حالتهای فوق‌العاده نظام رحمانوف در حالت شوک میافتد. یعنی این نشان میدهد که ایمونیتت حمایتی رحمان و حکومت رحمان بعد از 5-6 روز کار میکنند. اگر که شما در حالت کرونا دیدگی باشید، اینها هم در یک حالت شوک میافتد. رحمان 5-6 روز 7 روز گم میشود، نمیداند چی گوید. یگان حالتهای فوق‌العاده هم اگر صورت بگیرد، شما اگر اهمیت داده باشید در حالت شوک میافتد و نمیتواند 5-6 روز به خود بیاید، نمیتواند یگان اظهاراتی دهد، یگان حرفی گوید. یعنی این نقطه رو داشته باشیم که یعنی نظام رحمانوف هیچ ایمونیتتی برای حمایت کردن خودش ندارد، یعنی خیلی ضعیف است. هر لحظه میتواند که دلخواه نیروی داخلی و میتواند که عمل کند به هدفهای سیاسی خودش رسد در دلخواه حالت، چون اینها تا به خود میآیند که الکی حکومت از دستشون رفتگی است. اون چیزی که در مرز صورت گرفت، انا همینجا من همین حالت شوک شدن رحمانوف در حالت مثال ندانستن و چیکار کردنش دیدم، چون یک نفری که 20-30 سال در سر قدرت زیاد ایستاده است، دیگر تمام امکانیت ها، تمام پتانسیل خودش گم کرده است و نمیتواند در حالت درستی یک تصمیم های درست بگیرد، چون بیشتر همین ترس از قدرت را از دست داده اینا وادار میکند که خف کند و خاموش ایستد تا دوره‌ای که ببیند که وضع در کجا رفت پیدا شده. یک آدمی اگر در بوکس کردگی باشد، من در این خودی بوکس کردگی بودم، اگر یگان بوداری سخت بیاید، یک لحظه خطا گم میکنی، پیش چشمان تاریک میشود و بعدا نگاه میکنی که چی رفته ایستاده در اطرافت. رحمانوف با مثل حکومتش با مثل حالا در همین یک حالتی است که یک مشت میخورد، از چشماش ایسکرا میپرد، خودش رو گم میکنه تا حالتی به خود آمده
4-5 روز میگذرد. یعنی حکومت رحمان در حالتهای فوق‌العاده حالا چی است؟ ضعیف است، از عهده کار نمیبراید، یگام برنامه‌های حمایت ندارند. هر حکومت‌ها در حالتهای فوق‌العاده برنامه دارند که این حالت‌ها شد چگونه باید که با این حالت‌ها مناسبت کنند، چیکار باید کنند. انا همین برنامه نیست در حکومت رحمان. آن چیزی که شده گذشت این از نبودن یک ایمونیتیت که حمایت کند در حالتهای فوق‌العاده. خب برادران من تشکر میگم. من شاید دیرتر وارد شوم، حالا وقتی نماز و روزه هم شده است، ان شاءالله که باز که برادر فرهاد افطار باز دارن. برمیگردم. ان شاءالله که برمیگردم به تشکر به شما. الله قبول کنه. برادر فرهاد امکان صحبت کردن هست؟ و فکرم که همه اینترنت هم روزدار بود. میپرسیدم که اینترنتتون هم افطار کرد یا نه؟ اینترنت ضعیف شده است در حقیقت. خب ببینید مسئله اومدن یعنی توقیف و تاجیکستان و سرومبک هم وقت دعوت کردنش این یک اخلی دارد. رحمانوف دید که با ریچارد هایی که خودش در دست دارد، یعنی که با قوه با زوری قرقیزا را نتونست، یعنی زورش نرسید، قوه هم استفاده برد، چون در قرقیزستان نمی شود همون اینترس مردم در نظر نگیریده کدوم حکومتی نباشه و اول اینترس مردم میمونه، بعد بازی های خودش میکنه. اون میخواه که رشوت کنه یا چیکاری نمیخواه، هر بیزنس هم میخواه زیر دست خودش بگیره و نظر مردم هم به این بعد میکنه. خب اکنون فشار از طرف با دیگران میخواد، با دوستای قزاقش. حالا ببینید اگر قزاق نشود روس ها هم پتلوشت میکنه و تمام سعی کوشش هم میکند که همون قرقیز ها برای او استوپید کنند. یعنی که همون بیزنسی دارن، همون مواد مخدر است، نمیدونم قاچاق نفت است، هر چیزی که هست همون باید که ادامه بیاید با نظر داشتی اویله رحمانوف، نه اونه که قرقیزا میخواهند. به خاطر همه من از اومدن این سران دولت های قزاقستان و نمیدونم قرقیزستان بسیار امیدی کلان هم ندارم، چون قرقیزستان نمیتواند دیگر همون به یک ورطه وارد شده است که کار کردن مردم اول شور انداختن، اگه دیگه مردم قرقیز نمیتونن اسپاکویت کردن، یعنی اونو آرام باشن، دیگر از همون منفعت های خودشون طلب نکنن. مردم قرقیز به این نمیتونن. البته مردم قرقیز فشار میره حکومت که منفعت های سرحدی قرقیزستان به این نوبت بگیرن. همین کار ما هم باید وزیر تمام سعی کوشش کنیم که مردم واروخ، مردم چارکو، مردم اسفرق، مردم لیلک منفعتاش به نظر گرفته شود. وقتی حکومت میشیند سر میزی صحبت با قرقیزها، منفعتای مردم بالا باشن، نه منفعتای شخصیتی خانواده رحمانوف. بله. من دوستان خواهش میکنم که در همین مسئله همین مسئله را خوب به اینووات بگیرن و در فکرش باشن. من اینجا با آن که دقت جامعه بین المللی رو به همین مسئله امومالی رحمانوف جلب کردن میخواهد و میخواهد که در همین گفت و شنید ناظران شرکت کرده باشند. اگر به همین نیت باشد من به همین جانبدار هستم، به همین طرفدار هستم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه امبیتسیه های هر دو جانب هم نمیموند که اینها به یک نهایت گفت و شنید برسند و واقعا برای به ثابت رسانیدن منفعت ها، یعنی ثابت کردن آن که کدام جانب حق است، تا کجای حق است، مرزش تا کجا است، زمینش تا کجا است، باید یک نظارت بین المللی لازم است.
نظارت بین المللی لازم است. از جمله میتواند سازمان ملل متحد هم به این مسئله وارد شود و نظارت کند، چون که بدون این دیدیم که نشد. امام علی رحمان آخرین دمش، آخرین نفسش همین است. همین رو نتوانست دیگر هیچ کس امام علی رحمان رو بخشیده نمیتونه در این مسئله مرزی. و من حتی جانبدار اینا هستم که باید امام علی رحمان و کماندش، تیمش تمام کوشش غیرتشون رو کنند تا اینکه حق مردم رو برویانند بدهند و مسئله مرزی رو به فایده مردم تاجیکستان حل کرده دهند. از یک جهت نامش از که ببدی برآمده است یک کمتر نیک می شود، یک داغ رویش برطرف می شود، یک کمی آبروی از بین رفتهش باز برگردان می شود. لیکن من به این باورم که این کار رو هم امام علی رحمان کرده نمی تواند، چنانکه که برادر شراف‌الدین گفت این تیم، این کماند، این اویله متهم است و زبان کوتاه است، سرخم است و فشنگش در دست قرقیزستان است. هیچ وقت به فایده ملت مسئله رو حل کرده نمیتواند. و برادر عزیز وقتی ما هم به پایان رسیده ایستاده است، اینجا من میخواستم فکر شما رو درباره این که چرا تحلیلگران ما در داخل که یک شخصانی معتبر هستند، یک شخصانی هستند که با آنها شخصا خودم هم احترام قائل هستم، لیکن وقتی ابراز اندیشه میگوید آنها رو میبینید چشمشان رو میپوشند، به گوشانشان پنبه میزنند، بعد به گپ میدرویند، گویا هیچ جا رو ندیده شدن. همین چیزی که کمتر پیشتر با آنها گفته شد که همین رو بگو، همین رو میگویند، جانشان رو خلاص میکنند. برای چی تا این حد آمده رسیده ای؟ ببینید شوکت جان، همین روز جهانی آزادی بله رسانه ها بود. آزادی رسانه ها. چند ژورنالیست های نوین ما هم در مخالف هستند. یکیشون همین رجبی میرزا، همین مقاله همین روز نویسندگی رجبی میرزا را اگر بخونید، من روز فراموش در کجا بود، در آزادی بود یا در کجا فراموش کردم، ولی من بیشتر خوانده بودم. بسیار همین گپ خوب است. یعنی که ما قریب که تحلیلگری سیاسی یا که یک تحلیلگری اجتماعی و یک متخصص خوبی آزاد نداریم. بله آزاد نفریم هست از داریم. من با این باور نیستم که برادر آوازتون پس شد. من با این باور نیستم که ما تحلیلگر نداریم، داریم، آزاد نداریم. برادر فرهاد آزاد نداریم، درست. ببینید من هم چند نفر همگی چند نفر میتونم حاضر میخوام یکیش پرویز ملاجانوف است که میشود نظر اون رو در یک جا، یعنی در بین یک در بین المللی در دیگر کشورها نظرش یک نظر باشه، نه یک گپی داشته باشه، یک گپی پوچی و خلی همون سفر رو برینه. خب یک گپش وزن داشته باشه، یک تحلیلی خوب باشه. متفکرم است، خیلی کم است. برای من یک مسئله را برای شما در همین جا بگم. وقتی که بین ارمنستان و آذربایجان جنگ شد، شما اهمیت دادید. همین مسئله را در رسانه ها مخالی کرده بودم که یعنی وظیفه‌داران آذربایجانی تمام سطح اجده هر همین ساحه اجده که نباشه وقتی صحبت میکنه در مسئله همین مناقشه بین ارمنستان و آذربایجان در یک سطح بالا صحبت میکنه. وظیفه‌داراش، مسئولاش وقتی اینترویو میتونن برای رسانه‌های روسیه با یک زبان روسی خوب و خیلی تحلیل عمیق، یعنی مسئله را خوب پخته آموختگی در یگم جا دکه نمیخورن، یگم جا درست نمیمونن مسئله رو، یعنی موقع خودشون از موقع خودشون خیلی خوب در یک سطح بالا محافظت کردن. ما در تاجیکستان متاسفانه نداریم. یعنی بیاید ما کیره میتونیم بگیم که ببره در یک
سطحی دوریم من بیگزور بین المللی نمیشه در دوریم فقط آنها با اشاره محتاج هستند با اشاره گم یعنی چی به کدوم طرف اشاره شود همین خیلی گم میزنن یعنی از علم خود از مدار سیاسی خود از دانش خود از خیرت خود استفاده نمیکنن و حق هم داده نمیشود که با آنها استفاده کنند تأسف آورش همین است من همین رو دونستم میخواهم که چرا این آنها تا این حد خود را هم علم خود هم دانش خود هم این مدار سیاسی خود همین را با پای خودشان زیر پا کردند علم آورش این است من یک نقطه مهم بسیار هم جمعی خواهم برای شما کنم ببینید وقتی که ما یک ژورنالیست خوب داریم اولگا توتووالی میدونید بله میدونید چرا ما همونا این روز قریب که خاموشن تماما بد نمیکنن ببینید وقتی که ما میاریم ژورنالیستای خوب تحلیلگرای خوب میشکنیم با دست من منظورم حکومت است دیگر تمام تهمت‌ها را در بالاشون بیچاره رو بر میکنیم نمیمونیم همه فشار رو میاریم که از همون فعالیت کسبی چون دست بکشن بعد امروز با میایم گیله میکنیم که در سطح جهانی ما کسی را نداریم اقلا در روسیه در سطح یعنی آسیا میانه و روسیه کسی باشه که نظر تاجیکستان رو معرفی کنه نداریم چون ما بیچاره اونا رو بیچاره کردیم اونا رو مظلوم کردیم اونا خشون رو بالاشون زوم کردیم اونش برو مدرف اونش که نمیدونم دیگر یک فشار آوردیم بالاشون گپ نمیزنن میترسن که یک سخنی بگن بالاشون چندین برو اونا رو اشتراف کردن جریمه کردن چندین برو به سود کشیدن و این همش دیگر هم به همین میرسوند ما وقتی جامعه شهروندی را بوغی کرده کشتیم امروز ما میخوایم که کسی از ما پشتیبانی کنه نمیشه که باید که جامعه شهروندی آزاد باشد باید ژورنالیست‌ها آزاد باشن که اونها کار فعالیت کنن و تجربه خوبی داشته باشن که در این خیلی وضعیت مشکل توانن منفعت‌های تاجیکستان رو در سطح بین المللی محافظت کنن متاسفانه این نیست ما چند تا ژورنالیست انگلیسی گپ میزدگی داریم ببینید قرقیزها همین من نگاه میکنم در همین لنت هم روزانه با زبان روسی و انگلیسی می نویسن میپرتوین با زبان عربی تحلیلشون رو نویسته پرتوفته استیان که خب دیگه رسانه خارجی از اونها بگیرد چیزی ما متاسفانه کارو نکردیم همین روز نو از یک پیروز شروع کرده است اونها مخی با یک نوعی که بسیار معلوم است که بالاشون فشار است همه ایگه که وکالتداری که هست همون نچنی اما همه ایگه پا نمیگه ژورنالیست سوالش میته همه ایگه پا نمیگه آزاد نمیتونه صحبت کنه چون میترسه که از بالا و پگه بود گپ شنو نشود به خاطر همین ما باید یک اگر جمعه آزاد نداشته باشیم نمیتوانیم در این مسئله پیشرفت بودن. بله تشکر به شما برادر عزیز فرهاد آدینایف تشکر به همه آنهایی که با ما بودید در برنامه اشتراک کردید سخنرانی کردید ابراز ملاحظه کردید و تشکر آنهایی که ما را پیگیری کردید این لحظه با ما هستید ما را تماشا کردید تماشابینان عزیز اینجا نهایت برنامه امروزی ماست برنامه دیدگاه به پایان خود رسید امیدوارم یکی شما برنامه های دیگری ما را نیز پیگیری میکنید این برنامه های ما بجز در یوتیوب در شبکه ماهواره تلویزیونی پیام تیوی توسط ماهواره یوتیلسات پخش می شود همچنین این برنامه ما توسط آنلاین در رادیوی پیام پخش می شود رادیو پیام نقطه نت همچنین ضمیمه رادیوی پیام در پلی مارکت اندروید برای اندروید و اپ استور با تلفن های آیفون و دیگر مثل همین دسترس است می توانید از پلی مارکت و اپ استور آن را اسکچات کنید یعنی فراوردی کنید و با تلفن خودتان نصب کنید و طول روز با ما باشید
بجز این در کانال تلگرامی ما تمام برنامه‌های ما دوام روز و خبرهایی که ما پخش میکنیم در در کانال تلگرامی ما مانده می شود. شما می توانید از آن استفاده برید. با کانال تلگرامی ما آبونه شوید. همچنین آبونه شدن با کانال یوتیوبی ما را فراموش نکنید و این دستگیری شما است که ما پیش می رویم. این دستگیری شما است که ما نو به نو به شما برنامه پخش میکنیم. سلامت و سربلند و پیروز باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.